نام کتاب خاطرات و تعلمات دکتر محمد مصدق به قلم دکتر محمد مصدق، مشتمل بر 2 کتاب، شرح مختصری از زندگی و خاطراتم و مختصری از تاریخ ملی شدن صنعت نفت در ایران، با مقدمه دکتر غلام حسین مصدق به کوشش ایرج افشار، انتشارات علمی، چاپ 5، گوینده نسیم، ویرایش و بازبینی قاسم قرداغی، تاریخ اجرا 1400، تعداد صفحات 424 صفحه، موضوع تاریخ معاصر ایران، تولید و پخش فایل صوتی، کتابخانه اینترنتی آوای بوف. آوای بوف یک گروه مردم نهاد است که توسط عده‌ای علاقه‌مند به کتاب با دغدغه ارتقای فرهنگ کتاب و کتابخوانی و استحکام بستر خرد اجتماعی تشکیل شده و تاکنون تولید هزاران کتاب ممنوعه را در کارنامه خود دارد. با توجه به اینکه این گروه وابسته به هیچ سازمان و ارگانی نیست و تمامی فعالیت‌ها به صورت رایگان انجام می‌شود، لطفاً اگر در این رابطه احساس مسئولیت دارید، در معرفی ما به دیگران سهیم باشید. avayaboof.com به نام پروردگار. مرحوم پدرم در دی ماه سال 1340 یک نسخه از سواد کتابی را که اینک خواننده گرامی در دست دارد به من و نسخه دیگر را به برادرم مهندس احمد مصدق سپرد. برادر عزیزم در دی ماه 1364 درگذشت و با ما نماند تا انتشار این اوراق را ببیند. خداوند او را غریق رحمت بیکران خویش گرداند. مقصود پدرم آن بود هنگامی که امکان چاپ یادداشت‌ها پیدا شود آنها را به چاپ برسانیم و آخرین نوشته‌هایی را که او در نهایت سوز و عشق ایران دوستی در گوشه انزوا و تنهایی زندان و تبعید برای آگاهی و بیداری هموطنان عزیز خود و نسل‌های آینده یادداشت کرده بود به ملت ایران تقدیم نماییم. خوانندگان گرامی می‌دانند در زمان حیات پدرم و پس از وفات او که در 14 اسفند 1345 روی داد، امکان آنکه چنین کتابی در ایران چاپ بشود نبود و کسی مجاز نبود در کتاب و روزنامه نامی از او بیاورد. ناچار این اوراق را این سو و آن سو نگاهبانی می‌کردیم که از میان نرود. پدرم 2 چیز را بیشتر از هر چیز دوست می‌داشت. یکی مملکت ایران بود و دیگری مادرش. من که به مناسبت پزشک بودن منظماً مراقب حال ناسازگار و بیماری‌های او بودم و مخصوصاً در دوران فعالیت‌های سیاسی او در مجلس 14 به بعد و سپس در ایام نخست وزیری همه روز عیادتش را واجب می‌دانستم، بیش از دیگران با حالات روحی و تعلمات درونی او آشنایی داشتم و از لطمات و صدماتی که در زندگانی می‌یافت مطلع می‌شدم. در 2 سفر لاهه و نیویورک که برای دفاع از حقوق ایران با امید وافر ولی با نگرانی از لحاظ بروز توطئه‌ها و حوادث چنان مسافرت دشوار و پرمسئولیت را در پیش گرفت همراهش بودم و همه جا ناظر و شاهد آن که با چه وسواس و بیتابی و با چه شوق و عشق در نگاهبانی حیثیت و حفظ حقوق از دست رفته ایران می‌کوشید و روز و شب بدان می‌اندیشید و آرامی و آسایش را بر خویش دشوار ساخته بود. به یادم است پس از ورود به لاهه چون اوراق و اسناد مربوط به مدافعه را به پروفسور رولن سپرد در یک نگرانی عمیق فرو رفت، زیرا همه اوراق و اسناد از دست او به در رفته بود و به دست مردی افتاده بود اجنبی و آن شخص برای تنظیم لایحه آنها را با خود از کشور هلند به محل سکنای خود بروکسل برده بود تا پس از 2-3 روز بازگرداند. توضیح حاشیه: پروفسور رولن وکیل بلژیکی مدافع ایران که شادروان حسین نواب سفیر ایران در هلند او را یافته بود. نواب از مردان وطن پرست بود که در آنجا صادقانه به پدرم کمک می‌کرد. ادامه متن.
شب هنگام پدرم به خواب نمی رفت و چون هر دو در یک اتاق خوابیده بودیم پرسیدم پاپا چرا نمی خوابید؟ گفت اگر حریف به وسایلی که دارد اسناد ما را از چنگ رولند درآورد و ما را بی اسلحه کند تکلیف چه خواهد بود؟ من به او دل می دادم و می گفتم به دل خود بد می آورید، چنین اتفاقی نمی افتد و این شخص مورد اطمینان است. اما آرام نمی گرفت. در همین سفر بود که به من می گفت اگر خدایی نکرده روسیاه به ایران بازگردم خود را از میان می برم. من در زندگی از این گونه نظرها و سخنها از او بسیار شنیدم و از تمام حرکات و افکار او همیشه روح وطنپرستی و خدمتگزاری احساس کردم. در طول مدتی که در زندان زرهی و سپس در محدوده احمدآباد مجبور به اقامت بود، چون حشر و نشری نداشت، روحاً از زندگی مقید رنج می برد. برای ما هم بیش از هفته یک بار فرصت دیدار معین نشده بود. پدرم در تبعید احمدآباد بود که مادرم از دست رفت و تعلمی تازه بر غم‌های درونی دیگر پاپا افزوده شد. او که حقیقتاً از درگذشت مادرم ملول شده بود، در قالب نامه‌هایی که به تعزیت دهندگان خود می‌نوشت، یادآور می‌شد که از این زندگی به تنگ آمده است و می‌خواهد از رنج و صدمه آن خلاص شود. در حبس و تبعید کسی که دل به دل او بدهد نبود. ناچار در اتاق با تنهایی خویش میزیست. در احمدآباد گاهی در باغ و مزرعه گردش می‌کرد و باز به گوشه عزلت اجباری که پیش از شهریور 20 هم بدان خو کرده بود می‌آرمید. مقصود آن است که در سراسر دوران حبس و تبعید که به خاطر عشق وطن و خدمتگزاری بدان برایش پیش آمد، رنج بسیار برد. مقداری از ایام محبس زرهی و احمدآباد را چنان که خود در مقدمه یادداشت‌هایش متذکر شده است، به نگارش گوشه‌هایی از خاطرات زندگی خواندنی‌اش پرداخت و همین اوراقی است که امیدوارم انتشار آنها برای دوستداران وطن یادگار ارزنده و برای مورخان بی‌غرض و نکته‌سنج آینده مأخذ و مدرک تحقیق باشد. پدرم در این نوشته‌ها کوشیده است از کسی بد نگوید و احترام هر شخص به حد شایستگی او محفوظ بماند، ولی در مواردی که اعمال اشخاص را مباین و مخالف منافع مملکت و مصالح عمومی می‌دانست، از انتقاد خودداری نکرده و با زبان مؤدب سیاسی عقیده خود را بیان کرده است. همچنین خودداری نکرده است از اینکه زحمات و افکار دیگران را بنمایاند و هر کار را به آن کس که باید منسوب سازد، کما اینکه از مرحوم دکتر حسین فاطمی به مناسبت آن که پیشنهاد دهنده فکر ملی شدن نفت بود یاد کرده است. مرحوم دکتر حسین فاطمی در این راه رنج بسیار برد و عاقبت هم جان خود را در نهایت سختی از دست داد. پدرم نسبت به اغلب همکاران خود احترام داشت و مخصوصاً می گفت که وزرایش افرادی تحصیل کرده و از نیکان و دلسوزان کشورند. پروردگار بزرگ را سپاس می‌گزارم که توفیق عنایت فرمود و زمان سازگار آمد تا بالاخره این یادداشت‌ها آنچنان که دستور و امید پدرم بود به چاپ برسد. امیدوارم روان پدرم رحمت الله علیه از اینکه منظورش عملی شده است شاد گردد. در پایان باید بگویم که زحمت چاپ شدن این اوراق را دوست دیرینه‌ام ایرج افشار بر عهده گرفت و کوشش او موجب تشکر است. اول اسفند ماه 1364 دکتر غلام حسین مصدق. یادداشت: کتابی که در دست خواننده گرامی است، نوشته‌هایی است ارزشمند از دکتر محمد مصدق و مرکب از دو کتاب که در روزهای زندان لشکر دوم زرهی و سکونت مقید و اجباری در احمدآباد نوشته و از خویش به یادگار گذاشته است و به عنوان یک سند تاریخی چاپ می شود. کتاب اول، کتاب نخستین که بدان شرح مختصری از زندگی و خاطراتم نام داده و در 24 فصل نگارش یافته، سرگذشت دوران جوانی و روزگاران تحصیل او و سپس تصدی چند مقام دولتی را در بر دارد و در آن کوشیده است حوادث مهم دوران زندگی خیش را تا پایان ایام تصدی وزارت امور خارجه در سال 1302 شمسی بنویسد. ناگفته نگذریم که مطالب مندرج در فصلهای اول تا 4 این کتاب از نظر اینکه مشتمل بر اطلاعات دقیق و کم شنیده از وضع عصری تشکیلات پیشین کشور و مخصوصاً روش اداره دفترهای استیفا در عصر ناصری و مظفری، داخل پرانتز که او خود مدت 12 سال در آن منصب کار کرده و در آن رشته ورزیدگی یافته بوده است، اهمیتی خاص برای پژوهندگان تاریخی خواهد داشت.
قسمت‌های دیگر هم از اهمیت برخوردار است. به ملاحظه آنکه جویندگان زندگی مصدق به طور جسته گریخته از حسب حال او در روزگار جوانی اطلاعاتی می‌توانستند حاصل کنند و طبعاً برای نگارش سرگذشت او به چنین مدرک متقن و مسلمی احتیاج بود. همانطور که مصدق در مقدمه این بخش یادآور شده است، مهمترین وقایع ناشی از فعالیت‌های سیاسی او در سالهای پس از 1301 تا 1325 در کتاب‌های دکتر مصدق و نطق‌های تاریخی او در دوره پنجم و ششم تقنینیه و سیاست موازنه منفی در مجلس 14 ضبط است. جریان‌های بعد از آن داخل پرانتز دوره 15 به بعد هم در اغلب تاریخ‌های مربوط به نفت و وقایع نامه‌ها و خاطرات رجال بازگو شده است. درباره دوره‌های جوانی و منصب استیفای او کتاب‌های طرائق الحقائق و منتخب التواریخ اشاراتی دارند و آنها را در کتاب مصدق و مسائل حقوق و سیاست، مجموعه 9 مقاله و رساله از دکتر محمد مصدق که در سال 1358 توسط انتشارات زمینه منتشر کردم و کتاب تقریرات مصدق در زندان درباره حوادث زندگی خیش یادداشت شده به اهتمام سرهنگ جلیل بزرگمهر که در سال 1359 به چاپ رسانیدم آوردم. علاقه‌مندان به دانجا مراجعه کنند. در این اواخر هم به نوشته افضل الملک در کتاب افضل التواریخ ذیل حوادث سال 1314 قمری برخوردم که آن را در مجله آینده نقل کردم و تجدید نقل آن مناسب است. ضمناً گفته شود مرحوم مصدق در زندان قسمت‌هایی از مطالب و حکایات زندگی خیش را برای آقای جلیل بزرگمهر که سمت وکالت تسخیری او را داشت و مجاز به ملاقات بود می‌گفت و آقای بزرگمهر پس از خروج از زندان آنها را یادداشت می‌کرد. آقای جلیل بزرگمهر آن خلاصه و شمه‌ای را که یادداشت و سالها با دشواری نگاهبانی کرده بود در سال 1358 به من لطف کرد و من توانستم پس از تحریر و تنظیم به نام تقریرات مصدق در زندان به چاپ برسانم. از آن دوست عزیز سپاسگزارم. خوانندگان و پژوهندگان در استفاده از آن و استناد بدان از ملاحظه همان مطلب در کتاب حاضر غفلت نخواهند فرمود. موقعی که تقریرات مصدق در زندان چاپ می‌شد، چون جمعی شنیده بودند که مرحوم مصدق یادداشت‌هایی نوشته و در یکی از بانک‌های سوئیس به امانت گذارده است و افرادی چند از مرحوم مهندس احمد مصدق آن را می‌خواستند، ولی موقع انتشار آن نرسیده بود. بنا به تمایل مرحوم مهندس در مقدمه تقریرات نوشتم بارها گفته‌اند و در جراید نوشته‌اند که مرحوم مصدق یادداشت‌هایی دارد که در سوئیس به امانت گذارده شده و تا زمانی که مصدق معین کرده است چاپ نخواهد شد. ولی دوست عزیز جناب آقای مهندس احمد مصدق فرمودند چنین مطلبی درست نیست. کتاب دوم، نام آن به طوری که خود در 4 جا یادداشت کرده مختصری از تاریخ ملی شدن صنعت نفت در ایران و مرکب است از 3 بخش. بخش اول مشروحه‌ای است با عنوان تصدی مقام نخست وزیری در 34 صفحه. بخش دوم لایحه دیوان عالی کشور است در 90 صفحه متن و 55 صفحه مدارک ضمیمه. درباره لایحه دیوان عالی کشور این توضیح ضرورت دارد که مصدق پس از محکومیت در دادگاه تجدید نظر فرجام خواست و لایحه‌ای تنظیم کرد و به دیوان عالی کشور داد و منتظر بود او را به آنجا بخوانند تا بتواند هم از خود دفاع کند و هم مطالبی را که امکان اعلامش در جراید از او سلب شده بود از راه اظهار در آن مرجع بپراکند و به اطلاع عموم برساند. و چون دیوان عالی کشور مصدق را نخواستند تا اظهارات دفاعی خود را بیان کند، ناچار مطالبی را که منظور نظرش بود در لایحه‌ای که می‌خوانید گنجانید و آن را چنان که در صفحاتی چند از لایحه نوشته است لایحه الحاقی خواند. بنابراین لوایحی که مصدق به دیوان کشور عرضه کرد 2 تاست. لایحه اصلی یا فرجامی آن است که خود رونوشت فصل 3 آن را در اختیار وکلای خویش گذارد و مرحوم حسن صدر متن آن قسمت را که به خط مرحوم مصدق است در کتابی به نام دفاع دکتر مصدق از نفت در زندان زرهی داخل پرانتز تهران 1357 به چاپ رسانید. لایحه فرجامی مذکور در 3 فصل است. فصل اول عزل نخست وزیر از وظایف مجلس شورای ملی و مجلس سناست.
فصل دوم، دادگاه نظامی برای محاکمه نخست وزیر صالح نیست. فصل سوم، دفاع از دولت دکتر مصدق. فصل سوم، این که در کتاب مذکور به طبع رسیده بالغ بر 29 صفحه است. بخش سوم، عرض جواب فرمایشات اعلیحضرت همایون شاهنشاه نام دارد و 83 صفحه می باشد و آن عبارت است از پاسخ به آن قسمت از مطالب کتاب مأموریت برای وطنم که ذکر مصدق در آنها شده است و حق هر کسی است که از خود دفاع کند. نکته‌ای را که در اینجا نباید فراموش کرد این است که زبان مصدق در نگارش و گزارش و سخنگویی داخل پرانتز حضور و غیابی همیشه و نسبت به همه کس مؤدب و متین است و هنگام جوابگویی و دفاع حتی حمله و انتقاد نسبت به اشخاص و مناصب‌خواه عالی و دانی عناوین و القاب و اصطلاحات رسمی و متعارف زمان را به کار می‌برد. مصدق در سراسر این دو کتاب چنین روشی را پیش گرفته ولی عقیده خویش را بی پرده پوشی و مجامله پسندی در تلو آن گونه عبارات مؤدبانه مندرج ساخته است. در مقدمه کتاب اول مصرحاً یادآوری می‌کند حتی المقدور سعی کرده‌ام به بدی از کسی نام نبرم تا موجب یأس بازماندگان نیکوکار را فراهم نسازم، چون مطالب بخش‌های مختلف این دو کتاب در مواقع مختلف و به منظورهای خاص نوشته شده است، گاهی تکرار مطلب و خاطره در آن به چشم می‌آید. شاید اگر خود آن را به چاپ می‌رسانید سطوری را اصلاح و حذف می‌کرد، ولی چنین کار برای دیگری نامقدور و دور از امانتداری است. نوشته هر کسی را که از قدیم بازمانده است و همان صورتی که هست باید چاپ کرد. شاید خود او متوجه تکرار خاطره و تجدید مطلب بوده است، ولی از لحاظ تأثیرگذاری در خواننده و تلقین مطالب خاص مورد نظر، تکرار و تجدید را ضروری می‌دانسته است و هر یک را در جای خود نیکو و لازم. مصدق این نوشته ها را در 3 نسخه تهیه کرده بود. 1 نسخه را نزد خود نگاه داشته بود و 2 نسخه از آن را که با ورق کپی تهیه کرده بود به پسران خویش داخل پرانتز مهندس احمد و دکتر غلام حسین مصدق سپرده بود و در نامه مورخ دی 1340 با خطاب فرزند عزیزم دکتر غلام حسین مصدق متذکر شده بود: 1 واحد از یادداشت‌های خود را به شرح ذیل به شما می‌سپارم که در یکی از بانک‌های سوئیس بگذارید تا چنانچه نسخه دیگر آن که جزو نوشتجاتم است به واسطه غارت یا حریق خانه در احمدآباد از بین برود و مانعی هم برای طبع نباشد به طبع برسانید. پس از آن به تدریج بعضی اصلاحات در هر یک کرده که گاه در یکی هست و در دیگری نیست و بالعکس. نام کتاب: مصدق به هر یک از 2 کتاب خود نامی خاص داده است، چون آن 2 نام مفصل بود و در صورت جمع شدن 2 نام تسمیه کتاب دشوار میشد. نام خاطرات و تعلمات را که جزء اولش برگرفته از نام کتاب اول و جزء دومش برگرفته از عنوان فصل سوم از بخش اول کتاب دوم است اختیار کردم و مورد پذیرش دوست عزیزم آقای دکتر غلام حسین مصدق واقع شد. آقای دکتر غلام حسین مصدق کپی‌های موجود را که در حال حاضر عبارت بود از 2 نسخه از کتاب اول، 1 نسخه از بخش اول کتاب دوم، 2 نسخه از بخش دوم کتاب دوم، 1 نسخه از اسناد ضمیمه بخش دوم کتاب دوم، 1 نسخه از بخش سوم کتاب دوم به من دادند تا پس از مطابقه و آماده سازی به چاپ برسانم. مصدق خوشخط و واضح نویس است، ولی چون چند بار در متن اصلاحاتی کرده و از یکی به دیگری نقل کرده است، به ناچار خط‌خوردگی‌هایی در متن‌ها پیدا شده و گاه به خطوط ریز بی نقطه عباراتی به میان سطور افزوده است. گاه اشکالاتی در خواندن متن پیش می آید. به طور کلی ناخوانده‌ای در متن باقی نمانده و اگر چند کلمه در متن نانوشته آمده است، امید است در چاپ‌های دیگر تکمیل شود. مصدق در مورد مناسب دوره‌های قدیم داخل پرانتز مانند رئیس الوزراء، عدلیه، مالیه، اصلاحات رایج کنونی و معادلهای مرسوم جدید را که برای همگان دریافتنی است به کار برده است. سلیقه او به همان صورت محفوظ نگاه داشته شد. قطعاً قصدش بر آن بوده است که خوانندگان کتاب برای نسل‌های آینده که از اصطلاحات قدیم محجور می‌شوند آسان‌تر باشد. مصدق در مواضعی که از دوره‌های پیشین یاد می‌کند، سنوات را به هجری شمسی تبدیل کرده است. قطعاً به ملاحظه آنکه آیندگان تواریخ را با سال شمسی خواهند سنجید و طبعاً با در دست داشتن سال شمسی زودتر به فاصله زمانی گذشته با روزگار خود دست می‌یابند. برای اینکه خوانندگان از طرز چاپ این کتاب و روشی که در آماده سازی چاپ شده است آگاهی داشته باشند، توضیحات لازم در صفحه 398 آمده است.
ایرج افشار، اسفند ماه 1364. کتاب اول، شرح مختصری از زندگی و خاطراتم. مقدمه. کسانی که زندان مجرد را دیده و با آن سر و کار داشته‌اند می‌دانند که در این مکان آن هم بیک محکوم بیگناه و بی تقصیر چقدر بد و سخت می‌گذرد. در روزهای اول زندان آنقدر خسته و ناتوان بودم که هیچ چیز جز یک استراحت کامل چاره دردم را نمی‌کرد. مبارزه انتخاباتی دوره 16 تقنینیه، مبارزه با شرکت نفت انگلیس و ایران، کارهای کمیسیون نفت در مجلس 16، قبول مسئولیت اداری مملکت، دفاع در شورای امنیت و دیوان بین‌المللی دادگستری، مخالفت‌های مغرضانه داخلی، غائله 9 اسفند و اشتهار پیش آمد غائله‌های دیگر تمام سبب شده بود که با نگرانی بسیاری از هر پیش آمد ناگوار انجام وظیفه کنم. کار زیاد و توأم با نگرانی هم هر کسی را، خصوصا من که حال خوشی نداشتم و ضعیف بودم، از پای در می آورد. از استراحتم چیزی نگذشت که موضوع دادگاه پیش آمد و تمام اوقاتم برای جواب کیفرخواست و مطالبی که در 2 دادگاه بدوی و تجدید نظر نظامی ایراد کرده ام گذشت. و روزی که دادگاه اعلام رأی نمود و مرا به 3 سال حبس مجرد محکوم کرد، تنها نه شخص خودم بلکه دستور دهندگان صدور رأی هم باور نمی کردند که من از این زندان جان به سلامت به در برم. کارم که در این 2 دادگاه خاتمه یافت و لایحه فرجامی خود را هم به دیوان کشور دادم، دیگر نمی‌دانستم به چه کاری دست بزنم که مرا مشغول کند. البته هر محکوم، خصوصاً محکوم به حبس مجرد، می‌خواهد برای خود اشتغالی فراهم کند تا از شدت آثار این زندگی بکاهد، ولی انجام هر کار، گذشته از این که با حال ضعف و ناتوانی از من ساخته نیست، احتیاج به مدرک هم داشت که تهیه آن در زندان برایم میسر نبود. در این فکر بودم که خود را به چه کار مشغول کنم که از بعضی هموطنان پیامی رسید که خاطرات خود را به رشته تحریر درآورم، که این کار نه مشکل بود نه محتاج به مدرک. مشکل نبود چون که خاطرات از منی گذشته برای سیاست روز ضرر نداشت. مدرک نمیخواست از این جهت که بیش از خاطراتم نمیخواستم چیزی اظهار کنم و چون اندیشه های هر کس بستگی به امور و مشاغلی دارد که آنها را عهده‌دار بوده است، ضمن شرح مختصری از تشکیلات روز مشاغل و خاطرات خود را نیز بیان می کنم تا هموطنان عزیز نه فقط از اندیشه های من بلکه از مشاغلی هم که قبل از مشروطه و بعد از آن عهده‌دار بوده‌ام و معرف اوضاع رژیم قدیم و جدید است بی اطلاع نمانند. مندرجات این وجیزه که به شرح مختصر از زندگی و خاطراتم نامیده شده متعلق است به 3 دوره از زندگی من بدین قرار. فصل 1 تا 7 مربوط به 10 سالی است که قبل از مشروطه متصدی استیفای خراسان و حسابداری آن ایالت یا آن استان بوده‌ام. از 8 تا 13 مربوط به سالهایی است که بعد از مشروطه در اروپا تحصیل کرده‌ام و فصول بعد تعلق به امور و مشاغلی دارد که بعد از خاتمه تحصیلاتم در ایران عهده‌دار آنها شده‌ام. از اسفند 1302 که به نمایندگی مردم ایران در مجلس 5 و 6 انجام وظیفه نموده‌ام، بسیاری از خاطراتم را در نطق‌هایی که در این 2 مجلس ایراد شده گفته‌ام و در یک جلد منتشر گردیده است. از دوره 7 به بعد، یعنی از سال 1307 که دیکتاتوری به اوج قدرت رسید تا شهریور 1320 که افول کرد، چون عمرم به عزلت و انزوا گذشت، آن هم در یک دهی دور از شهر، جز حزن و غصه چیزی نداشتم که اظهار کنم و چنانچه خاطراتی هم بوده در نطق‌هایی که در مجلس 14 ایراد شده است گفتم. از مبارزه‌ای که در انتخابات دوره 15 تقنینیه به عمل آمد و توفیق حاصل نشد و همچنین مبارزه انتخابات دوره 16 تقنینیه که برای 4مین مرتبه به نمایندگی مردم تهران وارد مجلس شدم و در رأس دولت قرار گرفتم، خاطراتم منتشر نشده و در زندان هم وسایل نیست که منتشر کنم، خصوصا اینکه یادداشت‌ها و مدارک بسیاری داشتم که در کودتای 28 مرداد و غارت خانه‌ام از بین رفته.
با این حال هر جا که مقتضی بوده به مناسبت موضوع از خاطرات این ایام هم کم و بیش استفاده شده است. در خاتمه خوانندگان عزیز را به این نکته توجه می‌دهم که از بیان تشکیلات قدیم مقصود تحسین از آن و یا انتقاد از تشکیلات جدید نیست، بلکه نظر این است تشکیلات قدیم را شرح دهم تا بتوانند آنها را مقایسه کنند و به نیک و بد هر کدام پی ببرند و نیز توجه هموطنان عزیز را به این نکته جلب می‌کنم که حتی المقدور سعی کرده‌ام به بدی از کسی نام نبرم تا موجب یأس بازماندگان نیکوکار را فراهم نسازم. فصل 1. تشکیلات مملکت در رژیم قدیم. قبل از مشروطه 4 وزارت بود که به نقاط داخل و خارج از مملکت مأمور می‌فرستاد و کشور را اداره می‌کرد. بدین قرار وزارت داخله، وزارت خارجه، وزارت جنگ و وزارت مالیه. وزارت‌های دیگری هم وجود داشت که وابسته بعضی از آنها بودند، از قبیل وزارت لشکر که وابسته وزارت جنگ بود و وزارت بقایا وابسته وزارت مالیه. وزارت‌هایی هم که وابسته نبودند در ایالات و ولایات تشکیلاتی نداشتند و فقط در مرکز انجام وظیفه می‌نمودند، از قبیل وزارت عدلیه که در مرکز به شکایات مهم رسیدگی می‌کرد. ولی در ولایات رسیدگی به عموم شکایات از وظایف ولات و حکام بود و همچنین وزارت خالصه که از نظر اهمیت نان پایتخت، نظم و نسق و بهره برداری از املاک خالصه تهران به عهده آن وزارت محول شده بود که شخص بصیر و مطلعی را در رأس آن می‌گذاشتند که املاک مزبور را اداره کند و غلات آنها را به انبار دولتی تحویل دهد و انبار هم با بودجه‌ای که در سال بیش از چند هزار تومان نبود اداره می‌شد و هر وقت که بهای غلات رو به ترقی بود مقداری جنس به بهای کمتر از نرخ روز در میدان عرضه می‌نمود و از ترقی قیمت نان جلوگیری می‌کرد. و کم اتفاق می‌افتاد که از کمی نان و یا بدی آن شکایت کنند. اکنون وظایف مأمورین هر یک از وزارت‌های 4گانه را در داخل و خارج کشور به طور اختصاص شرح می‌دهم. در وظایف مأمورین وزارت داخله: 1. وصول مالیات اصلاً و فرعاً از وظایف ولات و حکام مستقل بود. واصل مالیاتی را می‌گفتند که بعد از ممیزی در جزو جمع هر محل برای یک صنف و یا یک ملک تعیین شده بود و فرع که به آن تفاوت عمل هم گفته میشد مالیاتی بود که بعد از ممیزی به واسطه ترقی قیمت اجناس و به تناسب قیمت جنس در هر محل اضافه از مالیات جزو جمعی از معدیان مالیاتی گرفته میشد که ولات و حکام مستقل موقع انتصاب خود آن را به عنوان پیشکش به خزانه دولت می پرداختند تا بعد که به محل مأموریت خود بروند وصول کنند. 2. برقراری امنیت در شهرها به وسیله تشکیلات نظمیه و در خارج از شهر به واسطه قراصوران داخل پرانتز امنیه. 3. رسیدگی به شکایات و تظلمات افراد و در صورت لزوم ارجاع متداعیان به محضر شرع مرضی الطرفین و گرفتن 1/10 مدعا به از محکوم چنانچه مدعا به نقد و یا معادل قیمت آن اگر جنس بود و گرفتن 1/20 از محکوم له به شرح مذکور. گرفتن 10 از محکوم علیه و 10 از محکوم له سبب شده بود که ولات و حکام برای رسیدن به حق آنی خود در رسیدگی تأخیر نکنند و چنانچه رسیدگی به کار متداعیان در محاضر شرع قرار می گرفت، تأکید کنند هر قدر زودتر نتیجه قضاوت خود را اعلام نمایند که به واسطه قطع و فصل سریع نه فقط محکوم له بلکه محکوم علیه هم کمتر اظهار عدم رضایت می نمود، چون که دعوا خاتمه می یافت و به کارهای دیگر می پرداخت و ضرری را که متوجه او شده بود از آن طریق جبران می کرد. سال 1292 که تحصیلاتم در اروپا تمام شده بود، به ایران آمدم. شادروان حاج سید اسدالله خارقانی، یکی از فقهای معروف تهران که با من سابقه داشت، به دیدنم آمد و صحبت از قانون موقت اصول محاکمات حقوقی که در نتیجه سعی و جدیت شادروان حسن پیرنیا مشیرالدوله از تصویب کمیسیون قوانین عدلیه مجلس شورای ملی گذشته بود پیش آمد. فقیه مشهور نظریات مرا نسبت به قانون مذکور استفسار نمود و چون اولین قانونی بود که برای جریان کار دادگستری تصویب شده بود، زبان به تعریف گشودم و خدمات پیرنیا را تقدیر نمودم که با کمال عصبانیت گفت: شما دیگر چرا؟
سپس اظهار نمود یکی از مقررات قانون این است که از عرض حال مدعی نسخه‌ای برای مدعا علیه می‌فرستند که از تاریخ وصول تا 15 روز به اظهارات مدعی جواب بدهد. در صورتی که طرز سابق این بود که مدعا علیه از دعوای مدعی و آنچه در عرض حال نوشته شده بود اطلاع نداشت و از علت احضار در خود جلسه استحضار حاصل می‌کرد و در همان جلسه میبایست جواب دهد و چنانچه اسنادی هم داشت بعد ارائه کند. اکنون از شما سوال میکنم، به بیاناتی که مدعی علیه بدین طریق مینمود بیشتر معتقدید و آن را صحیح‌تر میدانید یا اینکه مدعا علیه برای ناحق کردن دعوا چند روز فکر کند، با یک وکیل زبردست شور نماید، یک کلاه قانونی بسازد و آن را به سر مدعی بگذارد؟ که چون حق مطلب همین بود که گفت و دادگستری هم بدون آن قانون معنا نداشت، سکوت اختیار نمودم و جوابی به این سوال ندادم. راجع به انتخاب مأمورین دولت از ساکنین مرکز یا از اهل محل در آن وقت دو عقیده متضاد وجود داشت. یکی این بود که مأموران ساکن تهران برای خرج سفر و تهیه مسکن و جا دچار مخارج فوق‌العاده می‌شوند و ناچارند که این قبیل مخارج و ضررهای ایام بیکاری را به مردم تحمیل کنند. در صورتی که مأموران ساکن محل از این قبیل خرجها ندارند و بعد از کناره‌جویی از کار همچون در محل میمانند، مجبورند که با مردم بهتر سلوک کنند و در تجربه هم نشان میداد ولاتی که امور را به اشخاص متوقف در محل رجوع می‌کردند بهتر می‌توانستند از مردم جلب رضایت کنند. 2. عقیده دیگر این که انتخاب مأموران از اهل محل به واسطه سوابقشان با ساکنین محل سبب می‌شود که نتوانند تصمیماتی از روی بی‌غرضی اتخاذ کنند و در اجرای مقررات بی‌طرفانه رفتار نمایند و این همان عقیده است که قبل از مشروطه و بعد از آن در استخدام مستشاران خارجی بی تأثیر نبود، گرچه علت استخدام مستشاران خارجی به واسطه بی اطلاعاتی ما از تشکیلات و مقررات ممالک غرب بود که می‌خواستیم این نقصیه را به وسیله استخدام آنان رفع کنیم، ولی علل دیگری هم در استخدام آنها تأثیر داشت که یکی از آن عدم سابقه با اهل مملکت بود که می توانستند بدون ملاحظه از اشخاص مقررات را اجرا نمایند که این اصل در تمام موارد صدق نمی کرد و گاه دیده می شد به واسطه که تلقین زیر دستان تصمیماتی برخلاف بی‌طرفی اتخاذ کنند و یا اینکه طول اقامتشان سبب شود عده‌ای دوست و آشنا پیدا کنند و عدم سابقه را که یکی از محاسن آنان بود از دست بدهند. علت دیگر استخدام خارجی که باید آن را علت غایی شمرد این بود که سیاست‌های خارجی بهتر می‌توانستند نظریات خود را به دست آنان به ما تحمیل کنند و بهترین مثال قرارداد گمرکی ایران و روسیه به وسیله نوز بلژیکی وزیر کل گمرکات بود که در سال 1281 منعقد گردید و نیز دخالت مستشاران آمریکایی بعد از کودتای 1299 که برای مدت 5 سال استخدام شدند، ولی به تدریج که دولت دیکتاتوری به اوج قدرت رسید و قرارداد آنها منقضی گردید از ایران رفتند و باز وقتی که متفقین به ایران آمدند و دیکتاتوری از بین رفت استخدام آنان سر گرفت و در امور ما دخالت کردند. در وظایف مأموران وزارت خارجه: 1. در خارج از کشور سفارتخانه‌ها و قنصولگری‌ها بودند که نسبت به اتباع ایران وظایف خود را انجام می‌دادند، همچنان که اکنون این کار را می‌کنند. 2. در خود کشور تا زمانی که رژیم کاپیتولاسیون از بین نرفته بود، چنانچه یکی از اتباع خارجی مرتکب جرمی شده بود، دولت متبوعه او مجرم را روانه مملکت خود می‌نمود که در آنجا محاکمه و مجازات شود. نسبت به دعاوی حقوقی نیز محاکم عادی ما صلاحیت نداشته و رسیدگی به این قبیل دعاوی در مرکز از وظایف اداری محاکمات وزارت خارجه و در خارج با کارگزاری‌ها بود که از کارمندان همان وزارتخانه در بعضی از ولایات سرحدی تشکیل می‌گردید که با حضور نمایندگی دولت متبوعه مدعی یا مدعا علیه حل اختلاف کنند که بعد از الغای کاپیتولاسیون محاکمات وزارت خارجه و کارگزاری‌ها که دادگاه استثنایی و فوق‌العاده بودند منحل شدند و رسیدگی به امور حقوقی و جزایی اتباع بیگانه در صلاحیت محاکم دادگستری قرار گرفت. در وظایف مأموران وزارت جنگ: قبل از تصویب قانون نظام وظیفه، دفاع از مملکت به عهده افواجی محول شده بود که از طریق بونیچه تشکیل می‌شد و بونیچه یک قاعده معلوم و معینی نداشت. به این معنا که بعضی از ولایات اصلاً فوج نمیداد، آنجایی هم که میداد باز در بعضی از بلوکات سرباز گرفته میشد و در برخی گرفته نمیشد و بین دهات هر بلوکی هم باز تبعیض در کار بود. به این طریق که از بعضی دهات عده‌ای زیاد میگرفتند و در برخی هیچ سرباز نمیگرفتند.
و صورت دهات سرباز بده به هر فوج در مرکز و در محل بود که هر وقت فوج به خدمت احضار میشد، مأموران سربازگیری به کدخدایان دهات اخطار می‌نمودند که سربازان خود را در محل معینی حاضر کنند. کدخدا هم اقدام خود را می‌نمود و آنها را به محل مأموریت خود روانه می‌کرد. پرداخت وجه به سرباز از طرف مالک یا اهل محل نیز قاعده معلوم و معینی نداشت. به داوطلبان آنقدر میبایست بدهند که از عهده مخارج نانخواران و نفقه‌خواران خود برآیند. در بعضی از دهات مالک و اهل محل هر دو از عهده برمیآیند و در نقاط دیگر این پرداخت به عهده زارعین و ساکنین بود که کدخدا از هر یک وجهی به تناسب پولی که سرباز میگرفت وصول میکرد. یک وزارتی هم به وزارت جنگ بستگی داشت که آن وزارت لشکر و مرکب بود از یک وزیر و یک سررشته‌دار کل و عده‌ای لشکرنویس که وظیفه هر کدام این بود که بودجه مخارج محلی فوج خود را در هر سال تنظیم کند و پس از تصدیق سررشته‌دار کل وزیر لشکر آن را مهر کرده به وزارت مالیه بفرستد و در کتابچه دستورالعمل ایالات و ولایات مربوطه منظور نمایند. چون که هر فوج یک بودجه محلی داشت که هر سال می گرفت و یک بودجه فوق‌العاده که فقط در زمان مأموریت پرداخته می شد. و باز وظیفه لشکرنویس این بود که وقتی فوج مأمور خدمت بود موقع پرداخت حقوق نظارت کند که صاحبان حقوق طبق مقررات به حقوق خود برسند. و اما در خصوص تشکیلات وزارت مالیه و وظایف آن وزارت چون مفصل است در فصل آتی بیان خواهد شد. خاطرات و تعلمات دکتر محمد مصدق. گوینده نسیم. تولید و پخش فایل صوتی کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. فصل دوم. در تشکیلات وزارت مالیه. قسمت اول در تشکیلات مرکزی وزارت مالیه و وزارت بقایا. تشکیلات مرکزی وزارت مالیه. 1. مستوفیان. مستوفیان کسانی بودند که طبق فرمان پادشاه حائز این مقام می شدند و این مقام به 2 درجه تقسیم شده بود. استیفای درجه اول و درجه دوم و هر یک از آنها معمولاً حقوقی داشت که در ایام کار و بیکاری از دولت می گرفت و چنانچه متصدی کاری هم بود، رسوم معمول و متداول آن را از ارباب رجوع دریافت می کرد. مستوفی هر ایالت و ولایت مستقل به نام محل کارش نامیده می شد. مثلا مستوفی آذربایجان یا کاشان موظف بود 4 وظیفه را انجام دهد: تنظیم کتابچه دستورالعمل ولات و حکام مستقل، حاشیه نویسی قبوض صاحبان حقوق، حاشیه نویسی فرمان و تنظیم مفاسا حساب ولات و حکام مستقل که هر یک به طور اختصار بیان می شود. الف. تنظیم کتابچه دستورالعمل ولات و حکام مستقل. مستوفی هر محل می بایست کتابچه دستورالعمل حوزه خود را تنظیم کند و در موعدی که هیچ وقت از اوایل سال تجاوز نمی کرد تسلیم وزیر بقایا نماید. ب. حاشیه نویسی قبوض ارباب حقوق. مستوفی هر محل مکلف بود مبلغ و مقدار حقوق کسانی را که در کتابچه محل او نوشته شده بود در حاشیه قبض آنها تصدیق کند تا بتوانند از والی یا حاکم محل مطالبه نمایند و در ازای این کار می توانست معادل 2/100 حقوق چنانچه نقد بود و 2/100 قیمت جنس چنانچه جنس بود از صاحبان حقوق دریافت نماید. جیم. حاشیه نویسی فرمان. نظر به اینکه هیچ حقوق یا اضافه حقوقی داده نمیشد مگر اینکه قبلا محل آن تعیین شده باشد و محل حقوق جدید یا اضافه حقوق معمولاً ثلث متوفیات بود. به این طریق که هر کسی فوت می‌نمود اگر وارثی داشت 1/3 از حقوق او و الا تمام آن در اختیار دولت قرار می‌گرفت که به هر کس می‌خواست می‌داد. لذا مستوفی هر محل میبایست حقوق متوفا را که در کتابچه او به خرج آمده بود در حاشیه فرمان تصدیق کند و در ازای این کار معادل 1/4 حقوقی که به وراث متوفا و یا به دیگران داده میشد به عنوان حق الزحمه و فقط برای 1 مرتبه بخواهد. دال. تنظیم مفاسا حساب ولات و حکام مستقل.
والی هر ایالت و حاکم هر ولایت مستقل بعد از انقضای هر سال میبایست حساب سنی مالی خود را به وزارت مالیه بدهند و کلیه اسناد خرج وجوهی که بر طبق کتابچه دستورالعمل و حوالجات وزیر خزانه پرداخته بودند به مستوفی محل تحویل نمایند که مفاسا حساب آنان را تنظیم کند. و به این مفاسا هیئتی که وظیفه آن رسیدگی به محاسبات بود و سررشته‌دار کل در رأس آن قرار داشت رسیدگی می‌نمود. و یکی از اعضای آن که مستوفی ضابط اسناد خرج بود اسناد خرج را می‌گرفت و در حضور سایرین باطل و آنها را ضبط می‌نمود. سپس وزیر مالیه و صدر اعظم آن را مهر می‌نمودند و شاه توشیح می‌کرد. مستوفی هر محل و همچنین وزیر مالیه و وزیر بقایا به تناسب اهمیت آن محل رسم الحسابی داشتند که والی یا حاکم محل موقع تحویل اسناد خرج میبایست تأدیه کند. مذکور شد که حساب هر ایالت و ولایت مستقل در مرکز یک متصدی داشت که او را مستوفی آن محل میگفتند، ولی مستوفیان دیگری هم بودند که متصدی حساب ایالات یا ولایاتی نبودند و شغل هر کدام این بود که به رعایت حقوق یکی از تشکیلات مرکزی و یا یکی از طبقاتی را که در کتابچه هیچ یک از ایالات یا ولایات منظور نشده بود و خزانه در مرکز می پرداخت صادر کنند و رسوم خود را که وجهی معادل 2/100 حقوق بود برای صدور براءت و 1/4 حقوق برای حاشیه نویسی فرمان از صاحبان حقوق دریافت نمایند. 2. سررشته‌داران. سررشته‌دار کسی بود که برای انجام وظیفه به مستوفی کمک می‌نمود و هر مستوفی در صورت لزوم یک سررشته‌دار و به تناسب کار چند نویسنده داشت و از رسوماتی که می‌گرفت حق الزحمه آنها را می‌پرداخت، خواه از دولت حقوقی داشتند یا نه. 3. عزب دفتران. عزب دفتران کسانی بودند که کلیه قوانین و براوات را به ثبت دفاتر بعضی از مستوفیان می‌رساندند و رونوشتی از آنها به دفتر آنان می‌دادند که موقع لزوم از آن اتخاذ سند کنند و حق الزحمه خود را از صاحبان فرامین و براوات دریافت می‌نمودند. اسناد خرج حساب ولات و حکام را نیز مستوفی هر محل به عزب دفتر مورد اعتماد خود می‌داد که چنانچه نواقصی داشت مرتفع کند و در هیئت رسیدگی به مفاسا حساب حاضر شود و هر قلمی از اقلام که خوانده میشد سند خرج آن را تسلیم مستوفی ضابط اسناد خرج نموده و حق الزحمه خود را از رسم الحسابی که به مستوفی محل می رسید دریافت نماید. 4. وزیر مالیه. تشکیلاتی که شرح داده شد زیر نظر وزیر مالیه وظایف خود را انجام میداد. به این طریق کتابچه دستورالعمل ولات و حکام و مفاسا حساب آنان و هر صاحب جمع دیگر فرامین برقراری حقوق و فروش املاک دولتی و هر قبیل فرمانی که در مالیه مملکت تأثیر داشت و نیز براوات حقوق صاحبان حقوق را اول وزیر مالیه مهر می‌نمود. چنانچه رسومی داشت می‌گرفت، سپس به مهر صدر اعظم می‌رسید و شاه توشیح می‌کرد. وزیر بقایا. وزیر بقایا موظف بود کتابچه‌های دستورالعمل هر ایالت و ولایت مستقل را قبل از شروع هر سال از مستوفی محل بگیرد به وزیر مالیه تسلیم کند و نیز حساب هر والی یا حاکم مستقل و صاحبان جمع دیگر را با اسناد خرج مربوطه از آنان گرفته برای تنظیم مفاسا حساب تحویل مستوفی مسئول نماید که طبق مقررات به صدور مفاسا حساب اقدام کند. در این صورت از دو حال خارج نبود. اگر صاحب جمعی از دولت طلبکار بود، خزانه میبایست آنچه طلبکار بود بپردازد و چنانچه بدهکار و یکی از شخصیت‌های مملکت بود، وزیر بقایا نزد او میرفت داخل مذاکره میشد و به هر طریقی که مقتضی بود آن را وصول مینمود و الا او را به خانه خود میخواست و مذاکره میکرد و در صورت مسامحه و اهمال ادعی فراش به خانه او میفرستاد. چنانچه بدین طریق نتیجه نمیداد، مدیون را توقیف مینمود تا حساب خود را تسویه کند. قسمت دوم در تشکیلات محلی مالیه. نظر به اینکه یکی از وظایف والی و حاکم مستقل این بود مالیات‌ها را وصول کنند و مخارج مصوبه را طبق کتابچه دستورالعمل تأییدیه نمایند. انتصاب ولات و حکام مستقل معمولاً در حدود روزهای آخر و یا اول سال به عمل می‌آمد تا یک سنه مالی تمام دخیل در کار باشند و عزل و نصب بی‌موقع سبب نشود که در وصول مالیات و پرداخت مخارج بین مأمور معزول و مأمور منصوب تولید اختلاف کند. یکی از خصایص آن دوره این بود که هر مالیاتی تا آخر سال وصول و هر مشکلی که پیش می آمد به وسیله جزو جمع حل می شد و مالیات دهنده می توانست
صورت بدهی خود را در تهران از مستوفی محل بگیرد و بر طبق آن حساب خود را تصفیه نماید. چنانچه ضرورت ایجاب می‌نمود والی یا حاکمی در عرض سال تغییر کند، مأمور معزول میبایست صورتی از مأخوذی خود که حاکی از وصول قسمتی از مالیات بود به مأمور منصوب بدهد و متعهد شود اگر اختلافی در آن مشاهده شد رفع کند و از عهده برآید. و پرداختی او هم چنانچه مربوط به مخارجی بود که در کتابچه منظور شده بود به خرج می آمد و با او حساب می شد. چنانچه متصدی امور مالی یکی از مستوفیان ساکن محل بود و حاکم جدید هم کار را کماکان به عهده او می‌گذاشت، اشکال روی نمی‌داد و در صورت تغییر هم اگر اختلافی روی می‌داد، چون متصدی در محل سکونت داشت به سهولت رفع می‌شد و رفع اختلاف وقتی اشکال داشت که اهل محل نباشد و یا حاکم معزول از محل برود. طرز وصول مالیات به قدری سهل و کم خرج بود که با جریان کار در تشکیلات فعلی قابل مقایسه نیست. فرض کنیم ولایتی شامل 5 بلوک و در هر بلوکی هم 100 ملک مالیات بده بود. طبق جزو جمع متصدی مالیات 500 قبض مالیاتی صادر می نمود و به 5 نفر متصدی وصول می داد که در مدت قلیلی وصول کنند و حق الزحمه خود را بگیرند. چنانچه اختلافی روی می داد که طبق جزو جمع حل نمی شد، مثلا ملکی به واسطه سیل و زلزله خراب شده بود و یا به واسطه بروز آفت محصولش از بین رفته بود، قبوز را رد می‌کرد تا متصدی مالیات به هر طریق که امکان داشت رفع اختلاف کند و کم اتفاق می‌افتاد در آخر سال گفته شود مالیاتی وصول نشده و در حساب والی یا حاکم به عنوان شکست ولا وصول چیزی منظور نمایند. این بود خلاصه‌ای از تشکیلات قدیم مالیه که بعد از مشروطیت به تقلید از ممالک غرب تشکیلاتی داده شد که متناسب با قدرت و استطاعت ما نبود. ناخوش بودم از پاریس به تهران آمدم و برای رفع کسالت چند روز در افجه استراحت نمودم. مالک یکی از دهات مرا در مراجعت به نهار دعوت نمود و چند نفر را که مأمور دولت و در سر سفره بودند معرفی کرد. یکی از آنها مأمور مالیات نمک بود که به تقلید از انقلاب فرانسه این مالیات وضع شده بود و چون دخل و خرج نمی‌کرد از بین رفت. نظر به اینکه در رژیم قدیم دولت در بلوک لواسان جز یک حاکم بی‌جیر و مواجب مأموری نداشت، این سوال پیش آمد که آن عده مأمور از دولت حقوقی دارند یا نه و چنانچه دارند سر به چه مبلغ میزند که هرگاه اشتباه نکنم مبلغی را گفتند که از 2 برابر مالیات تجاوز میکرد، در صورتی که همان حاکم بی حقوق تمام وظایف آن عده را انجام میداد. مردم راضی بودند و صاحب ملک هم به جای 1 نفر نمیبایست از چند نفر پذیرایی کند. آوانس خان مساعدالسلطنه که سالها از طرف دولت در خارج از کشور خدماتی را عهده‌دار بود، در دوره 6 تقنینیه به نمایندگی ارامنه وارد مجلس شورای ملی شده بود. چنین حکایت می‌نمود که برای دادن وجه به یکی از بانک‌های لندن رفتم که عده زیادی آمدند، وجهی دادند و رفتند، ولی من به انتظار قبض رسید مدتی در بانک ماندم. چون انتظارم به طول کشید در صدد مطالبه برآمدم. گفتند نظر به اینکه در انگلستان پرداخت‌ها غالباً به وسیله چک می‌شود و عده مراجعه کنندگان در بانک‌ها زیادند، چنانچه هر کس وجهی بیاورد و مدتی برای اخذ رسید بماند، صدها هزار نفر در روز از کار بیکار می‌شوند که ضرر این بیکاری با انکار احتمالی 1 صندوقدار قابل مقایسه نیست. دهندگان وجه به انتظار رسید نمی‌مانند و می‌روند به کارهای دیگر خود می‌رسند که طبق اصول میبایست بانک‌های انگلیس عده‌ای نویسنده استخدام کنند تا هر کس پولی به بانک می‌دهد قبض رسید دریافت نماید و عده‌ای هم در بانک مدتی برای گرفتن رسید از کار بیکار شوند که چون مستلزم خرج زیاد و اتلاف وقت است از آن صرف نظر کرده‌اند. آری، تشکیلات وقتی مفید است که در نفع مردم و اجتماع تمام شود. اکنون با تشکیلات پر عرض و طول ما هیچ مالیات بده خوش حسابی هم نمی‌تواند از مالیه محل خود مفاسا حساب بگیرد. چه بیم دارند از اینکه باز بدهکار باشد و دادن مفاسا سبب شود که حق دولت از بین برود. هنوز از خاطره ها نرفته است که بین سالهای 1323 و 1324 اداره مالیه تهران صورتی از دیون عده‌ای از مالیات بده منتشر نمود که بعضی از آنها صدها هزار تومان بدهکار بودند و به این عنوان که مجهول المکانند مالیات دولت لاوصول مانده و از بین رفته بود. فصل 3. در تنظیم کتابچه‌های دستورالعمل. در رژیم قدیم واژه بودجه مصطلح نبود و تنظیم بودجه در هر سال که بعد از مشروطه از ممالک غرب اقتباس شده است سابقه نداشت، چون که عایدات و مخارج دولت
ثابت بود و تغییر نمی‌کرد. فقط هر چند سال یک مرتبه صورتی به نام جمع و خرج کل مملکت تنظیم می‌شد تا معلوم شود بین عواید و مخارج توازن هست یا نیست و در صورت اخیر چطور می‌توان آن را برقرار کرد. اکنون هر یک از دو رکن جمع و خرج را که یکی مربوط به عواید است در قسمت اول این فصل و دیگری که مربوط به مخارج است در قسمت دوم بیان می‌نمایم. قسمت اول در عواید مملکت. در رژیم قدیم دو عایدات مهم بود که مملکت را اداره می‌کرد. یکی مالیات املاک مزروعی و دیگری عواید گمرکی که نسبت به هر کدام توضیحاتی داده می‌شود. الف. مالیات املاک مزروعی. مالیات املاک مزروعی مالیاتی بود ثابت تا ممیزی جدید تغییر نمی‌کرد. ممیزی هم در هر محل وقتی شروع می‌شد که مالیات آن محل با وضعیت روز تطبیق نکند و علت عدم مطابقت این بود که املاکی بعد از ممیزی آباد شده یا در نتیجه حوادث از بین رفته و یا به واسطه ترقی قیمت اجناس نرخ روز با نرخ زمان ممیزی تفاوتی فاحش کرده بود. به طور معمول ملاک ممیزی عشر عایدات مالک بود که برای تعیین آن بدین طریق عمل می‌شد. وزیر مالیه یکی از مستوفیان مطلع و بصیر را مأمور ممیزی می‌نمود و او هم در مدت کوتاهی کار خود را به صلاح و صرفه دولت تمام می‌کرد. به صلاح و صرفه از این جهت که در هر ممیزی مبلغی نقد و مقدار جنس بر مالیات افزوده می‌شد و چنانچه مالیات املاکی کسر شده بود جهات و علل کسر را ممیز ذکر می‌نمود. طرز کار این بود که در هر محل از کدخدا و زارعین راجع به آب و خاک و بذر و محصول ملک تحقیقات کند و آنچه می‌گفتند یادداشت نماید و کمتر اتفاق می‌افتاد که مالکی با تحقیقات محلی موافقت نکند، چون که تحقیقات محلی مسبوق به هیچ سازشی نبود و این بود طرز ممیزی در سابق که با کمترین خرج و کوتاه‌ترین مدت خاتمه می‌یافت و مؤدیان مالیاتی از روی رضا و رغبت مالیات خود را می‌پرداختند. مالیات هر محلی را که ممیز تعیین می‌نمود در یک عده اوراقی که به هر یک فرد می‌گفتند ثبت می‌نمود و هر فرد در حدود 14 سانتیم عرض و 20 سانتیم طول داشت که در تمام محاسبات دولتی به کار می‌رفت. و به مجموع افرادی که برای ممیزی یک محل تحریر و تنظیم شده بود جزو جمع می‌گفتند و آن را به نام همان محل می‌خواندند. من باب مثال جزو جمع اصفهان که در آن مالیات هر ملک معلوم و نسخه متعدد داشت که در محل و مرکز ضبط شده بود تا چنانچه اختلافی بین مالک و مأمور دولت روی دهد از آن استفاده کنند. گرچه ملاک اخذ مالیات از املاک عشر عایدات مالک بود ولی چون این رویه و مرسوم در جایی ثبت و ضبط نشده بود و همچنین معلوم نبود که مأخذ مالیات عایدات مطلق مالک است یا چیزی از آن به عنوان مخارج باید کسر نمود و در صورت اخیر چه مبلغ. سال 1300 که به وزارت مالیه منصوب شدم لایحه‌ای برای تعیین مالیات املاک مزروعی تهیه نموده به مجلس چهارم پیشنهاد کردم که در آن مأخذ مالیات 1/10 عایدات مالکانه قرار گرفته بود و برای تعیین عایدات خالص نیز در نقاطی که زراعت از آب قنات مشروب می شود 1/5 و نقاطی که از آب قنات و رودخانه هر دو مشروب می شود 1/10 از کل عواید مالکانه کسر کنند، بقیه را مشمول مالیات قرار دهند. به مدت اختیارات من هنوز خاتمه نیافته بود که در مجلس وضعیتی پیش آمد تا دولت نتواند به کار ادامه دهد و من از کار برکنار شوم. مستشاران آمریکایی که چندی بعد از تصدی من وارد کار شدند، لایحه دیگری پیشنهاد نمودند که مفادش این بود: از کل محصول ملک قبل از اینکه بین مالک و زارع تقسیم شود 3.5% به عنوان مالیات برداشت کنند که منطق نداشت. کسانی که از امور فلاحتی مطلعند می‌دانند که زارع از محصول نفعی نمیبرد تا عوایدش مشمول مالیات بشود و سهمی که از محصول عاید او میشود آنقدر نیست که با اجرت کار و مخارج گاو و استهلاک آن برابری کند. بنابراین تحمیل مالیات به سهم زارع برخلاف اصل بود. نظر به اینکه نمایندگان ملاک نمی‌خواستند با آن موافقت کنند، کمیسیون قوانین مالیه برای حل اختلاف از تقی‌زاده و سلیمان میرزا و من دعوت نمود که نظریات خود را اظهار کنیم. به ایراد اساسی من راجع به معافیت سهم زارع از مالیات توجهی نشد و مشاورین دیگر به هر جهتی از جهات با لایحه مستشاران آمریکایی موافقت نمودند.
سپس نظریات خود را در این باب که قانون چگونه اجرا شود اظهار نمودم و صحبت از این پیش آمد که تا آن وقت مسئول پرداخت مالیات مالک ملک بود و دولت می توانست هر وقت او را تعقیب کند و طلب خود را از او بخواهد، ولی طبق این لایحه که کل محصول مشمول مالیات شود، اگر محصول تقسیم شد و زارع بدهی خود را نپرداخت، دولت چطور می تواند و چگونه باید زارع را برای طلب خود تعقیب نماید؟ در جواب این سوال یکی از اعضای کمیسیون اظهار نمود دولت کدخدای مهر را مأمور می کند که در رأس خرمن و قبل از اینکه زارعین سهم خود را ببرند مالیات را وصول کند و بعد صحبت از این پیش آمد که این کار در ازای حقوق می شود یا بدون حقوق. کدخدای بی سواد چطور می تواند از عهده انجام این وظیفه برآید و بر فرض داشتن سواد کار آنقدر زیاد است که باید تمام مدت برداشت وقت خود را صرف انجام این وظیفه کند و حقوقی هم بگیرد که مخارج او را تکافؤ نماید. و این کار سبب شود که در اغلب نقاط دولت به جای گرفتن مالیات مبلغی هم بپردازد و اما اینکه کدخدا این کار را بدون اخذ حقوق عهده نماید عملی نیست و هیچ کس حاضر نمی شود کاری را بلاعوض انجام دهد که بی اختیار حکایتی به یادم آمد که آن را پدرم نقل می کرد و این بود: سال 1250 که ناصرالدین شاه سفری به عتبات نمود و پدرم جزو ملتزمین بود، شاطرباشی شاه اختراعی کرده بود که آن را در معرض تماشای ملتزمین گذاشته بود. در آن وقت مرسوم این بود حبابی از شیشه موسوم به مردنگی روی چراغ بگذارند که باد آن را خاموش نکند. نظر به اینکه حمل و نقل حبابی از شیشه خالی از خطر نبود، شاطرباشی حبابی از مس تهیه کرده بود که در اسفار مورد استفاده قرار دهد. پدرم میگفت حباب را با تشریفاتی که در خور این اختراع بود آوردند روی چراغ گذاردند. فضا تاریک شد. سپس دستور داد سوراخ‌هایی در آن بکنند که روشنایی از آن خارج شود. این مرتبه که حباب را جای خود گذاشتند، باد چراغ را خاموش کرد و مردنگی مسی نتوانست جایگزین مردنگی بلور بشود. از کمیسیون مالیه بنا به وعده قبلی به خانه حاج امام جمعه خویی رفتم و صحبت از این مذاکرات شد که گفت کلونل ماکورماک رئیس اداره عایدات که یک نظامی است اگر از امور مالی کشور خود مطلع باشد از امور مالی ایران بی اطلاع است و اعضای کمیسیون هم که مطلعند از راه ناچاری با لایحه او موافقت می‌کنند و بعضی از مشاورین هم در تمام مدت عمر حتی یک من جو به اسب نداده‌اند. بنابراین از این جلسه بیش از این هم نمیبایست انتظار داشت. خلاصه اینکه لایحه از تصویب کمیسیون و مجلس گذشت و چون قابل اجرا نبود، مالکین کماکان مسئول پرداخت مالیات شدند. ضرری هم نکردند چون که قبل از تصویب لایحه مالکین 10% عایدات خود را به عنوان مالیات می‌پرداختند که بعد از تصویب قانون مالیات عواید مالکانه به مأخذ 3.5% قرار گرفت و 6.5 بقیه را از بابت بدهی زارعین حساب کردند. پس از چند سال باز روی این اصل که هر قدر تماس مأموران با دهات کم بشود باعث آسودگی مردم و بالنتیجه املاک مزروعی آباد می شود. قانونی از مجلس گذشت که به جای مالیات املاک مزروعی 3.5% از قیمت اجناس ورودی به شهر به عنوان مالیات گرفته شود که در آبادی املاک و بهبود حال زارعین اثری به سزا داشت. ولی چه حاصل که کار فساد اخلاق به جایی رسید از این طریق چیزی عاید دولت نگردد و مالیات سابق که عین جنس بود باز برقرار شود. قبل از رژیم جدید تمام مخارج مملکت را مالیات املاک مزروعی تأمین می‌کرد و در اواخر عهد ناصری که یک خروار گندم به حد اکثر 6 تومان ارزش داشت، از این ممر در حدود 12 کرور تومان به دولت می‌رسید و اکنون که قیمت گندم از 30 برابر هم متجاوز است، باز در حدود همان مبلغ عاید دولت می‌شود و آنقدر نیست که 1/5 مخارج دستگاه وصول خود را تأمین کند. ب. عواید گمرکات. در رژیم قدیم یگان مالیات غیر مستقیم عواید گمرکات بود که آن را بدون یک قاعده منظمی در مدخل بعضی از شهرهای معین از مال‌التجاره ورودی می‌گرفتند. در عهد ناصری و در سال 1266 شمسی از این ممر که به مقاطعه واگذار شده بود در حدود 800,000 تومان عاید دولت میشد. بنابراین یکی از ارکان جمع و خرج کل مملکت همیشه ثابت بود و متصدیان امور میدانستند که در هر سال مالیات املاک مزروعی وصول می شود و عواید گمرکی هم بدون هیچ کسر و نقصانی عاید دولت می گردد. قسمت دوم مخارج. راجع به رکن دوم جمع و خرج مملکت که مخارج است نیز تنظیم یک بودجه کل در هر سال مورد احتیاج نبود، چه به هیچ یک از مستخدمین دولت حقوق مقامی داده نمیشد مگر به رؤسا و صاحب منصبان افواج و مأموران وزارت خارجه و بعضی از مستخدمین دیگر.
با این حال طبقات زیادی از علما، وزرا، رجال و نسوان از مالیه مملکت حقوق می‌گرفتند، خواه متصدی کار بودند، خواه نبودند، و برقراری حقوق در آن رژیم مسبوق به یکی از جهات ذیل بود. الف، در ازای خدمات انجام شده، چنانچه کسی مصدر خدمتی شده بود که میبایست از او قدردانی شود، اگر حقوقی از دولت داشت اضافه حقوق و الا حقوق جدید به او داده میشد. ب، به عنوان تخفیف مالیات که مبلغ آنها قلیل و تا ممیزی جدید به هر اسمی که در کتابچه نوشته شده بود تغییر میکرد و از بابت مالیات محسوب میگردید. جیم، قرابت با مقام سلطنت نظر به اینکه پادشاه خود را مالک مملکت می‌دانست و بعد از مرگ چیزی نداشت که از آن به ارث ببرند، به اولاد پادشاه حقوقی داده میشد که در حیات و ممات پدر صرف معاش خود بکنند. دال، از جهت وراثت، چون که دو سورس حقوق متوفی اگر اولاد و عیال داشت به وراث او میرسید. اخذ حقوق از مالیه مملکت کسانی را که متصدی کار میشدند و رسوماتی برای انجام وظیفه داشتند از آن محروم نمیکرد. راجع به مخارج وزارت جنگ کافی است که گفته شود در آن عصر وزارت جنگ دارای دو بودجه بود، یکی ثابت و دیگری غیر ثابت. بودجه ثابت مربوط به حقوق محلی افواج بود که در ایام خدمت و مرخصی هر دو به صاحبان حقوق می رسید. به این طریق که رئیس هر فوج حقوق محلی فوج خود را از متصدی مالی محل می گرفت، ولی پرداخت آن به صاحبان حقوق بسته به انصاف و مروت او بود. از حقوق صاحب منصبان کمتر استفاده می شد تا از حقوق سربازان، چون که طرز گرفتن سرباز روی اساس بونیچه و حقوق او کاملا قابل استفاده بود. بودجه غیر ثابت مربوط به ایامی بود که فوج به خدمت احضار میشد و حقوق ایام خدمت نقداً و جنساً پرداخت می‌گردید. به طور خلاصه مستخدمین دولت که حقوق مقام می‌گرفتند، رؤسا و صاحب منصبان افواج و مأمورین وزارتخانه و بعضی مأمورین دیگر بودند که بودجه آنها ثابت بود و تا ضرورت اقتضا نمی‌کرد تغییر داده نمی‌شد. سایر مستخدمین رسومی داشتند که در ازای انجام وظیفه از ارباب رجوع مطالبه می‌کردند و یک اصل مهم و مفید این بود: به هیچ کس حقوق داده نمیشد مگر اینکه قبلا محل آن معلوم شود و هر وقت پای تعیین محل به میان می آمد به هیچ وجدان سلیمی اجازه نمیداد از یک عده ناتوان مالیات بگیرند و به یک عده بیکار به این عنوان که مستخدم دولتند بپردازند. حقوقات جدید از محل بی ضرر داده میشد که معمولا سورس متوفیات بود. اگر متوفی عیال و اولاد داشت سورس حقوق او و الا تمام در اختیار دولت قرار می گرفت و به هر کس میخواست میداد. اگر تنظیم بودجه در هر سال ضرورت نداشت، برای هر ایالت و حکومت مستقل همه ساله صورت جمع و خرجی به نام کتابچه دستورالعمل تنظیم میشد که با بودجه اختلاف داشت. چه بودجه پیشبینی عواید و مخارج است برای یک سنه مالی، در صورتی که کتابچه دستورالعمل یک دستور قطعی بود که ولات و حکام میبایست در ظرف یک سال بدان عمل کنند. به این طریق که عواید مذکوره در کتابچه را وصول نموده، حقوقات و مخارج منظوره را بدون کسر به صاحبان حقوق و متصدیان امور برسانند. چنانچه برای هر سال یک بودجه تنظیم نمیشد، ولی هر چند سال یک بار خلاصه ای از جمع و خرج کل مملکت و یا صورت جمع و خرجی به تفصیل نوشته میشد و از تنظیم آن دو نظر داشتند. یکی این بود که هر صنفی از مخارجی را که در کتابچه‌های ایالات و ولایات متفرق شده بود در یک جا جمع کنند تا معلوم شود کل مخارج آن صنف سر به چه مبلغ میزند. من باب مثال حقوق محلی افواج را که در کتابچه‌های محل هر فوج نوشته شده بود تمام را یک جا بنویسند تا حقوق محلی افواج در تمام کشور معلوم شود و همچنین حقوق هر فردی که ممکن بود در کتابچه چند محل نوشته شده باشد در ذیل یک دفعه بیاورند تا بدانند حقوق او در سال به چه مبلغ بالغ می شود. دیگر اینکه در صورت عدم توازن از روی مطالعه و تحقیق از مخارج بکاهند یا بر عواید بیفزایند و بین عواید و مخارج ایجاد توازن نمایند. این بود طرز تنظیم جمع و خرج کل در رژیم قدیم که هیچ وقت خزانه کسر نداشت و همیشه یک توازنی برقرار بود و خدمتگزاران مملکت با اینکه از همه جا بی‌خبر بودند و معلومات دولت‌های خدمتگزار را هم نداشتند، با سبک و سلیقه مخصوص به خود و ایمانشان به بقای مملکت توانستند وطن خود را طوری اداره کنند که چرخ‌ها کار خود را بکند و دست تکدی مقابل بیگانگان دراز نکنند. ولی مع التأسف در سالهای آخر عهد ناصری این توازن از بین رفت و تأدیه غرامت الغای امتیاز دخانیات به صاحب امتیاز وام گرفتن از بیگانگان را که در آن عصر در حکم ذنب لایغفر بود به ما آموخت
و سبب شد که در عهد سلطنت مظفری وام‌هایی برای اسفار فرنگ بگیرند و عواید گمرکی را وثیقه پرداخت آن قرار دهند. خلاصه اینکه در رژیم جدید تشکیلات سابق از بین رفت و حقوق در ازای مقام قرار گرفت و مقام هم به احتیاجات مملکت محدود نشد و هر کس توانست خود را وارد دستگاه دولت کرد، به طوری که اکنون 80% از کل بودجه عایدات به مصرف حقوق میرسد و هر قدر هم که بر عایدات اضافه شود به همین طریق خرج می شود و چیزی به مصرف بهبود جامعه و رفاهیت مردم نمیرسد. و چون ما در دوره تحولیم، نه اصول قدیم را رعایت میکنیم که هیچ خرجی تصویب نشود مگر اینکه قبلا محل آن معلوم شود، نه مجلسی از نمایندگان حقیقی ملت داریم که غیر از مصالح مملکت چیزی در نظر نگیرند و معلوم نیست که این دوره تا چه وقت طول میکشد. فصل 4. اختلاس در رژیم قدیم. در رژیم قدیم اختلاس به معنا و مفهوم امروز وجود نداشت و جهاتی هم بود که نمیتوانست وجود پیدا کند و آن ایمان در مردم، نداشتن معلومات، نبودن وسایل و عدم احتیاج بود که مقتضی است راجع به هر یک شمعی بیان شود. 1. ایمان در مردم. با اینکه بعد از مشروطه هادیان افکار سعی بسیار کرده اند که هر فردی از افراد را به احترام حقوق دیگران و اطاعت از قانون هدایت کنند، ولی آنطور که انتظار بود از عمل خود نتیجه‌ای نگرفتند. در رژیم قدیم معتقدات دیگری بود که تا حدی مورد توجه جامعه قرار گرفته بود و یکی از آن معتقدات که در جریان زندگی تأثیر داشت این بود که هر کس نان و نمک کسی را می‌خورد به مال و به ناموس و آنچه که مربوط به صاحب نان و نمک بود و به او تعلق داشت نمی‌بایست خیانت بکند. وزرا و مستخدمین دولت هم روی همین اصل که نان و نمک شاه را می‌خورند و شاه خود را مالک مملکت می‌دانست به مملکت خیانت نمی‌کردند و هر عملی برخلاف این اصل سبب می‌شد که حیثیات و اعتبارات خود را از دست بدهند. 2. نداشتن معلومات. همانطور که هموطنان به علت فقد معلومات نمی‌توانستند کارهای بزرگی در نفع اجتماع صورت بدهند، به ضرر جامعه هم نمی‌توانستند مرتکب کار بزرگی بشوند و منباب مثال از معلومات و اطلاعات اقتصادی سوء استفاده کنند و جامعه را دچار ضرر و زیان عظیم نمایند. مقارن یکی از ادوار 5 یا 6 تقنینیه که دولت می‌خواست عده‌ای مستشار برای مؤسسات کشور یا فقط بانک ملی ایران از خارج استخدام کند، رئیس یکی از کنسرسیوم‌های آلمانی موسوم به بوسکس را که سالها در ترکیه رئیس اداره دیون عمومی بود، برای مطالعه در اوضاع ایران و اظهار عقیده راجع به استخدام مستشار از آلمان دعوت کرده بودند که من وکیل مجلس بودم به دیدنم آمد و خواهش نمود هر وقت از او بازدید می‌کنم قبلا خبر بدهم تا نسبت به بعضی از امور با هم تبادل نظر کنیم. آن روز فرا رسید. به محلی که اکنون بیمارستان شماره 2 ارتش است و دولت از او پذیرایی می‌کرد رفتم و صحبت از بعضی قوانین ما که مطالعه کرده بود پیش آمد و از من توضیحاتی خواست که چون نسبت به استخدام مستشار از آلمان اظهار خوشبینی نکردم، گفت تصور نمی‌کنم آنها بتوانند در ایران کار مهمی انجام دهند، چون که با هر یک از هموطنان شما که مذاکره کرده‌ام گفتند فساد اخلاق مانع است که آنها بتوانند در ایران توفیق حاصل کنند. گفتم کسانی که این اظهارات را کرده اند از یک اقلیتی هستند که در ممالک غرب معلوماتی کسب کرده و به تمدن آنجا آشنا شده‌اند، که از این حرف خود را گرفت و در هم رفت و گفت مگر ساکنین ممالک غرب فاسدند که هموطنان شما از ما درس فساد گرفته باشند؟ گفتم اگر قبول کنیم در این مملکت عده‌ای فاسدند، آن عده از کسانی هستند که از بالا رفتن سطح معلومات خود سوء استفاده می‌کنند. بوسکس گفت خواهش می‌کنم قدری توضیح بدهید تا بفهمم چرا بین بعضی از افراد اقلیت فساد هست و در اکثریت نیست. گفتم شما در رأس یک کنسرسیوم هستید. البته راجع به اقسام بیمه اطلاعات کافی دارید. تمنا می‌کنم بفرمایید برای کالایی که به مقصد ایران حمل می‌شود شرکت‌های بیمه نفع می‌برند یا ضرر می‌دهند. گفت ضرر نمی‌کنند. گفتم در این صورت چطور می‌توان قبول نمود که ایرانیان بدون استثناء فاسد باشند؟ چون که در هر مملکت صالح و طالح هر دو هست و فساد اخلاق را به کشوری میتوان نسبت داد که اکثریت مردم در آن فاسد باشند، در صورتی که اکثریت قریب به اتفاق این مملکت صالحند. بوسکس گفت آیا میتوانید مثالی که مطلب را بهتر روشن کند بیاورید؟ گفتم بلی. شما میدانید کالایی که از خارج به ایران حمل میشود در بنادر این کشور به دست چه کسانی داده میشود؟ گفت در این باب اطلاعاتی ندارم.
گفتم این مال التجاره ها سپرده به اشخاصی می شود که نه سواد دارند نه محل اقامت معلوم. اینها مردمانی هستند که هر کدام عده قاطر و شتر دارند و در یکی از بنادر کالایی برای حمل به مقصد معلوم میگیرند و چنانچه به قرص نانی محتاج شوند کوچکترین تجاوز نمی کنند تا آن را صحیح و سالم به دست گیرندگان بسپارند. چنانچه اکثریت مردم فاسد بود، چطور میشد که بین این طبقه مردمانی به این صفت درآیند و شرکت‌های بیمه کالایی را به مقصد ایران بیمه کنند و 100% ضرر ندهند؟ آیا در آلمان میتوان مال التجاره را به کسی داد که نه صاحب سواد باشد نه معروف در محل؟ گفت تصدیق میکنم که حق با شماست. گفتم این حرفا از کسانی تراوش کرده است که از معلومات خود به واسطه نبودن قانون و با عدم اجرای آن سوء استفاده میکنند و این کار هم منحصر به ایران نیست و در دوره تحول هر مملکتی سابقه دارد. آن وقت که در ممالک غرب مردم سواد نداشتند به قانون جعل و تزویر احتیاج نبود. مردم بی سواد انگشت خود را پای سند می‌زدند، انکار نمی‌کردند، ولی به تدریج که سطح معلومات بالا رفت به قانون جعل و تزویر محتاج شدند و تا قانون تصویب و اجرا نشد از معلومات خود سوء استفاده می‌کردند. بدین منوال است وضع مملکت ما که در دوره تحولیم و بعد از اینکه خاتمه یافت ما هم می‌توانیم مثل شما زندگی کنیم و آن چیزی که موجب تطویل آن بشود یأس است که نمی‌بایست آن را به خود راه بدهیم. 3. نبودن وسایل. از آنچه گذشت معلوم شد که در آن عصر مالیه ایران به چه صورت اداره می‌شد و جزء عواید گمرک که در مقاطعه بود مالیات‌های غیر مستقیم دیگر نبود که مأمورین وصول بتوانند از آنها سوء استفاده کنند. مالیات‌های مستقیم هم بر طبق جزو جمع معلوم و تا ممیزی جدید به حال خود باقی بود و ابواب جمع ولات و حکام میشد که وصول کنند و به صاحبان حقوق بدهند و به مصرف مخارجی که تصویب شده بود برسانند. در این صورت راه هر گونه اختلاس مسدود بود و تأخیر در پرداخت سبب میشد که صاحبان حقوق و یا مأمورین دولت برای انجام اموری که به عهده آنان محول شده بود شکایت کنند و شکایات زیاد موجب برکناری متخلفین از کار بود. 4. عدم احتیاج. زندگی بسیار ساده و سهل بود و جامعه دچار تجملات امروز نبود. زندگی محقر موجب اعتبار و افتخار بزرگترین تجار و زندگی ساده و بی تجمل دلیل بر صحت عمل رجال بود. کمتر کسی پای خود را از گلیم دراز می نمود و بلند پروازی می کرد. خانه های رجال با مساکن متوسط ناس فرق نداشت. با این فرق که نان در آنجا یافت می شد و عده‌ای متمتع می شدند و این عدم احتیاج سبب شده بود که هر کسی بتواند از کارهای ناشایست خودداری کند و نام نیک خود را دستخوش اعراض نامطلوب قرار ندهد. در آن عصر یکی از مستوفیان به نام میرزا محمود معروف به صاحب دیوان و متصدی استیفای خراسان در کتابچه سال 1271 شمسی آن ایالت عملیاتی کرده بود که بزرگترین کار خلافی بود که در مالیه مملکت شده و افکار جامعه را به خود جلب کرده بود و اکنون باید دید که آن کار خلاف در برابر سوء استفاده هایی که در این عصر از مالیه مملکت می شود چقدر برخلاف قانون بود و چه مبلغ به دولت خسارت رسیده بود. مذکور شد که در آن رژیم یکی از اصول برای حفظ توازن جمع و خرج این بود که تا محلی پیدا نشود خرجی تصویب نگردد و روی این اصل همیشه بودجه مملکت موازنه داشت که برای حفظ این توازن میرزا محمود 20,000 تومان به اسم تفاوت عمل و بدون اینکه محل آن را تعیین کند و همچنین از روی چه تناسب والی خراسان از مالیات دهندگان وصول نماید در کتابچه دستورالعمل آن سال جمع کرده بود و به اسم اشخاصی که حکم برقراری حقوق جدید یا اضافه حقوق داشتند مواجب مذکور شد که در آن رژیم یکی از اصول برای حفظ توازن جمع و خرج این بود که تا محلی پیدا نشود خرجی تصویب نگردد و روی این اصل همیشه بودجه مملکت موازنه داشت که برای حفظ این توازن میرزا محمود 20,000 تومان به اسم تفاوت عمل و بدون اینکه محل آن را تعیین کند و همچنین از روی چه تناسب والی خراسان از مالیات دهندگان وصول نماید در کتابچه دستورالعمل آن سال جمع کرده بود و به اسم اشخاصی که حکم برقراری حقوق جدید یا اضافه حقوق داشتند مواجب به خرج نوشته بود. صدور احکام در آن زمان مشکل نبود و برای ارضای اشخاص مورد توجه و با پیشرفت کار صدر اعظم چنین احکامی صادر می‌نمود و یک فرمولی هم همیشه به کار می‌رفت و آن قید از محل بی‌ضرر بود که تا محلی به دست نمی‌آمد نمی‌بایست به کسی حقوق داده شود و ضرری متوجه مالیه مملکت نگردد که غالباً این احکام بدون نتیجه در دست صاحبانش می‌ماند.
وزیر دفتر طبق معمول کتابچه را تسلیم هیئت رسیدگی نمود و گزارش هیئت این بود که میرزا محمود بدون اینکه محل وصول تفاوت عمل را معلوم کند و همچنین تناسب مالیات بده هر کس را در نقاط جزء محل تعیین نماید 20,000 تومان در کتابچه دستورالعمل به اسم تفاوت عمل جمع کرده و معادل آن به اسم اشخاصی حقوق به خرج نوشته است که چون برخلاف مقررات است از جمع و از خرج هر دو باید برگردد. پدرم او را خواست و تأکید نمود کتابچه را اصلاح کند. میرزا محمود هم که تجهیزاتی کرده بود تا بتواند مبارزه کند و یکی از آن تجهیزات در خانه خود ما بود، سری تکان داد و رفت که این کار معنای بسیار داشت. چند ماه قبل از تنظیم کتابچه 3 چلچراغ بلور و یک جعبه سازی که 2 عروسک رقاص داشت برای مادرم فرستاد که چون پدرم او را خوب می‌شناخت گفت اگر می‌دانستم اینها را از چه نظر فرستاده است بد نبود، که مادرم بی اختیار گفت خودت که از هیچ کس چیزی قبول نمی‌کنی، این هدیه را هم که برای من آورده اند می‌خواهی رد کنی؟ که چون پدرم از او ملاحظه داشت چیزی نگفت و کار به سکوت گذشت. ولی بعد که مادرم از اتاق رفت گفت خدا عاقبت ما را از این کار به خیر فرماید. سپس میرزا محمود آمد و مرا خواست و پرسید از دولت چقدر حقوق داری که اگر اشتباه نکنم گفتم 120 تومان و این همان حقوقی بود که بعد از فوت فیروز میرزا فرمانفرمای پدر مادرم به من رسیده بود که با طرز مخصوص به خود گفت حیف نیست تو پسر وزیر دفتر باشی و به این جزئی حقوق قناعت کنی، باشد که خودم آن را جبران نمایم. و بعد از لله من همین سؤال را نمود که گفت هیچ. به او هم گفت امیدوارم که خودم جبران بی ارزگی تو را بکنم. مستوفی خراسان به این قناعت ننمود و گفت از گیس سفیدی که میگویند طرف توجه آقاست بپرسند حقوقی دارد یا نه و میخواهد برای خود یا یکی از کسانش حقوقی برقرار شود، که گفته بود نیکی و پرسش. اسم برادر او را هم که در کرمان بود و حقوقی نداشت نوشت و همچنین اسم خواجه سیاهی که در خدمت ما بود و میرزا محمود او را خوب میشناخت و میدانست که شخص مؤثری است یادداشت کرد و رفت. گیس سفید که شخصی بود فهمیده و خوش صحبت شب در ضمن وقایع روز موضوع را برای پدرم نقل نمود که رنگ از صورتش پرید و گفت من میدانستم میرزا محمود بی جهت برای ما ساز و نقاره نفرستاده است. تجهیزات مشابهی هم در خانه امین‌السلطان صدر اعظم و انیس‌الدوله زن مورد توجه شاه کرده بود. پس از مذاکرات و تأکیدی که پدرم برای اصلاح کتابچه نمود، میرزا محمود بیکار ننشست. به تمام کسانی که در خانه ما وعده حقوق داده بود پیام فرستاد که من وظیفه خود را انجام داده‌ام. باقی مربوط به خود شماست، که آنها هم با خود شور کردند و هر کدام در مقابل پدرم عکس‌العملی نشان دادند که شرح وقایع خانه ما در آن روزها از حوصله این اوراق خارج است و فقط کافی است که بگویم پدرم طوری گرفتار بایکوت تطمیع شدگان قرار گرفته بود که غالباً میگفت خدا مرگم بدهد از دست میرزا محمود خلاص شوم. ولی با تمام مشکلاتی که در خانه برای زندگی او فراهم شده بود کتابچه را مهر ننمود و میرزا محمود تجهیزات خود را در خانه امین‌السلطان و اندرون شاه به کار انداخت که صدر اعظم از طرف شاه کتابچه را خواست. پدرم مهر نکرده فرستاد. صدر اعظم آن را مهر کرد و شاه توشیح نمود. در آن سال میرزا فتح علی خان شیرازی صاحب دیوان والی خراسان بود و چنانچه اشتباه نکنم 60,000 تومان به خزانه داده بود که میبایست از تفاوت عمل مرسوم و معمول جبران کند. نظر به این که 20,000 تومان جدید محل معینی نداشت، نمیتوانست از کسی بگیرد نه به صاحبان حقوق چیزی بدهد. به این لحاظ از قبول کتابچه خودداری نمود و این وقایع مصادف بود با فوت پدرم که اول شهریور 1271 به مرض وبا در تهران فوت کرد و بعد نمیدانم چه صورتی پیش آمد که صاحب دیوان کتابچه را قبول نمود. استیفای خراسان به همین دلیل از میرزا محمود متنزع شد و میرزا فضلالله خان نوری یکی از منشیان مخصوص صدر اعظم به این سمت منصوب گردید. میرزا محمود که بیچاره و بدبخت شده بود به صدر اعظم تظلم نمود و او هم که به علو طبع و سخاوت معروف بود باغ ملکی خود را که قسمتی از آن اکنون بیمارستان امیر اعلم است و آن وقت در حدود 20,000 متر مربع بود بلاعوض به او واگذار نمود. خاطرات و تعلمات دکتر محمد مصدق. گوینده نسیم. تولید و پخش فایل صوتی کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com
فصل 5. ورود من به خدمت دولت و تحصیلاتم در ایران. قسمت اول. ورود من به خدمت دولت. بین رجال عهد ناصری حسن علی خان گروسی امیر نظام مردی بود صاحب اراده و به نام که چند سال در تبریز سمت پیشکاری ولیعهد را داشت و برای پیشرفت کار خود از 2 داماد ولیعهد و 2 رقیب، یعنی سلطان عبدالمجید میرزا عین‌الدوله و عبدالحسین میرزا نصرتالدوله دانی من استفاده می‌کرد که به واسطه فوت ناصرالدوله فرمانفرمای والی کرمان این رقابت از بین رفت. چه نصرتالدوله از حیث کار و لقب هر دو قائم مقام برادر شد. از تبریز به تهران آمد و به مقر مأموریت خود حرکت کرد. امیر نظام از این نظر که اجرای دستور دولت در تبریز راجع به امتیاز دخانیات در صلاح مملکت نبود، از کار کناره نمود و در اواسط سال 1269 به تهران آمد. پدرم که از دوستان قدیم او بود، به واسطه ناخوشی و کسالت نتوانست از او دیدن کند و مرا که آن وقت در حدود 9 سال داشتم نزد او فرستاد. خاطرم است که امیر در حیاط نشسته بود و از واردین پذیرایی می‌کرد و بعد از اینکه از حال پدرم سؤال نمود، کتاب حافظی را از صندوقدار خود خواست که آورد و برای من فالی گرفت که این غزل درآمد: ای دلان به که خراب از می گلگون باشی، بی زر و گنج به 100 حشمت قارون باشی. در مقامی که صدارت به فقیران بخشند، چشم دارم که به جاه از همه افزون باشی. در ره خانه لیلا که خطرهاست به جان، شرط اول قدم آن است که مجنون باشی. که من از اول تا به آخر آن را خواندم. سپس لای کتاب کاغذی گذارد و آن را با عکسی از خود که زیر آن اسم مرا نوشت و امضا کرد به من یادگار داد و گفت که غزل را برای آقا هم بخوان. بعد از امیر نظام میرزا، عبدالرحیم خان قائم مقام به سمت پیشکاری ایالت آذربایجان منصوب شد و در زمستان سال 1273 با ولیعهد به تهران آمد که آن وقت متجاوز از 2 سال بود که پدرم فوت کرده بود و من در حدود 12 سال داشتم. و چون مادرم بعد از فوت پدر با میرزا حسین وزیر دفتر برادرم اختلاف پیدا کرد و نمیخواست در آن قسمت از خانه که پدر در حال حیات خود به من داده بود بماند، با میرزا فضل الله خان وکیل الملک منشی باشی ولیعهد پدر سناتور والاتبار ازدواج نمود و مرا هم با خود به تبریز برد. گرچه قائم مقام یکی از رجال خوشنام بود، ولی از این نظر که مأموریت‌های او غالباً در خارج از کشور صورت گرفته بود و نسبت به اوضاع و احوال داخلی اطلاعات کافی نداشت. گرچه قائم مقام یکی از رجال خوشنام بود، ولی از این نظر که مأموریت‌های او غالباً در خارج از کشور صورت گرفته بود و نسبت به اوضاع و احوال داخلی اطلاعات کافی نداشت و فرمانفرما رقیب عین‌الدوله هم در تبریز نبود، نتوانست مدت زیادی در کار بماند. عین‌الدوله به حکومت ارومیه و خوی و سلماس منصوب شده بود که دفع الوقت می‌کرد و به محل مأموریت نمی‌رفت تا اینکه به عنوان کمیابی نان خانه قائم مقام غارت شد و عین‌الدوله به پیشکاری آذربایجان منصوب گردید. قائم مقام که باغ‌های وحش ممالک خارجه را دیده بود، عشق مفرطی به طیور داشت که مرغ‌های او را سر بریدند. یال و دم شیری را که از گچ ساخته شده بود شکستند که بعد خانه او به امر ولیعهد تعمیر شد و در آن استقرار یافت. با جمشید میرزا ساعد نظام داعی مادرم که به دیدن او رفتم، تیکه و پاره‌های یک کاسه چینی و قیمتی را نشان میداد و میگفت: جانم، اگر این کاسه را نمیشکستی بقال که به تو ماست میداد. شهرت داشت که صاحب خانه‌ای از سرقت اموال خود شکایت کرده بود و او به صاحب مال گفته بود: بالام گت ایت ساخلا، یعنی جانم برو سگ نگه دار. تا اردیبهشت 1275 شمسی که ناصرالدین شاه به قتل رسید، عین‌الدوله پیشکار آذربایجان بود و بعد با مظفرالدین شاه به تهران آمد و چون شاه از خدمات امین‌السلطان صدر اعظم برای جلوگیری از هرج و مرج و حفظ امنیت رضایت داشت، او را در مقام خود ابقاء نمود و عین‌الدوله را به حکومت بروجرد و لرستان و عربستان فرستاد. از ورود شاه به تهران مدتی نگذشت که فرمانفرما از کرمان به تهران آمد و چون رقیب سیاسی او در تهران نبود، با عده‌ای از هواخواهان خود در دربار موجبات عزل صدر اعظم را فراهم نمود و به جای صدر اعظم که آن وقت در رأس امور قرار می گرفت، اداره مملکت به عهده 4 وزیر محول گشت. بدین قرار: علی قلی خان مخبرالدوله وزیر داخله،
فرمانفرما وزیر جنگ، حاج شیخ محسن خان مشیرالدوله وزیر خارجه، میرزا عبدالوهاب خان نظام الملک وزیر مالیه. نظر به اینکه در آن رژیم هر شخصیت بزرگی از کار کنار می‌رفت، کسان و بستگان او هم بیکار می‌شدند. میرزا فضلالله خان وکیل الملک منشی مخصوص شاه فرمان استیفای خراسان را که متصدی آن میرزا فضلالله خان نوری منشی مخصوص صدر اعظم بود به اسم من صادر کرد. در رژیم قدیم اعطای لقب و ارجاع خدمت مقید به سن و سال نبود و بعد از فوت پدرم که بیش از 12 سال نداشتم ناصرالدین شاه به من لقب داد. چه بسیار از مشاغل که شاه در حیات رجال و یا در مماتشان برای قدردانی به اولاد آنها محول می‌نمود و چنانچه به واسطه صغر سن نمی‌توانستند متصدی کار بشوند، پدر و در نبودن او شخص دیگری کفالت می‌کرد تا آنها بتوانند خود انجام وظیفه کنند. همچنان که بعد از فوت میرزا یوسف صدر اعظم، میرزا حسن فرزندش که بیش از چند سال نداشت به لقب مصطفی الممالک ملقب و به وزارت مالیه منصوب گردید و تا پدرم حیات داشت از او کفالت می‌نمود. سررشته‌داری که سالها نزد مستوفیان سابق خراسان بود، نزد من آمد و چیزی نگذشت که خود مسلط به کار شدم. ولی هر قدر که در سالهای اول از این کار راضی بودم، بعد که دانستم معلومات دیگری هم هست که در مکتبخانه‌های روزنیاموخته‌ام، بسیار افسرده و در صدد بودم به آن معلومات پی ببرم. قسمت دوم، تحصیلات من در ایران. ارتباط بی اثرم با بعضی از مخالفین امین‌السلطان اتابک اعظم سبب شده بود که نسبت به من متغیر و بی لطف شود و شکایت یکی از ارباب رجوع که حقوقی در حقش برقرار شده بود و از تأدیه رسوم معمول خودداری می‌کرد سبب شود آنچه در دل داشت اظهار کند و بخواهد مرا از کار برکنار کند، ولی نکرد. از آن به بعد از معاشرت با اشخاص خودداری کردم و در خانه منزوی شدم و چون از بیکاری به من بد می‌گذشت و مدرسه سیاسی هم در آن ایام تازه دایر شده بود، می‌خواستم در آن مدرسه تحصیل کنم. ولی از این نظر که یک مستخدم دولت پس از سالها تصدی کار و خدمت نمی‌توانست در اعداد محصلین درآید، وسایل تحصیل خود را در حدود برنامه آن مدرسه در خانه تهیه کردم و ایامی را که با استادان گرامی شادروان شیخ محمد علی کاشانی، میرزا عبدالرزاق خان بغایری، میرزا غلام حسین خان رهنما و میرزا جوادخان غریب دیپلمه مدرسه سیاسی و ناظم مدرسه آلمانی گذرانیده‌ام فراموش نمی‌کنم و خود را مرهون الطافشان می‌دانم. در آن وقت هیچ چیز برایم اهمیت نداشت جز اینکه هر روز قدری بر معلومات خود بیفزایم و دو چیز سبب شد که من از خدمت دولت صرف نظر کنم. یکی این بود که از مسئولیت کاری که داشتم خود را خلاص کنم تا بهتر بتوانم تحصیل کنم. دیگر این که تبلیغات بر علیه مستوفیان روز به روز شدت می‌کرد و من خود را از جرگه آنان خارج نمایم و علت شدت تبلیغات این بود که بعد از مشروطه این فکر در جامعه قوت گرفت که تجدید رژیم مستلزم تشکیلات جدید است. کارمندان قدیم باید از کار خارج شوند و جای خود را به اشخاص جدید بسپارند. این حرف صحیح بود اگر مشروطه هم روی یک زمینه و سوابقی نصیب ما شده بود و مملکت می توانست از اشخاص مطلع به رژیم استفاده کند. گویندگان کسانی بودند که چندی به خارج رفته، جریان مشروطه را از دور دیده و معلوماتی جز یک اطلاعات سطحی با خود به ایران نیاورده بودند و دیگران حتی نام مشروطه را هم نشنیده و بین استبداد و مشروطه فرق نمی‌گذاشتند. روی این عقیده و فکر عده‌ای از هواخواهان تجدد زبان به انتقاد گشودند و از تشکیلات وزارت مالیه، یگانه تشکیلات منظم مملکت و متصدیان آن تنقید نمودند. و چون سبک سیاق این بود که در افراد خطوطی افقی ترسیم کنند، سپس اقلام و ارقامی را ذیل آن خطوط بنویسند. مستوفیان را به لقب درازنویس ملقب و به آنها بدون استثناء دزد خطاب نمودند، به طوری که لفظ مستوفی و دزد مترادف شده بود که برای تکذیب این گفته‌ها یگانه کار مهمی که چند سال قبل از مشروطه در مالیه مملکت صورت گرفت و توجه عموم را به خود جلب کرده بود. در فصل گذشته شرح دادم و آنچه مذکور شد جز این نبود که مستوفی خراسان 20,000 تومان بدون اینکه محل آن را تعیین کند در کتابچه دستورالعمل آن ایالت به اسم تفاوت عمل جمع کرده و بر طبق احکام صریح دولت برای اشخاصی مواجب به خرج نوشته بود که این عمل نه دزدی بود و نه کلاهبرداری، نه اختلاس بود نه سوء استفاده از اموال دولتی و مشمول هیچ یک از مقررات قانون جزایی فعلی هم که آن وقت وجود نداشت نمیشد و فقط یک تجاوز از مقررات اداری بود که روی این نظر صورت گرفته بود. ولات و حکام که بیش از آنچه به عنوان پیشکش به دولت میدهند از مؤدیان مالیاتی به اسم تفاوت عمل میگیرند.
این مبلغ را هم والی خراسان اضافه از پیشکش معمول بدهد که عده‌ای صاحب حقوق شوند و این کار آنقدر مخالف افکار بود که موجب عزل فاعل شد و از کار برکنار گردید تا دیگران نتوانند حتی از یک مقررات اداری هم تجاوز کنند. و نیز ثابت کردم چنانچه کسی می‌خواست اختلاس کند، اختلاس در آن زمان موضوع نداشت و راه آن برای هر کسی مسدود بود و این قبیل نسبت‌ها بیشتر از ناحیه کسانی داده می‌شد که از معلومات قدیم و جدید هر دو بهره نداشتند و به واسطه یک مسافرتی به خارج و یک اطلاعاتی سطحی می‌خواستند مشاغلی را در ید خود درآورند و مردم نیز به علت نادانی به این سخنان ترتیب اثر می‌دادند. سال 1299 شمسی که با پسر و دختر بزرگم از اروپا به ایران می آمدم، به دعوت میرزا اسدالله خان یمن الممالک کارگزار وارد کارگزاری بوشهر شدم و برای دیدن بعضی از نقاط من جمله میدان توپخانه که وضعی بسیار بد داشت به آنجا رفتم. در مراجعت روی میز اتاق نامه‌ای که به عنوان من نوشته شده بود با 2 ظرف پر از خرما و تخم مرغ بدین مضمون دیدم: ساعتی دارم که مدتی است از کار افتاده، نظر به اینکه فرزندان شما تحصیلات خود را در اروپا کرده اند، آن را میفرستم درست کنند و هدیه ناقابلی هم که ارسال شده نوش جان نمایند. این نامه وقتی نوشته شده بود که 14 سال از عمر مشروطه گذشته بود و هنوز مردم دور از پایتخت اینطور تصور می‌کردند هر کس برای تحصیل به خارج رفت همه چیز حتی ساعت سازی هم آموخته است. جنگ اول جهانی در گرفت و مردم توانستند به واسطه رقابت بین‌المللی در مقررات خود اظهار نظر کنند. همان مستعفیان بودند که با مرنارد بلژیکی خزانه‌دار و یکی از عمال مهم سیاست خارجی آنقدر مبارزه کردند تا او را از کار خارج نمودند و همین مبارزات سبب شد که مشیرالدوله نخست وزیر قانون تشکیلات وزارت مالیه را به مجلس سوم پیشنهاد کند و مجلس آن را قائم مقام قانون 23 جوزا نماید. هر کس بیانات شیخ اسدالله محلاتی را در جریان شور و تصویب این لایحه در مجلس می‌خواند، پی می‌برد که آن بیانات و مبارزات از کجا سرچشمه گرفته است و باز همان مستعفیان بودند که با قرارداد وثوق‌الدوله مخالفت کردند و شادروان سید حسن مدرس از معلومات آنان استفاده می‌کرد. در رژیم قدیم واحد ثروت و پول کرور بود که در اواخر دوره ناصری تمام عواید مملکت از نقد و جنس به 12 کرور تومان بالغ می‌گردید. فرض کنیم که نصف این عایدات صرف مخارجی میشد از قبیل مخارج دولتی و بودجه دربار سلطنتی که مستعفیان از آن حقی نمی‌گرفتند و از نصف دیگر آن که به مصرف حقوق اشخاص می‌رسید به موقع حاشیه نویسی قبوز 2% به عنوان حق الزحمه و رسوم می‌گرفتند. در این صورت بودجه تشکیلات مرکزی وزارت مالیه در سال بیش از 60,000 تومان نمی‌شد و باز به فرض اینکه متصدیان وصول مالیات هم وجهی معادل همین از ولات و حکام می‌گرفتند، بودجه کل وزارت مالیه در سال از 120,000 تومان تجاوز نمی‌کرد. در این صورت چه خدمتی از این بالاتر و چه صحت عملی از این بیشتر که با این مبلغ مالیه مملکت اداره می‌شد و مالیات املاک مزروعی که در آن رژیم کفاف تمام مخارج مملکت را می‌نمود، اکنون 1/5 مخارج دستگاه وصول خود را هم تأمین نمی‌کند. فصل 6. انتخاب من از اصفهان برای وکالت مجلس. روزهای اول مشروطه که هنوز مشروطیت ایران نضج نگرفته بود و مقام نمایندگی حقوق نداشت و کمتر کسی داوطلب وکالت بود، برای من نیز سهل بود که مثل بعضی از همقطارانم به نمایندگی یکی از طبقات وارد مجلس بشوم و آن چیز که مانع از هر اقدام گردید نداشتن سن 30 سال بود. ولی بعد که اعتبارنامه بعضی از نمایندگان کمتر از 30 سال به تصویب رسید، من نیز فکر وکالت افتادم و چون در تهران محلی برای انتخابم نبود، به جهات ذیل داوطلب نمایندگی از شهر اصفهان شدم. 1. از طبقه اعیان و اشراف در آن شهر کسی انتخاب نشده و محل آن خالی بود. 2. همسرم در اصفهان 2 ملک موروثی داشت موسوم به کاج و خاتون آباد که این علاقه سبب شده بود با بعضی از رجال و اعیان آن شهر آشنا بشوم. 3. شاهزاده سلطان حسین میرزا نیرالدوله حاکم اصفهان و یکی از ملاکین مهم نیشابور سالها در نیشابور حکومت میکرد و با من که مستوفی خراسان بودم ارتباط داشت. 4. دوستان دیگری هم در تهران داشتم که می توانستند به من کمک بسیار بکنند، ولی غافل از اینکه در آن دوره نیز مثل ادوار بعد اعتبارنامه هایی که قبل از رسمی شدن مجلس مطرح شد بدون اعتراض گذشت
و اعتبارنامه من که بعد می‌خواست مطرح شود در شعبه مأمور به رسیدگی مورد اعتراض قرار گرفت و میرزا جوادخان مؤتمن الممالک نماینده کرمان و عضو شعبه که تاریخ وفات مرحوم مرتضی قلیخان وکیل الملک والی کرمان و شوهر اول مادرم را می‌دانست چنین استدلال نمود: اگر مادرم بلافاصله پس از 4 ماه و 10 روز به قانونی با پدر ازدواج کرده بود و من هم 9 ماه بعد از آن متولد شده بودم، باز 30 سال نداشتم. چون این حرف جواب نداشت، صرف نظر کردم. این اعتراض که در آن دوره بر ضد من بود، در دوره 16 تقنینیه بودم تمام شد و علت این بود که در کابینه وثوق‌الدوله که هنوز قرارداد تصویب نشده ولی رویه کار دولت معلوم بود و من می‌خواستم از ایران بروم و در یکی از ممالک اروپا اقامت کنم. احتیاج به گذرنامه داشتم که طبق تصویبنامه هیئت وزیران گذرنامه به کسانی داده میشد که دارای سجل احوال باشند. نظر به این که سال ولادتم در پشت قرآنی نوشته شده بود که در دست نبود، آن را بدون تحقیق و تشخیص اختلاف سال قمری با سال شمسی در کلانتری 3 شهر تهران نوشتم که شناسنامه صادر شد و موقع انتخابات دوره 16 تقنینیه طبق آن شناسنامه از 70 تجاوز می‌کرد. این بود عکس سنگ قبر مرحوم وکیل الملک کرمانی را که تاریخ وفاتش با تمام حروف روی آن منقور است. از نشف خواستم و آن را به وزارت کشور فرستادم و با همان دلیل که مؤتمن الممالک ثابت کرده بود 30 سال نداشتم، ثابت کردم که سالم از 70 کمتر است که مورد تصدیق انجمن مرکزی انتخابات قرار گرفت و اعتبارنامه ام را صادر کرد. فصل 7. عضویت من در مجمع انسانیت. همانطور که در هر کشور احزاب سیاسی و مشروطه لازم و ملزوم یکدیگرند، در ایران نیز هموطنانم حس می‌کردند که مشروطه بدون مرکز اتکا سر نخواهد گرفت و روی این نظر هر چند نفر که با هم تجانس و اشتراک منافع داشتند جمعیتی تشکیل می‌دادند تا در موقع لزوم همه روی یک اصل متفق باشند و بتوانند از آزادی دفاع کنند و الحق هم که عده‌ای جان در کف نهادند و در راه ایمان و عقیده از همه چیز گذشتند. اجتماعات مزبور هر کدام روی خود نامی گذاشت و یکی از آن اجتماعات که چندی بعد از مشروطیت در خانه مستوفی الممالک از اهالی آشتیان و گرگان و تفریش تشکیل گردید، روی خود نام مجمع انسانیت نهاد که مستوفی به ریاست و 2 نفر دیگر از جمله من به سمت نواب رئیس انتخاب شدند. سپس نزدیک خانه رئیس محلی اجاره نمودند که جلسات مجمع در آنجا تشکیل می‌شد و مثل بعضی انجمن‌های دیگر عده‌ای مسلح داشت به نام سرباز ملی تا موقع لزوم از آزادی دفاع کنند. جلسات مجمع را من اداره می‌کردم و هر وقت هم که کاری در خارج پیش می‌آمد، عده‌ای از حضار پیشنهاد می‌کردند نایب رئیس دیگر آن را انجام دهد. تا اینکه روزی محمد علی شاه از شهر به باغ شاه رفت و انجمن مظفری واقع در شمال میدان بهارستان از عموم انجمن‌ها دعوت کرد هر کدام نماینده خود را با مهر انجمن به آنجا اعزام کنند که این مرتبه هیچ کس پیشنهادی برای انتخاب آن نایب رئیس ننمود و حضار تقاضا کردند که این کار را هم من انجام دهم. انجمن مظفری نامه‌ای به شاه نوشته و درخواست کرده بود خود را از ملت جدا نکند و به شهر مراجعت کند که من نیز مثل سایر نمایندگان آن را مهر کردم. سپس قرار شد هر یک از نمایندگان موضوع را در جمعیت خود مطرح کند و هر انجمن یک نماینده دائمی برای تصمیماتی که در آن روزها میبایست اتخاذ شود انتخاب نماید. مجمع انسانیت تشکیل شد و چون این بار هم کسی برای انتخاب آن نایب رئیس پیشنهادی ننمود، به تقاضای حضار به نمایندگی خود ادامه دادم و بعد چنین تصمیم گرفتند که هر انجمن یکی از طاق‌نماهای مسجد سپهسالار را برای خود تعیین کند که اعضا در آن محل اجتماع نمایند که این کار شد و عده‌ای از تمام اجتماعات در مسجد حضور یافتند و بعد جمعیتی به نام کمیسیون حزب تشکیل گردید که من نیز به عضویت آن انتخاب شدم و محل آن در شبستان مسجد بود که به شور و مشورت می پرداختند و 2 نفر از اعضای آن به شاه آنقدر فحش می دادند که سایرین از شنیدن آن کراهت داشتند. کمیسیون تصمیم گرفت سربازان ملی در مسجد جمع شوند.
و برای دفاع از حملات احتمالی آماده باشند و از این تصمیم حضار انجمنها را مطلع کنند که برای اجرای این تصمیم به مجمع انسانیت رفتم و دم در سرایدار را دیدم که گفت از اساسیه و تفنگ و فشنگ هرچه بود به دستور نایب رئیس دیگر بردند و اکنون چیزی نیست که بتوان جلسه تشکیل داد و دستور کمیسیون حزب را به موقع اجرا گذاشت و این کار نه فقط در مجمع انسانیت بلکه در بعضی از انجمنهای دیگر هم نظیر آن صورت گرفته بود. روز بعد که عازم مجلس شدم هنوز به چهارراه لاله‌زار نرسیده بودم که صدای شلیک در اطراف مجلس و مسجد بلند شد که من نتوانستم به راه ادامه دهم و از آنجا به خانه مراجعت کردم و آن وقت فهمیدم که نایب رئیس دیگر بیش از من در سیاست وارد بود و از همه جا اطلاع داشت. مشروطه خاتمه یافت و دوره‌ای که به استبداد صغیر موسوم شد جانشین آن گردید. بودنم در جرگه آزادیخواهان و اطلاعاتی که شاه از نظریاتم داشت سبب شد محلی را در نظر بگیرم تا اگر خواستند مرا دستگیر کنند خود را در آنجا مخفی نمایم که برای این کار از خانه میرزا یحیی خان سرخوش شاعری دانشمند که سالها قبل از مشروطه با من آشنا بود جایی بهتر نیافتم و چنین قرار شد اگر خطری متوجه من بشود خود را به آنجا رسانیده مخفی نمایم و مدتی با کمال نگرانی به سر بردم تا اینکه مجلسی به نام شورای دولتی تشکیل شد و بدون کوچکترین اقدامی از طرف من دستخطی از شاه رسید که به عضویت آن تعیین شده بودم و بعد معلوم شد که آن را حشمت الدوله منشی مخصوص شاه داخل پرانتز اکنون سناتور بالاتبار صادر کرده است و این کار را هم نه فقط نسبت به من که قرابت سببی داشت کرده بود بلکه با هر کس که مورد تعرض دولتی ها قرار می گرفت از هر گونه مساعدت دریغ نمی کرد. مجلس شورای دولتی در عمارت خورشید محل کنونی وزارت دارایی تحت ریاست میرزا عبدالوهاب خان نظام الملک تشکیل گردید. مشیرالسلطنه صدر اعظم آن را افتتاح نمود و چون برنامه ای نداشت هر کس به مذاق خود صحبتی می کرد تا نوبت به میرزا عباس خان مهندس باشی رسید که با نظام الملک سابقه داشت و او را مخاطب قرار داد و گفت ما نفهمیدیم این مدعی العمومی که در مشروطه ایجاد شد چه صیغه‌ای بود. نظام الملک در جواب گفت در خدمت شاهان سلجوقی کسی بود نامش ترخان و کارش این بود که جان شاه را حفظ کند و برای انجام این وظیفه می توانست هر وقت و هر کجا حتی به اتاق خود شاه وارد شود و تحقیقات کند. این مدعی العموم مشروطه هم کسی بود مثل ترخان که هرچه می‌خواست می‌کرد داخل پرانتز البته با عبارتی مستهجن. جلسه اول شورای دولتی به این ترتیب خاتمه یافت و چون اطمینان حاصل شد که معترض من نمی‌شوند به آن یک مرتبه اکتفا کردم و تصمیم گرفتم وسایل مسافرت خود را برای تحصیل فراهم کنم. صدور تذکره نیز احتیاج به اجازه داشت که این کار هم به دست والاتبار انجام گرفت. فصل 8. مسافرت من به قصد تحصیل. ژنرال قنصول ایران در تفلیس به حاج دبیرالوزاره متصدی کارهای من نوشت با اداره محاسبات وزارت خارجه مذاکره کند و حوالی حقوق او را به عهده صندوق تذکره قفقاز صادر نماید. صدور آن تصادف نمود با روزهای قبل از حرکتم که تصمیم گرفتم شهر تفلیس را ببینم، حواله را هم به صاحبش برسانم. در این مسافرت ابوالحسن دیبا برادرم نیز برای تحصیل با من بود. برای خرید لباس احتیاج بودجه داشتم و از یک تاجر ایرانی مقیم تفلیس موسوم به رضایوف 300 منات در ازای انگشتر الماسی که وثیقه دادم به قرض گرفتم که بعد از فروش بقیه وجه آن را به آدرس پاریس به من برات کند که در این اثنا نهار آوردند. عده‌ای در سر میز نهار جمع شدند. ژنرال قنصول حضار را به من معرفی نمود و به یکی از آنها هم که صادق نام داشت و از مجاهدین معروف بود گفت من خواهرزاده فرمانفرما هستم و یکی از افراد متمول ایرانم که از این بیانات آن هم در قفقاز و مرکز مجاهدین ناراحت شدم و هر قدر خواستم علت آن را درک کنم چیزی نیافتم تا اینکه عصر به اتفاق میهماندار و تمام اعضای قنصولگری به گردش رفتیم. لباس و هرچه مورد احتیاج بود خریده و پاسی از شب می‌گذشت که می‌آمدیم و هنوز به درب قنصولگری نرسیده بودیم که یک نفر از جا برخاست و نامه‌ای که در دست داشت به من داد. ژنرال قنصول خود را چند قدم عقب کشید
و همین که او رفت جلو آمد و گفت شما چرا ترسیدید؟ در صورتی که من از جای خود حرکت نکرده بودم و مضمون نامه هم این بود: چون دایی شما با شاه مستبد همکار است، باید 180,000 منات بدهید، از اینجا حرکت کنید و برای ارعاب هم شکل یک تپانچه و یک تابوت زیر آن رسم شده بود. از ژنرال قنصول برای بیاناتی که کرده بود گله کردم و دیگر نخواستم ساعتی در تفلیس بمانم و چون مرکز مجاهدین در بادکوبه بود و ارتباطش با مجاهدین تفلیس محل تردید نبود، از مراجعت به بادکود و مسافرت با راه آهن صرف نظر کردم و تصمیم گرفتم از تفلیس به باتوم بروم و از طریق دریا مسافرت نمایم. از ژنرال قنصول خواهش کردم کسی را همراه ما بکند که در ایستگاه دچار اشکال نشویم و در صورت امکان شخصی را هم معرفی کند که در باتوم به او مراجعه کنیم، که گفت من خود تا ایستگاه با شما هستم و به قنصول باتوم نیز تلگراف می‌کنم که تا ایستگاه به استقبال شما بیاید. گفتم مشایعت شما و استقبال قنصول در باتوم ممکن است ما را دچار مشکلات کند. این بود که به یکی از تجار باتوم شرحی نوشت و یکی از اعضای قنصولگری را هم فرستاد که برای ما بلیط تهیه نمود. از تفلیس حرکت کردیم و مقارن ساعت 10 شب به باتوم رسیدیم که باران به شدت می‌بارید و همین که خواستیم از ایستگاه حرکت کنیم، شخصی که در دست چتری داشت سر به توی درشکه گذاشت و پس از سؤال از هویت ما خود را قنصول باتوم معرفی کرد و گفت به دستور ژنرال قنصول به استقبال شما آمدم و حاضرم وسایل توقف شما را در باتوم و مسافرت شما را با کشتی فراهم نمایم. که متفقاً به یک هتل رفتیم که اتاقی برای ما گرفت و گفت باز خواهم اومد و شما را تنها نمیگذارم. شب راحت کردم و صبح برای اینکه رفع زحمت از قنصول بشود به عزم دیدار آن تاجر که اهل یزد بود رفتم. خانه نبود و بعد خودش برای دیدن من به هتل آمد و مرا به چای عصر در خانه خود دعوت کرد. عصر به آنجا رفتم که قنصول حضور داشت و اندکی نگذشت که زنگ در صدا کرد. صاحب خانه رفت و در مراجعت پاکتی آورد که روی آن مصدق الملک نوشته شده بود و گفت شما که مصدق السلطنه هستید؟ گفتم چون در اینجا کسی به این لقب نیست سرش را باز می کنم، اگر راجع به من نبود رد می کنم که به صاحبش برسانند. نامه باز شد. مضمونش این بود: در تفلیس نوشتیم 180,000 منات بدهید، از آنجا فرار کردید. اکنون باید 360,000 منات بدهید. سپس حرکت نمایید و هر کجا هم که بروید آسمان همین رنگ است. تصویر تپانچه‌ای هم زیر نامه ترسیم شده بود، ولی از تابوت دیگر خبری نبود. نظر به اینکه تردید نداشتم قنصول شریک در این توطئه است، اعتراض کردم و گفتم به تهران شکایت می‌کنم و بعد خواستم با آورندگان نامه ملاقات کنم تا معلوم بشود آن را چه اشخاصی نوشتند که هیچ کدام راضی نمی‌شدند و چون زیاد اصرار کردم موافقت کردند خارج از اتاق آنها را ببینم که در آنجا 2 نفر شخص بدهیکل و مخوفی را دیده که یکی بسیار شباهت به شیخ اسکی صاحب منصب مجزر قزاقخانه ما داشت که نسبت به آنان از هر گونه شدت و اعتراض خودداری نکردم و چون صاحب خانه و قنصول دیدند من تحت تأثیر واقع نشدم حساب کار خود را کردند و در صدد استمالت برآمدند و هر دو پیشنهاد نمودند من در آنجا بمانم و آنها بروند با مرکز مجاهدین مذاکره نمایند. چون چاره ای نبود موافقت کردم. آنها رفتند و طول نکشید که با یک قبض 50 منات برای اعانه مدرسه‌ای که معلوم نبود در کجاست مراجعت کردند که وجه آن را دادم و دیگر نخواستم ساعتی در باتوم بمانم. کشتی آلمانی که هر 15 روز یک مرتبه از بارسلون به باتوم می آمد تازه وارد شده بود که به اتفاق قنصول و تاجر یزدی به هتل رفتیم. لوازم مسافرت خود را برداشته وارد کشتی شدیم و هر قدر که در تفلیس و باتوم به ما بد گذشت، در مسافرت با کشتی که 14 روز طول کشید خوش گذشت. در هر بندر که کشتی بار می گرفت پیاده شدیم. ورودمان در اسلامبول تصادف نمود با روز جمعه که سلطان عبدالحمید به مسجد می رفت. شهر آتن و آثار باستانی آن را دیدیم. در مارسی از کشتی خارج شدیم و به پاریس حرکت نمودیم. فصل 9. تحصیلاتم در پاریس. مارس 1909 وارد پاریس شدم و چون اولین مسافرتم به اروپا بود برای تحصیل اطلاعات با دکتر محمود خان معتمد فرزند شادروان میرزا عبدالکریم معتمدالحکما طبیب
خانواده که چند سال در پاریس اقامت داشت ملاقات کردم و بعد از مذاکرات برادرم را در یکی از دبیرستان‌های شبانه روزی موسوم به لیس ژانسون دوسایی گذاشتم. سپس به مدرسه سیاسی پاریس رفته با مدیر مذاکره نمودم. برنامه مدرسه که به 5 قسمت تقسیم شده بود، یکی مربوط به علوم مالی بود که سابقه خدمتم در وزارت مالیه ایجاب نمود این قسمت را انتخاب کنم و چون تا آخر سال تحصیلی بیش از 4 ماه نمانده بود، مدیر چنین مصلحت دید به طور مستمع و آزاد ثبت نام کنم. از بیانات استادان در هر کلاس که می‌خواستم استفاده نموده و از 15 نوامبر که اول سال تحصیلی مدرسه بود در قسمت مربوط به امور مالی شروع نمایم که بدین طریق اقدام شد. من همه روزه به مدرسه می رفتم و در تمام کلاس ها از بیانات استادان به قدر مقدور استفاده می کردم تا اینکه با یکی از دانشجویان قسمت علوم مالی آشنا شدم که مرا تشویق نمود به دروس مربوط به آن قسمت حاضر شوم و خود را برای امتحانات ماه نوامبر حاضر نمایم. این کار مشکلی نبود چون که عده دانشجو زیاد بود و صرف می نمود درس‌ها را تبع کنند و در اختیار آنان بگذارند. بنابراین می توانستم از دروسی هم که قبل از ورود من به مدرسه داده شده بود استفاده نمایم. از این نظر صبحها مرتباً به مدرسه می رفتم و عصرها هم در خانه با او کار می کردم که زیاد طول نکشید و ایام تعطیل رسید و چون همکارم اهل جنوب فرانسه بود و میخواست به محل خود برود، به وسیله اعلان شخص دیگری را به دست آوردم که در دانشکده سیاست تحصیل میکرد و تصور نمیکردم از عهده برآید، ولی بعد که مشغول کار شدم دیدم شخصی است بسیار باهوش و میتواند از عهده تعهداتی که کرده است برآید. من در تمام مدت تعطیل کار کردم و برای امتحانات 15 نوامبر خود را حاضر نمودم چون نامم در اعداد محصلین رسمی ثبت نشده بود و برای امتحان دعوتم نمی کردند. چنین به نظر رسید اگر وزیر مالیه ایران بنویسد که من با خرج دولت آمده ام و دولت بیش از 2 سال به من خرج تحصیل نمی‌دهد، مورد قبول واقع شوم که آن وقت مستوفی الممالک وزیر مالیه بود و نامه‌ای به این مضمون نوشت که برای امتحان دعوتم کردند. حداکثر شماره‌های مدرسه عدد 20 بود که در مالیه عمومی به من 16 داده شد که چون به 12 نمی‌رسید میبایست آن را سال بعد تجدید کنم و علت این بود که عده داوطلبان زیاد و امتحان کنندگان وقت نداشتند از آنها به قدر کافی سوال کنند و به معلومات هر یک کاملا پی ببرند و بهترین دلیل این بود که در یک روز خود من میبایست 2 امتحان بدهم. چون روزهای قبل از امتحان برای مراجعه به هر دو مجال نبود، میخواستم یکی از آنها را به سال بعد موکول کنم که به تشویق یکی از دانشجویان که گفت در این امتحانات شانس مدخلیت دارد در جلسه حاضر شدم و چون حرف اول اسم من با میم شروع شده است و عده زیادی قبل از من مورد سوال قرار گرفتند، از فرصت استفاده نمودم و به یک قسمت از آن مراجعه کردم که بر حسب اتفاق استاد از من روی همان قسمت سوال نمود و از عهده برآمدم. این بود جریان تحصیل من در سال اول. ولی در سال دوم فقط چند ماه به مدرسه رفتم که بعد کارم به جایی رسید به واسطه ضعف و کسالت مزاج روی یکی از نیمکت‌ها که در طرفین جایگاه درس بود راحت و به استماع بیانات استاد قناعت کنم. چنانچه بگویم نقاط دیدنی شهر پاریس را ندیدم و در تمام ایام توقفم هر شب ساعت 9 در خانه بودم و از ساعت 5 صبح تا وقت خواب یا در مدرسه و یا در خانه تحصیل می نمودم سخنی به گزاف نگفتم. کسالت عصبی و ضعف مزاج و بیخوابی آنقدر زحمتم میداد که ابتدا به 2 طبیب عادی سپس به پروفسور کلود متخصص امراض عصبی مراجعه کردم. نتیجه ای نگرفتم تا اینکه به راهنمایی یکی از داروفروشان از پروفسور هایم فیزیولوژیست معروف وقت گرفته او را ملاقات نمودم که پس از یک معاینه دقیق دستور داد ترشحات معده‌ام را تجزیه کنند و دفعه دوم که صورت تجزیه را دید گفت کمتر دیده شده که ترشحات معده یک مریض اینقدر غیر منظم باشد.
نسخه‌ای نوشت و دستور داد که مطلقاً کار نکنم، کاملاً استراحت کنم و حتی از روی تخت خواب هم حرکت ننمایم. سپس آدرس مؤسسه‌ای را داد که همانجا دوش بگیرم و هم استراحت نمایم و موقع خداحافظی که پرسیدم چه وقت خواهم توانست به کار ادامه دهم، گفت تا آخر سال. در صورتی که از سال هنوز 10 روز بیشتر نرفته بود و تاریخ نسخه‌ای که به من داد 10 ژانویه بود. با این حال از فرط عشقی که داشتم دست از کار نکشیده و دستور معالج را اجرا نکردم. همه روز مرتباً به مدرسه می رفتم تا اینکه حالم طوری شدید شد که از حرکت عجز پیدا کرده و از روی ناچاری به مؤسسه‌ای که پروفسور گفته بود مراجعه نمودم. این مؤسسه که در کوچه‌ای متصل به خیابان سن دونی و در بحبوحه شهر واقع شده بود، هوای خوب نداشت و پنجره اتاقی هم که می‌خواستند به من بدهند در طبقه اول بنا بود و به حیاتی باز می‌شد که آفتاب نداشت و برای این اتاق در هر ماه 1000 فرانک میبایست بپردازه که من برای یک اتاق رو به آفتاب و شام و نهار که در اول ورود به پاریس در کوچه وانو گرفته بود بیش از 180 فرانک در ماه نمی پرداختم که چون غیر از استراحت کامل و گرفتن دوش کاری نداشتم و استراحتی که چند روز در خانه کردم موثر شده بود، از گرفتن دوش صرف نظر کرده تصمیم گرفتم محلی اجاره کنم و آنجا استراحت کنم، ولی نمیدانستم چطور می شود به این کار موفق گردم. برای کسب اطلاع به پانسیونی که در اول ورود خود به پاریس بودم رفته، با یکی از خدمتکاران از نظر شناسایی با یک پرستار مذاکره نمودم که گفت کارم در اینجا زیاد است، چنانچه بخواهید خودم میتوانم از عهده این کار برایم، که قرار شد محلی پیدا کند و اساسیه مورد احتیاجم را خریده مرا به آنجا منتقل نماید، که عصر روز بعد آمد و مرا به محلی که تهیه کرده بود منتقل کرد. این آپارتمان را که 2 اتاق و یک آشپزخانه داشت برای مدت 6 ماه به 300 فرانک اجاره کرده بود که در حدود 66 تومان میشد و اساسیه مختصری هم به قیمت مناسب خریده بود. اقامتم در آنجا 3 ماه طول کشید و آن ایامی بود که زمستان سال 1910 رود سنت اقیان کرده بود و جراید می نوشتند در بعضی از نقاط اطراف پاریس ساکنین طبقه سوم اساسیه خود را با کرجی به نقاطی که آب نگرفته است انتقال می دهند، که مادرم از این اخبار نگران شده تلگرافی به من کرده بود که چون نرسید و جوابی ندادم بر نگرانی او افزوده بود. زمستان در آن محل زندگی بد نبود، ولی بعد چون وسعت نداشت محتاج به محل بهتری بودم که به دستور طبیب در بیمارستانی واقع در بلوود بین پاریس و ورسای وارد شده که از حیث هوا و غذا هر دو خوب و 2 ماه بود آنجا به سر می بردم که روزی دکتر خلیل خان تقی علم‌الدوله دوست و همسایه من در تهران از من عیادت نمود و این ملاقات سبب شد که من تصمیم بگیرم به ایران مراجعت کنم و از یک دکتری که به میل و اراده خود می آمد در عرض راه استفاده نمایم. علم‌الدوله قبول نمود به این شرط که صبح روز 4 به ایستگاه شهر لوزان برسیم. چنانچه در ساعت مقرر آنجا وارد نشوید چاره جز حرکت ندارم، که وقتی رفت دیدم از این مسافرت باید صرف نظر کنم، چون که در هر 3 ماه 600 تومان از تهران برایم میرسید که از وجه ارسالی اخیر چیزی نمانده بود. به یک پرستار هم احتیاج داشتم که توجه به این مشکلات حالی برایم باقی نگذاشته بود که سبب شد پرستار از من سوال کند علت افسردگی و ناراحتی چیست؟ که پس از بیان مطلب گفت در یکی از بانک‌ها مختصر وجهی پسنداز دارم که میتوانم از شما کارگشایی بکنم و باز مثل همینجا پرستاری نمایم تا شما را به خانه خود برسانم، که بلافاصله شروع به کار کرد. آپارتمانی که در پاریس داشتم به مستاجر اول تحویل نمود، کتاب‌های مرا به وسیله کمپانی حمل و نقل از طریق مارسی با توم به ایران فرستاد و 3000 فرانک هم آورد که دیگر کاری نبود جز اینکه پروفسور هایم را ببینم و برای اقامت در تهران از او دستور بگیرم و او هم زودتر از چند روز وقت نمیداد که به همت سیف‌الدین بهمن آن وقت دانشجوی دانشکده حقوق در پاریس کارم از ملاقات طبیب و امضای گذرنامه‌ها و بلیط راه آهن و جا در واگن تمام به خوبی گذشت. شب از پاریس حرکت کردیم و صبح روز 4 وارد ایستگاه لوزان شدیم و از آنجا با دکتر علم‌الدوله به تهران حرکت نمودیم. فصل 10. مراجعتم از اروپا.
از اینکه توانسته بودم ظرف 3 روز وسایل حرکت خود را فراهم کنم و صبح 4مین روز به لوزان وارد بشوم، دکتر اعلم‌الدوله خوشوقت شده بود. گفت اتمام حجت من از این جهت بود که در حرکت تعجیل کنید و در یک محل غریب بیش از این نمانید. من از قیمت 1 بلیط صرف نظر می کردم و هرگز بدون شما حرکت نمی کردم تا بتوانید وسایل حرکت خود را فراهم کنید و به خانه مراجعت نمایید. حالتم طوری بود که فواصل کوتاه عرض راه را هم نمی توانستم با پای خود بروم. در سرحد روسیه چرخ خاککشی آوردند و بدین وسیله مرا از ترن اتریش به ترن روسیه رسانیدند. در پهلو حمالی از کشتی مرا به دوش گرفت و محلی که می بایست با کالسکه حرکت کنم به زمین گذاشت. خوشبختیم از این جهت بود که در عرض راه با دکتری بودم و پرستاری هم دلسوز داشتم که از حسن اتفاق حادثه ای روی نداد. ورودم به تهران مصادف بود با روزهای گرم آخر خرداد. مادرم که از کسالت و مسافرتم اطلاع نداشت، از دیدار ناگهانی من تعجب نمود و گفت: چرا از حالت اطلاع ندادی و مرا بیخبر گذاشتی؟ گفتم استحضار شما غیر از نگرانی چه نتیجه داشت و بر فرض اطلاع بیش از این چه میتوانستید در حقم بکنید که خود کرده ام؟ شب شد. شام آوردند و بنا به دستور پروفسور هایم بیش از 1.5 گیلاس آب با غذا صرف نکردم و از فرط تشنگی و عطش نتوانستم استراحت کنم و قریب ظهر که مادرم از من عیادت نمود نمیتوانستم خوب حرف بزنم که پرسید علت چیست. گفتم بنا به دستور طبیب میبایست بیش از 1.5 گیلاس آب با غذا صرف نکنم که این دستور در عرض راه عملی نشد، ولی از دیشب که آن را اجرا کرده ام دهانم آنقدر خشک شده است که خوب نمیتوانم صحبت کنم. با نهار باز 1.5 گیلاس آب خوردم که طرف عصر زبانم به کلی بند آمده بود و نمیتوانستم حرف بزنم و هر قدر مادرم به خوردن آب اصرار مینمود امتناع میکردم تا کار به فحش رسید و بعد سوال کرد: هوای پاریس چطور بود؟ گفتم خوب، مثل اول بهار تهران. حرفم را قطع نمود و گفت: تو هنوز نفهمیده ای که در هوای گرم باید آب بیشتر مصرف نمود؟ سپس دستور داد طالبی آوردند که من 2 تای از آنها را خوردم. زبانم به حرکت درآمد و شروع به صحبت کردم و از آن به بعد دستور را کنار گذاردم. مثل همه خوردم و زندگی کردم و در نتیجه استراحت و سازگاری آب و هوا روز به روز حالم بهتر شد. کسالتم هنوز رفع نشده بود و از خانه به جایی نمی رفتم که قرار شد در یک نقطه خوش آب و هوا استراحت کنم و چون دیگر احتیاج به پرستار نبود او را در خانه گذاشتم و با میرزا عبدالله خان میرپنج اقبال الممالک، یکی از دوستان قدیم خود، به شاه پسند قرب سوهانک رفتم و بعد از چند روز توقف از آنجا به افشهر رفته استراحت می کردم تا یکی از روزها از من سؤال نمود: شما که در پاریس خانه از خود داشتید، آیا در فن آشپزی چیزی یاد گرفته اید؟ چه خوب بود از این کار بهره ای داشتید و من از معلومات شما استفاده می کردم. با اینکه در این فن معلوماتی نداشتم، اظهار بی اطلاعی ننمودم. او هم گفت غذایی را دستور دهید که من زیر نظر خودتان به کار مشغول شوم و شما را با حال کسالت خسته نکنم. گفتم غذایی است که با شیر و تخم مرغ درست می کنند و در پاریس به آن کرم رانورسه گویند. گفت از شیر و تخم مرغ چه غذایی بهتر؟ بفرمایید چه مقدار شیر و چند دانه تخم مرغ لازم است که بیاورند مشغول کار شوم. این غذا را یک روز پرستارم در پاریس جلوی تخت خوابم درست کرده بود و دیدم. از تناسب بین شیر و تخم مرغ چیزی به خاطر نسپرده بودم. این بود که مقداری شیر گفتم که زیاد بود و با تعداد تخم مرغ تناسب نداشت و او هم برای اینکه من از جای خود حرکت نکنم دستور داد اجاقی از سنگ پهلوی چادر درست کردند و مشغول کار شد. نظر به اینکه هیزم تر بود و خوب نمیسوخت و مقدار شیر هم متناسب با تعداد تخم مرغ نبود، موقع نهار غذا حاضر نشد که گفت عصر دیگ را مجدد بار می کنم و آن را شب مصرف می نماییم که عصر باز مقداری هیزم آوردند که تر بود و با نی غلیان شروع به فوت نمود و تا وقت شام به این کار مشغول بود که باز هم غذا حاضر نشده بود که من از او معذرت خواستم و قرار شد آن روز بعد مصرف کنیم. روز بعد باز اول وقت از همان رقم هیزم آوردند. چند ساعت با نی غلیان فوت نمود و ظهر که سر دیگ را برداشت شیر را به همان طور دید که روز قبل در دیگ ریخته بود که این مرتبه از جای در رفت و گفت اگر تحصیلات شما در مالیه هم مثل معلوماتی باشد که در آشپزی به دست آورده اید، بر این مملکت زار باید گریست که شما و امثالتان می‌خواهید آن را بهشت برین کنید.
من از او معذرت خواستم و گفتم چنین تصور می‌کردم که بدون معلومات هم می‌توان آشپزی نمود. اکنون دانستم برای هر کار که با منافع افراد تماس دارد معلومات لازم است. چنانچه غذای خوب تهیه نشد، مصرف کنندگان از نظر منافع شخصی اعتراض می‌کنند. ولی اگر وزارتی خوب اداره نشد، هیچ فردی از افراد از نظر مصالح اجتماعی اعتراض نخواهد نمود و تا مردم به امور اجتماعی علاقه پیدا نکنند و آن را از خود ندانند، چنانچه بهترین تحصیلات را هم اشخاصی کرده باشند، کوچکترین استفاده از آنها نخواهند نمود. مصاحبم گفت من هم در کتابی خوانده‌ام که در ایران برای هر کار معلوماتی لازم است، جز برای کارهای بزرگ دولتی و مخصوصاً صدراعظمی. مصاحبت ما در حدود 25 روز طول کشید و چون بیش از این نمیتوانست با من باشد از افجه به شهر رفت و من برای رفع تنهایی خانم و اطفالم را که آن وقت 3 فرزند داشتم با پرستار به افجه خواستم و تا گرما از شدت نیفتاده بود در آنجا ماندم و بعد که حالم بهتر شد به فکر اتمام تحصیل افتادم که مادرم راضی نمیشد تا اینکه قرار شد از رفتن پاریس صرف نظر کنم، در شهر دیگری که هوایش سازگار باشد اقامت نمایم و خانواده را هم با خود ببرم که از فرط تنهایی تمام اوقاتم به تحصیل نگذرد. مادرم نیز که چشمایش آب آورده بود و نمیخواست در ایران عمل کند با ما حرکت نمود. اما راجع به پرستار، چون در بعضی از خانواده‌های فرانسوی درس میداد و در اروپا هم جز یک برادر ناسازگار کسی را نداشت، اقامت در تهران را به مسافرت ترجیح داد. فصل 11. سفر دوم من به اروپا. اطلاعاتی که از زندگی ساده و هوای سوئیس داشتم سبب شد اول به آنجا بروم و بعد به جاهای دیگر تا هر نقطه‌ای که مطبوع شود برای محل اقامت خود اختیار کنم. این بود که از طریق روسیه و اتریش به شهر فرایبورگ وارد شدیم و بعد خود منفرداً برای تحقیقات به بلژیک رفتم و پس از مراجعت شهر نوشاتل را برای محل اقامت و تحصیل اختیار کردم. چون مادرم حاضر نشده بود رفع حجاب کند، در روسیه یک شال پشمی که دهقانان به سر می‌کنند برایش خریدم و برای اینکه بتواند از خانه خارج شود با مالک یک آپارتمانی که خارج از شهر نوشاتل و در کنار موازری واقع شده بود مذاکره نمودم که در تمام شرایط موافقت نمود و از خانه برای تنظیم اجاره‌نامه خارج شدیم. ولی بین راه که از من پرسید مذهب شما چیست، گفتم مسلمان و شیعه اثنی‌عشری. گفت چون در کتبی که خوانده‌ام به احوال عادات مسلمین پی برده‌ام. آن وقت که شما نماز می‌خوانید ما راحت می‌کنیم و آن وقت که شما راحت می‌کنید ما شب نشینی داریم و مسکن من هم زیر همین آپارتمانی است که می‌خواهید اجاره کنید. از این کار صرف نظر کردم. سپس آپارتمان دیگری آن هم خارج از شهر و در کنار موزار دارای 4 اتاق و یک حمام و آشپزخانه به مبلغ 600 فرانک در سال اجاره نمودم که مقارن ظهر اجاره نامه تنظیم شد و 2 ساعت بعد از ظهر که بازار داد و ستد رواج گرفت شروع به کار کردم و تا 4 بعد از ظهر تمام آنچه مورد احتیاج یک خانواده بود فراهم و آشپزی را هم که زن بود استخدام کرده روانه نمودم. ساعت 6 بعد از ظهر که همه با هم آنجا وارد شدیم چراغ‌ها روشن و آشپز مشغول به کار بود. مادرم چون قبول نمی‌کرد در ظرف چند ساعت بتوان محلی اجاره نمود و لوازمی که برای زندگی یک خانواده لازم است تهیه نمود، گفتم این خانه را برای راحتی شما صاحبش به اختیار ما گذاشت تا به فرصت بتوانیم محل مناسبی برای خود تهیه کنیم. گفت خوب و بد در همه جا هست. یکی این طور که خانه و لوازم آن را در اختیار ما گذاشت و دیگری آن طور که حاضر نشد حتی به ما خانه هم اجاره دهد. ولی معلوم نیست این صاحب خانه چه آدمی است که هرچه دارد تمام نو مانده و مثل این است که هیچ وقت به کار نرفته است. نظر به این که مادرم می‌ترسید اساسیه را درست حفظ نکنند و انتقادات مالک خانه اولی از مسلمین تحقق پیدا کند، حق مطلب را گفتم و از او رفع نگرانی کردم که از مسافرت خود بسیار راضی بود و در تمام اوقاتش به نماز و دعا می‌گذشت. پس از چندی توقف از دولاپرسن که حال معروف پاریس وقت گرفتم و او را با همان لباس به پاریس بردم که پس از یک معاینه دقیق تشخیص داد که هر دو چشم او آب آورده ولی نرسیده است و باید مدتی بعد عمل شود و چون نتیجه عمل معلوم نیست بهتر این است که گاهی یداللوز مصرف کند تا حتی الامکان دیرتر برسد. که چندی پس از ورود مادرم به تهران دکتر دمخین که حال لهستانی به تهران آمد و عمل کرد. نتیجه مطلوبه حاصل شد.
توقف مادرم در سوئیس در حدود 4 ماه طول کشید تا بادکوبه او را مشایعت کردم و بعد برای اینکه در رفت و آمد به شهر وقتم تلف نشود، محلی در شهر و نزدیک دانشگاه اجاره نمودم که بقیه مدت اقامتم در آنجا گذشت. فصل 12. تحصیلات من در سوئیس. یکی از بهترین شهرهای سوئیس فرانسه برای تحصیل شهر نوشاتل بود که وسایل تفریح و تفنن در آنجا فراهم نبود و از ساعت 9 شب هر کس در خانه خود به کار مشغول بود. برای ثبت نام میبایست در دانشگاه مدرک تحصیل ارائه دهم که چون از مدارس ایران مدرکی نداشتم، یعنی آن وقت که من میبایست تحصیل کنم ایران مدرسه نداشت، از تصدیقنامه مدرسه سیاسی پاریس برای امتحاناتی که سال اول داده بودم استفاده کردم و به نام یک محصل رسمی در دانشکده حقوق که یک مؤسسه دولتی است ثبت نام نمودم. نظر به اینکه 3 ماه از سال دوم مدرسه سیاسی را به دروس استادان حاضر شده بودم، در ژوئیه 1911 داخل پرانتز مرداد 1290 برای دادن امتحان به پاریس رفتم و چند امتحان دادم که در تمام موفق شدم. ولی چون کار دانشکده حقوق برای کسی مثل من ضعیف مشکل و تحصیل زبان لاتین نیز برایم یک کار اضافی شده بود، از رفتن به پاریس و توقف چند ماه برای ادامه تحصیل در آنجا صرف نظر کردم و از آن به بعد جداً به کار دانشکده حقوق پرداختم و در ژوئیه 1912 داوطلب امتحان 2 ساله لیسانس شدم که به واسطه پیش آمدی تصور نمی کردم توفیق حاصل کنم و آن پیش آمد این بود. یکی از خویشانم که تحصیل می کرد و با من در یک جا سکنا داشت، از من اجازه گرفت که در جشن مدارس 14 ژوئیه شرکت کند که رفت و من به انتظار او ماندم که نیامد و هرچه می‌گذشت بر نگرانیم افزوده می‌گشت تا از نصف شب 3 ساعت گذشت و هر پیش آمدی برای او در مخیله‌ام خطور می‌کرد. نظر به اینکه غذای خود را در پانسیونی زیر طبقه محل سکونت ما صرف می‌نمود، زنگ آن را زدم که خانم مدیره با یک حال نگرانی آمد و قبل از اینکه در را باز کند از هویت من سوال کرد و گفت بعد از صرف شام دیگر به اینجا نیامده است و احتمال می‌دادم که سوار قایقی شده و غرق گردیده است، چون که در آن شهر شب‌های تابستان قایقی اجاره می‌کنند و روی دریاچه گردش می‌نمایند. دوچرخه‌ای که داشتم سوار شدم و تا آفتاب طلوع نکرده بود در کنار دریاچه گشتم که چون چیزی نیافتم با حال ناامیدی و یأس به محلی که در خط سیرم بود و احمد پسرم در آنجا منزل داشت برای تحقیق رفتم. صاحبخانه گفت بعد از خاتمه جشن به اینجا آمد و اظهار نمود که چون جشن دیر تمام شد به خانه نرفتم و آمده‌ام شب در اینجا بمانم. ما هم رخت خواب نداشتیم. اکنون در اتاق احمد روی زمین خوابیده است. حال باید دید در آن وقت که ساعت 6 صبح بود و 2 ساعت دیگر من میبایست امتحان بدهم چه حالی داشتم و چقدر مشکل بود از عهده برایم، ولی از این نظر که شانس کمترین اثری نداشت برای دادن امتحان حاضر شدم و در تمام موفق گردیدم و فقط شانس در یکی از آنها مساعدت کرد و این بود که کار زیاد فرصت نمیداد روزهای قبل از امتحان انیستیتو دو جوستینین را از ابتدا تا انتها بخوانم و معنای هر کلمه ای را که از نظرم رفته بود به فرهنگ مراجعه کرده به خاطر بسپارم، چون که من مثل سایر دانشجویان زبان لاتین را در دبیرستان تحصیل نکرده بودم که موقع امتحان دچار این مشکل نباشم. در هر جلسه استاد به ترتیب فصلی از آن کتاب را مطرح می‌نمود و هر یک از دانشجویان را به نوبت صدا می‌کرد تا قسمتی از آن را ترجمه کند و من قبل از رفتن به دانشکده آن فصل را با معلم خود حاضر می‌نمودم و از سایرین بهتر ترجمه می‌کردم. ولی در روز امتحان که معلوم نبود کدام یک از فصول موضوع ترجمه قرار خواهد گرفت، مشکل بود از عهده برایم. برای این کار خیالم راحت نبود و همیشه به خود می‌گفتم چه کاری بکنم که از عهده این امتحان نیز برایم. اینطور به نظرم رسید کتاب ضخیمی را که مرکب بود از دیژست انیستیتو دو جوستینین، نول و کد، یعنی 4 کتاب امپراتور جوستینین که همیشه روی میز در جلوی استاد بود، چند بار باز کنم و ببینم کدام یک از فصول انیستیتو دو جوستینین بیشتر احتمال دارد که باز بشود. به همانها مراجعه نمایم که فصل 4 و 5 و 6 بیش از همه باز شد و من نیز همین 3 فصل را برای امتحان حاضر کردم که بر حسب اتفاق یکی از این فصول مورد ترجمه قرار گرفت و از عهده برآمدم.
خاطرات و تعلمات دکتر محمد مصدق. گوینده نسیم. تولید و پخش فایل صوتی کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. فصل 13. تألیف تز دکترا و کارآموزی در دادگستری نوشاتل. بعد از خاتمه امتحانات و گرفتن دیپلم لیسانس به لوان رفتم که با بعضی از هموطنانم معاشرت کنم و رفع خستگی بنمایم. ولی بیش از یک شب نتوانستم بمانم و برای تهیه مقدمات تز دکترا به نوشاتل مراجعت کردم که به علت خستگی نتیجه نداشت و معلوم شد اگر چندی تعطیل نکنم نخواهم توانست کار مؤثری بنمایم. موضوع تز را هم که دانشکده حقوق تصویب کرده بود راجع به وصیت در حقوق اسلامی بود که در تهران بهتر می توانستم کار کنم، یعنی اول به فارسی تهیه کنم و متخصصین اظهار نظر کنند، سپس آن را ترجمه کرده به دانشکده پیشنهاد نمایم. این بود که تصمیم گرفتم اشرف و احمد دختر و پسر بزرگم را در خانواده ای که 2 سال آنجا بودند بگذارم، با خانم و پسر کوچکم غلام حسین حرکت نمایم. ایام مسافرت و روزهای دید و بازدید در تهران موجب تعطیل کار شد و پس از رفع خستگی توانستم خوب کار کنم و از عهده برایم. پرستاری که 3 سال قبل با من از پاریس آمده و در تهران مانده بود، نزدیک خانه ما اتاقی اجاره کرده بود که شبها شام را با ما صرف می‌نمود. 3 شب گذشت که نیامد، خبری هم از او به ما نرسید و بعد معلوم شد که آن 3 شب در خانه خود هم نبوده است و تحقیقات شهربانی به این نتیجه رسید که برای تدریس به باغ پروتیوا، اکنون ضلع جنوب شرقی جاده شمیران و خیابان شاهرضا رفته و شب هنگام که به واسطه بارندگی جاده را آب گرفته و از کنار آن عبور می‌کرده در یک چاهی افتاده است که جسد او را درآوردند و در قبرستان نزدیک دولاب آن را به خاک سپردند. این واقعه بسیار دلخراش بود و ما را مغموم کرد. با تأثری که از فوت این زن با صفت داشتم، باز به کار ادامه می‌دادم و نمی‌دانم چه پیش آمده بود که نتوانستم آن را با کمک استاد خود شادروان شیخ محمد علی کاشانی تهیه کنم. با شادروان شمس العلما غریب مشورت کردم. علی اصغر ماجدی را در نظر گرفت و من نه فقط از معلومات بلکه از صحت عمل او هم در کاری که مادرم در عدلیه داشت استفاده نمودم و بعد مقدمه آن را هم که مربوط به مدارک حقوق اسلامی است با نظر استاد خود شیخ محمد علی تهیه کردم که دیگر کاری نداشت جز اینکه ترجمه شود و آن را در سوئیس بهتر می‌توانستم به انجام رسانم. توقفم در تهران بیش از 3 ماه طول نکشید که خانواده را تهران گذاشته و باز همان شهر نوشاتل را محل اقامت قرار دادم و در ضمن ترجمه تز در دارالوکاله یکی از وکلا موسوم به ژان رول کارآموزی کردم. ابتدا به اموری که مربوط به مقدمات کار و تهیه پرونده بود می‌رسیدیم. سپس از طرف او از دعاوی کوچکی که کمتر احتمال برد داشت دفاع می‌کردم و علت این بود که صاحبان دعاوی بزرگ نمی‌خواستند کارآموزی که معلوم نبود دارای چه معلوماتی است از آنها دفاع کند. موضوع یکی از محاکماتی که به من رجوع شده بود و از نظر اهمیتی که در امور اجتماعی داشت و نقل می‌کنم این بود: زنی از اتباع فرانسه ساکن شهر نوشاتل و شغل او بقال از تجارتخانه‌ای در ایتالیا مقداری قرمه خریده بود و به این عنوان که کالا فاسد بوده وجه آن را نمی پرداخت و می‌خواست شاهدی به دست آورد تا از شهادت دروغ استفاده کند. برای این کار به یک کلفتی که از دکان او برای ارباب خود آذوقه می‌خرید وجهی داد که بلافاصله بر علیه بقال اعلام جرم نمود و چون زمینه را سخت دید فرار اختیار کرد. این بود علاقه‌مندی یک کلفت به امور اجتماعی که تنها نه از پول گذشت بلکه مدتی از کار بیکار شد و مبلغی هم خرج نمود تا درسی بشود دیگران پیرامون شهادت دروغ نگردند. من در تمام مدت اقامتم همه روزه تا ظهر به کارآموزی مشغول بودم و عصرها هم با یکی از دانشجویان همدوره خود به ترجمه تز اشتغال داشتم که بعد از طی مراحل و تصویب شورای دانشکده چند روز قبل از حرکتم به ایران در پاریس به طبع رسید و منتشر گردید. مدت کارآموزی 6 ماه بود و من 9 ماه در آن دارالوکاله کار کردم و در عالی‌ترین دادگاه نوشاتل در محاکمه ای شرکت نمودم و تصدیقنامه وکالت خود را به شرط تحصیل تابعیت سوئیس از آن دادگاه گرفتم.
نظر به اینکه تحصیل تابعیت سوئیس مستلزم ترک تابعیت اصلی نیست و هر واجد شرطی بدون از دست دادن تابعیت اصلی میتواند آن را تحصیل کند و شرط تحصیل تابعیت هم این بود که درخواست کننده مدت 3 سال در سوئیس اقامت کرده و در محل اقامت سابقه بد نداشته باشد. از شهربانی نوشاتل تصدیق گرفتم و آن را به ضمیمه درخواست خود به دولت مرکزی سوئیس فرستادم که مورد قبول واقع شد. نظر به اینکه ایام تعطیل شروع شده بود و عده‌ای از فرزندان خویشان و دوستانم که آنجا تحصیل می‌کردند می‌خواستند با من به ایران بیایند، انجام کار را به بعد موکول نمودم و همه با هم حرکت کردیم و 1 روز قبل از اعلان جنگ اول جهانی وارد تهران شدیم. به واسطه پیش آمد جنگ و اشتغال به امور، اقامتم در ایران به طول کشید و گاه میشد که چند ماه از فرزندانم خبر نداشتم، ولی نظر به این که آنها در خانواده‌ای بودند که رئیس آن، پورنو، نماینده شرکت بیمه در نوشاتل، مردی با وجدان و درستکار و در آن شهر متصف به این اوصاف و خانم او هم که در قید حیات است مورد اعتماد بود و هر طریق که امکان داشت مخارج آنها را میفرستادم و مدت 5 سال آنها را ندیدم و نگران هم نبودم. فصل 14. اشتغال من در ایران پس از خاتمه تحصیل. تصمیم گرفته بودم بعد از ختام تحصیل باز مدتی از عمر خود را صرف مطالعه کنم و پاره‌ای از ابواب حقوقی را که در دانشکده مقدماتشان دیده شده بود در ایران تکمیل نمایم که بعد از ورود به تهران شادروان دکتر ولی‌الله خان نصر مدیر مدرسه سیاسی به دیدنم آمد و مرا برای تدریس در آن مدرسه دعوت نمود. این دعوت که موضوع مطالعاتم را معلوم نمود، خوشبختیم را نیز فراهم کرد. چه وقتی آرزو داشتم مثل یک شاگرد در آن مدرسه تحصیل کنم، وضعیتم اجازه نمیداد و آن روز مدیر مدرسه به خانه من آمد و مرا به جای یک استاد دعوت نمود. برای انجام این کار، کتبی را که در ایام تحصیل به ایران فرستاده بودم، شماره نمودم و کتابخانه کوچکی که از لوازم کار بود، ترتیب دادم و چون تا 20 شهریور که میبایست شروع کنم، بیش از 50 روز نبود، خانواده را در شمیران نزد مادر گذاشتم و خود در هوای گرم شهر ولی فارغ از هر گونه مزاحمت شب و روز غیر از چند ساعت که برای استراحت تخصیص داده شده بود به کار پرداختم تا آنچه برای تدریس 1 سال لازم بود حاضر کنم. اولین روز ورودم به مدرسه که مدیر کیف مرا دید پرسید محتویات آن چیست که آنقدر ضخیم شده؟ گفتم کاری است که برای تدریس 1 سال تهیه نمودم و از این که توانسته بودم در آن مدت قلیل کتب خارجی را مطالعه نموده و قانون موقت اصول محاکمات حقوقی را توضیح و تشریح کنم و آن صفحات را که از 1000 تجاوز می‌کرد به رشته تحریر درآورم، تعجب نمود و این همان کتابی است که بعد به نام دستور در محاکمه حقوقی طبع و منتشر گردید. نظر به این که در مدرسه سیاسی بیش از 2 ساعت در هفته درس نداشتم، در این فکر بودم که باز برای مطالعه موضوعی را انتخاب کنم که خبر الغای کاپیتولاسیون در ترکیه منتشر گردید و این واژه خارجی که تازه به گوش مردم می رسید سبب شده بود هر کسی سوال کند موضوع چیست و چرا ترکیه آن را الغا کرده است. چنانچه این رژیم در ترکیه روی عهدنامه ها استوار شده بود، بین دولت ایران با هیچ دولتی عهدنامه نبود و کاپیتولاسیون در ایران عملاً اجرا می گردید که باز چندی اوقاتم به مطالعه قراردادهای بین المللی که بین دولت ترکیه و دول اروپا منعقد شده بود گذشت و از این نظر که ایران هم آن را الغا کند رساله ای تحت عنوان کاپیتولاسیون ایران منتشر کردم. از انتشار آن چیزی نگذشت که اردشیر جی نماینده زرتشتیان هند در ایران با چند نفر از تجار به دیدنم آمد و اظهار نمود که در ایران کتابی راجع به شرکت‌های تجارتی منتشر نشده. خوب است در این باب هم رساله‌ای منتشر کنم که باز مدتی اوقاتم صرف این کار شد و به مطالعه قوانین مختلفی کشورهای اروپا رساله‌ای به نام شرکت سهامی در اروپا منتشر نمودم. خلاصه اینکه اوقاتم تمام به مطالعه می‌گذشت و از کارم بسیار راضی بودم تا یکی از روزهایی که شادروان حاج میرزا یحیی دولت‌آبادی به دیدنم آمد و به دنبال مطالبی که با من وقتی در سوئیس صحبت کرده بود مذاکراتی کرد و به این نتیجه رسید اگر یک عده از کسانی که در خارج تحصیلاتی کرده اند جمعیتی تشکیل دهند می‌توانند کارهای مفید به نفع مملکت بکنند که روی این نظر هیئتی از این اشخاص دولت‌آبادی، فیروز نصرت‌الدوله،
غفاری ذکاءالدوله، محمد علی نظام مافی سالار معظم داخل پرانتز اکنون سناتور نظام السلطنه، موسی شیبانی ذکاءالسلطنه و این جانب تشکیل گردید و تصمیم گرفتیم مجله‌ای به نام مجله علمی منتشر کنیم و در شماره اول آن بر حسب ذوق و معلومات خود مطالبی درج نماییم. نظر من این بود که سازمان ثبت املاک را در سوئیس که بعد از آلمان بهتر از همه جا تأسیس شده و روی آن مطالعاتی کرده بودم موضوع مقاله قرار دهم، ولی از این جهت که تأسیس چنین سازمانی نه آن وقت بلکه تنظیم دفاتری هم که بعد در ایران تأسیس گردید آن وقت عملی نبود از آن صرف نظر کردم و چون هر کس می توانست با یک سند اصیل یا مجعول نسبت به ملکی که یک قرن در تصرف دیگری بود دعوی مالکیت کند و یا بر علیه اشخاص ادعای طلب نماید و محکمه هم دعوای او را بپذیرد، قاعده مرور زمان را که در همه جا غیر از ایران معمول بود و احتیاج به هیچ مقدماتی نداشت مگر اینکه مجلس شورای ملی قانونی وضع کند، موضوع مقاله قرار دادم که بعد از انتشار باب مراوده بین بعضی از علما و من بازگردید و هر کدام نسبت به آن ایرادی گرفتند که کار از ایراد هم گذشت و آن را برخلاف شرع تشخیص دادند که موجب یأس و ناامیدی من شد. طول هم نکشید که اجتماع ما متزلزل گردید و مجله نیز از بین رفت، چون که علت موجوده اجتماع که تحصیل اشخاص بود نمیتوانست علت مبقیه هم بشود. در این فکر بودم و به خود میگفتم اگر از زحماتی که در راه تحصیل کشیده‌ام راجع به یکی از اصول حقوقی نتوانم اظهار عقیده کنم و دچار انتقادات بیجا و ناروای اشخاص بشوم، در راه خدمت به مملکت چطور میتوانم از معلومات خود استفاده نمایم که اعتبارنامه یکی از نمایندگان به عنوان تطمیع در انتخابات در یکی از شعبات مجلس مورد اعتراض قرار گرفت و مطلعی هم که برای گواهی دعوت شده بود اظهار نمود لیست 12 نفر کاندید نمایندگی تهران را که آن نماینده به من داده نام دکتر مصدق در آن نوشته شده بود، در صورتی که چند سال بود ایران نبودم، دهنده آن لیست را هم ندیده بودم و مغرضی خواسته بود مرا با کسی که انتخابش به عنوان تطمیع مورد اعتراض قرار گرفته بود همکار قرار دهد. از این پیش آمد آنقدر متأثر شده بودم که به من حال تب دست داد و مادرم که از من عیادت نمود علت را سوال کرد و بعد از اینکه گفته‌های مرا شنید اظهار نمود ای کاش به جای حقوق در اروپا طب تحصیل کرده بودی، مگر تو نمی‌دانی که هر کس تحصیل حقوق نمود و در سیاست وارد شد باید خود را برای هر گونه افترا و ناسزا حاضر کند و هر ناگواری که پیش آید تحمل نماید. چون میدانم که تو غیر از خیر مردم نظری نداری، باید بدانی که وزن اشخاص در جامعه به قدر شدائدی است که در راه مردم تحمل می‌کنند. این بیانات آن هم از زبان مادری که مرا بسیار دوست داشت و غیر از خیر جامعه نظری نداشت، آنقدر در من تأثیر نمود که آن را برنامه زندگی قرار دادم و از آن به بعد هر فحش و ناسزا که شنیدم خود را برای خدمت به مملکت بیشتر آماده و مجهز دیدم. فصل 15. عضویت من در حزب اعتدال. مجلس سوم به شادروان حسن پیرنیا مشیرالدوله نماینده تهران اظهار تمایل نمود و انتخابات تهران برای آن عده نمایندگانی که قبل از افتتاح مجلس متصدی بعضی از امور شده و از کار دست نکشیدند و همچنین آنهایی که از مجلس خارج شدند و در تشکیل دولت شرکت نمودند تجدید شد و انجمن مرکزی انتخابات مرا به عضویت یکی از انجمنهای فرعی که در مسجد سراج الملک واقع در خیابان برق تشکیل میشد انتخاب نمود. در این انجمن با شادروان علامی دهخدا که در اوایل مشروطه از دور آشنا بودم همکار شدم و همکاری صمیمانه‌ای که بین ما پدید آمده بود سبب شد یکی از روزها که می‌خواستیم با هم از مسجد خارج بشویم مرا به خانه حاج میرزا علی محمد دولت‌آبادی مقابل مسجد دعوت کند و از من بخواهد که عضویت حزب اعتدال را بپذیرم و چون سکوت کردم قرآن بیاورند سوگند یاد نمایم. از حلف وحشت داشتم چون که پدرم میرزا یوسف مصطفی الممالک صدر اعظم ناصرالدین شاه و پسر عموی خود را در خصوص یک ملک موروثی موسوم به اک واقع در قزوین در محضر شادروان حاج شیخ هادی نجم آبادی قسم داد که طول نکشید صدر اعظم از دنیا رفت و این واقعه در جامعه آنقدر ایجاد رعب نمود که کمتر کسی برای سوگند حاضر میشد
و از جریان حزب اعتدال هم که تشکیل آن مصادف با دوره دوم تقنینیه بود و من آن وقت در ایران نبودم اطلاعی نداشتم و فقط می‌دانستم 2 حزب در مملکت تشکیل شده که یکی حزب اعتدال بود و دیگری حزب دموکرات و بعد هم که به تهران آمدم میشنیدم که عده‌ای از افراد حزب اعتدال به رهبری مرحوم آقا سید حسن مدرس و حاج آقا شیرازی و عده دیگر به رهبری حاج میرزا علی محمد دولت‌آبادی و میرزا محمد صادق طباطبایی سناتور فعلی اداره می‌شوند. ولی از اینکه این 2 دسته از چه اشخاص تشکیل شده و هدف معنوی آنها چیست اطلاعات کافی نداشتم. و سکوتم نیز از این جهت بود که به شادروان دهخدا عقیده داشتم و نمیخواستم دعوت او را قبول نکنم. در قانون شرع قسم وقتی جایز است که مدعی نتواند برای اثبات ادعای خود دلایل کافی اقامه کند و حاکم برای فصل خصومت به مدعی علیه تکلیف قسم نماید. در صورتی که تقلید ما از ممالک غرب که هر کس را برای تأمین رفتار آینده اش قسم بدهند و یاد کنندگان وفا به عهد نکنند سبب شده است که رعب سوگند از دلها برود و این حربی که در زندگی ما بسیار مؤثر بود بی اثر شود. بهترین مثال این که نمایندگان دوره 5 تقنینیه طبق اصل 11 قانون اساسی در بدو ورود به مجلس قسم یاد کرده بودند به اساس سلطنت و حقوق ملت خیانت نکنند ولی به عهد خود وفا ننمودند. به این معنا شاه را که میبایست مجلس مؤسسان خلع کند نه مجلس شورای ملی که یک مجلس عادی است و از طرف ملت برای این کار معزول نشده از مقام خود برداشتند و قانون اساسی را نقض نمودند. از خلف عهد و کار خلاف قانونی هم که مرتکب شده بودند به خود نتیجه گرفتند و همگی بدون استثنا به عنوان نمایندگی مردم در مجلس 6 وارد شدند. حال کسی است که از قسم باک کند و از ترس عقوبت الهی از اتیان به حلف پرهیز نماید. کسانی که به حفظ قول معتقدند هرگز نقض قول نمی کنند، اعم از این که قسم یاد کنند و یا نکنند. خلاصه این که از خانه دولت‌آبادی که خارج شدم خود را یکی از اعضای با وفای حزب اعتدال می دانستم و روی همین وظیفه جلساتی از رهبران این 2 دسته در خانه خود تشکیل دادم که انشعاب از بین برود و هر 2 دسته وظایفی را که داشتند متفقاً انجام دهند ولی به نتیجه نرسید. سپس بعضی از اعضای مؤثر حزب من جمله دهخدا از عضویت استعفا نمود و یکی از روزها که هیئت مدیره شرکت خبریه پرورش مرکب از رجال و دوستان فرهنگ جلسه خود را تحت ریاست شادروان حسن پیرنیا مشیرالدوله در دارالفنون تشکیل داده بود، علامه و من هم در آن عضویت داشتیم. دهخدا از من گله نمود و گفت ما انتظار نداشتیم که بعد از استعفای ما شما از عضویت حزب استعفا ندهید و باز در حزب بمانید که چون این حرف منطق نداشت و استعفای آنها دلیل موجی نبود که من استعفا بدهم. گفتم شما که از مؤسسین حزب و از همه چیز آن با خبر بودید چه علت داشت که مرا به عضویت آن دعوت نمودید؟ گفت از این جهات که ببینید ما در چه آتشی میسوزیم. گفتم نفهمیده وارد شدم، بگذارید فهمیده خارج کردم. از این مذاکرات چیزی نگذشت که مهاجرت پیش آمد و عده‌ای از سران هر 2 دسته از ایران رفتند و تا خاتمه جنگ اول جهانی مراجعت ننمودند و بالنتیجه حزب اعتدال از بین رفت. فصل 16. عضویت من در کمیسیون تطبیق حوالجات. بعد از اعلان جنگ اول جهانی مستعفی الممالک نخست وزیر با کسب نظر از اشخاص خیرخواه و بصیر تصمیم گرفت در آن جنگ کشور ایران بی‌طرفی خود را حفظ کند که روی این نظر مجلس 3 پس از افتتاح به او رأی تمایل داد. ولی دولتش طول نکشید. سپس به حسن پیرنیا مشیرالدوله اظهار تمایل کرد که دولت خود را تشکیل نمود و دولت او هم دیر نپایید. نظر پیرنیا نخست وزیر این بود که از رقابت بین متفقین یعنی دولت فرانسه و انگلیس و روسیه تزاری و متحدین که عبارت بود از آلمان و اتریش به نفع مملکت استفاده کند که موفق نشد و مجبور به استعفا گردید. و علت این بود که هیچ یک از دول متحارب نخواستند بی‌طرفی ایران را رعایت کنند. دولت روسیه تزاری عده‌ای قشون به فرماندهی ژنرال باراف به ایران فرستاد
دولت ترکیه نیز که با متحدین همکاری می‌کرد، معامله به مثل نمود و در نقاط غرب قشون وارد کرد. تقاضای متفقین از دولت مشیرالدوله این بود به ترکیه اعتراض کند، ولی او از این نظر که قشون روسیه قبل از قشون ترک به ایران آمده و اعتراض به یک طرف مخالف بی‌طرفی است، آن را به این موکول نمود که روسیه قشون خود را از ایران ببرد که چون این کار نشد استعفا نمود و کاری که در مدت قلیل تصدی خود توانست بکند این بود که دست مرنارد بلژیکی خزانه‌دار را که یکی از عمال مؤثر سیاست خارجی و قائم مقام شوستر آمریکایی شده بود و از قانون معروف به قانون 23 جوزا راجع به اختیارات او سوء استفاده می‌کرد از مالیه کوتاه کند و لایحه تشکیلات وزارت مالیه را که شخصاً تنظیم کرده بود به مجلس شورای ملی پیشنهاد نمود. سپس عین‌الدوله دولت را تشکیل نمود و حاج امیر انتظام همدانی به وزارت مالیه منصوب گردید. این وزیر گذشته از اینکه از امور مالی اطلاع نداشت، صاحب عزم و تصمیم هم نبود و برای هر کار با تسبیحی که غالباً در دست داشت استخاره می‌کرد و من باب مثال در قانون تشکیلات وزارت مالیه که بعد از کناره‌گیری مشیرالدوله از کار به تصویب مجلس رسید، چند اداره که عبارت بود از تشخیص عایدات، محاسبات کل، خزانه‌داری و محاکمات پیش بینی شده بود که رؤسای هر یک از آنها میبایست تعیین شوند تا رؤسای دوایر و شعب با نظر رئیس اداره مربوطه منصوب گردند. برای این کار روزی فکر می‌نمود کسی را به ریاست خزانه‌داری کل منصوب کند و استخاره می‌کرد. اگر خوب می‌آمد راجع به ترک آن یعنی رئیس اداره را انتخاب نکند استخاره می‌نمود. چنانچه آن هم خوب می‌آمد از این انتصاب صرف نظر می‌کرد و اداره تشکیل نمی‌شد. و اگر ترک استخاره بد می آمد، آن وقت تشکیل اداره خزانه را به این موکول می نمود که نتیجه سایر استخاره ها معلوم شود و چون امکان نداشت که استخاره ها تمام خوب و ترکشان بد باشد، تا حاج امیر انتظام وزیر بود وزارت مالیه در حال فلج باقی و تعطیل بود. بعد از عین‌الدوله مستوفی الممالک در رأس دولت قرار گرفت. وثوق‌الدوله که از امور مالی مطلع و صاحب تصمیم بود به وزارت مالیه منصوب شد و قانون تشکیلات اجرا گردید. کمیسیون تطبیق حوالجات هم که یکی از تشکیلات مرکزی آن وزارت و مرکب از 5 عضو بود و مجلس شورای ملی میبایست انتخاب کند تشکیل گردید و من به عضویت آن انتخاب شدم و یکی از وظایفش این بود به درخواست پولی که هر وزارتخانه میفرستاد رسیدگی کند، چنانچه طبق اعتبارات مصوبه صادر شده بود آن را تصدیق نماید. سپس اداره محاسبات حواله صادر، وزیر مالیه امضا نموده، خزانه وجه آن را بپردازد. به طور خلاصه هیچ وجهی از خزانه خارج نشود مگر اینکه اعتباری برای پرداخت آن تصویب شده و کمیسیون هم تصدیق کرده باشد که چون بودجه کل مملکت در هیچ یک از ادوار تقنینیه تصویب نشده بود، طبق قانون انجام وظیفه مشکل بود. مجلس اول که جمع و خرج مملکت را موازنه داد اگرچه بسیار کار مفیدی بود ولی بودجه مملکت نبود، چون که بودجه پیشبینی عواید و مخارج مملکتی برای یک سنه مالی است، در صورتی که عملیات انجمن مالی آن مجلس مربوط به عواید و مخارج قبل از مشروطه بود و هر قدر از عمر مشروطیت می‌گذشت چون سبک کار و طرز تشکیلات فرق می‌نمود و در بودجه تأثیر داشت، هیچ یک از مجالس اولیه نتوانستند بودجه مملکت را تصویب کنند مگر بعضی از بودجه‌ها جزء را که مدرک کار کمیسیون قرار می‌گرفت و من باب مثال بودجه دربار سلطنتی که مجلس اول آن را در هر ماه به 30,000 تومان محدود تصویب کرده بود و اکنون باید دید که مجلس اول بین عایدات و مخارج چطور ایجاد موازنه نمود. 1. تفاوت عملی که ولات و حکام اضافه از مالیات جزو جمعی از مالیات دهندگان می‌گرفتند، بالتمام جزو عایدات رسمی دولت درآمده و بالنتیجه از این جهت که قبل از مشروطه هم قسمتی از آن به عنوان پیشکش ولات و حکام وارد خزانه می‌شد. 2. مجلس اول تیولات را الغا نمود و موضوع تیول در رژیم قدیم این بود که اشخاص متنفذ و صاحب حقوق یک یا چند پارچه از دهات اربابی یا خالصه دون را محل حقوق خود قرار دهند که این کار 2 فایده داشت. یکی این بود که ولات و حکام به عنوان فاضل کتابچه یعنی طلب از دولت نتوانند از تأدیه حقوق آنان خودداری کنند و صاحبان تیول حقوق خود را از بابت مالیات املاک اربابی و عواید دهات
خالصه حساب نمایند. دیگر اینکه تفاوت عمل املاک تیولی را اگر ملک مردم بود به نفع خود بگیرند، چنانچه خالصه و ملک دولت بود در آبادی آن بکوشند و از درآمد ملک استفاده نمایند. برای مالکین و ساکنین دهات هم این رژیم بیفایده نبود، چون که تحت حمایت صاحبان تیول قرار می گرفتند و از تعدیات مأمورین دولت مسئول بودند که پس از الغای تیولات تفاوت عمل دهات تیولی نیز وارد خزانه دولت گردید. 3. آنچه از همه بیشتر در موازنه جمع و خرج تأثیر داشت، کسر و یا قطع حقوق کسانی بود که به واسطه تمکن و دارایی احتیاج به حقوق دولت نداشتند، ولی به واسطه وضعیت خانوادگی و نفوذی که داشتند، هر سال مبلغی از خزانه مملکت استفاده می‌کردند که مجلس اول بدون استثناء و بدون هیچ ملاحظه از بودجه دربار و حقوق شاهزادگان و چون مجلسی مرکب از نمایندگان حقیقی ملت بود، نه شاه توانست حرفی بزند، نه صاحبان حقوق توانستند اعتراض کنند. خلاصه اینکه چون بودجه کل مملکت به تصویب نرسیده بود، چنانچه در یکی از مجالس اعتباری برای یکی از تشکیلات مملکتی تصویب شده بود، کمیسیون ورقه درخواست را با آن اعتبار تطبیق می‌نمود و الا با تصویب نامه‌های هیئت وزیران که مقصود قانونگذار از تشکیل کمیسیون کاملا عملی نبود، چون که رأی دهندگان به اعتبار و مصرف کنندگان هر دو وزیران بودند و هرچه می‌خواستند تصویب می‌نمودند. با این حال کمیسیون کار می‌کرد، ولی به واسطه اختلاف نظری که بین اعضا ایجاد شده بود، کارها پیشرفت نمی‌نمود و تأخیر در امور سبب شده بود وزارت مالیه وجوه درخواست‌هایی که پرداخت آن فوری بود بدون تصدیق کمیسیون تادیه کند و آنهایی که فوریت نداشت چون در خزانه وجهی برای پرداخت نبود به کمیسیون بفرستند که روی آن حرف بزنند تا هر وقت به خزانه پولی رسید وجه آنها تادیه شود. اعضای کمیسیون هم از اینکه تمام درخواست‌ها برای تصویب نمی آمد شکایت نداشتند، چون که حقوق خود را می گرفتند و رویه رژیم قدیم که هر کس کاری صورت میداد حق العملی از صاحب کار می گرفت از بین رفته بود. به واسطه مشکلات سیاسی مستوفی الممالک از کار کناره‌جویی نمود و شاهزاده عبدالحسین میرزا فرمانفرما مأمور تشکیل دولت شد و مرا که در کمیسیون تطبیق حوالجات اشتغال داشتم برای پست وزارت مالیه دعوت نمود و چند روز هم کسی را برای این کار در نظر نگرفت. شاید مادرم بتواند مرا برای قبول کار حاضر کند، ولی من از این نظر که با رویه سیاسی او مخالف بودم در آن دولت شرکت ننمودم و عدم موافقت من سبب شده بود که تا متصدی کار بود با من ملاقات نکند. ولی روزی که استعفا نمودم به دیدنم آمد و گفت از من سوال نمی‌کنی چرا استعفا کرده ام؟ گفتم بیمیل نیستم که بدانم علت استعفای شما چیست. گفت از این جهت که نوه عباس میرزا نمیبایست به ایران خیانت کند. ولی از اینکه موضوع چه بود آن روز صحبتی ننمود و اینطور شهرت داشت که قبل از استعفا از حاج امین‌الضرب خواهش کرده بود کاری بکند که عده‌ای از دولت شکایت کنند تا او بتواند آن را بهانه برای استعفا قرار دهد و از کناره‌جویی‌اش مدتی نگذشت که معلوم شد کاری که می‌خواستند و او نتوانسته بود انجام دهد چه بود. سپس محمد ولی خان سپهسالار در رأس دولت قرار گرفت. کسمنسکی رئیس اداره تجارت روسیه در ایران از من تقاضای ملاقات نمود و سابقه او با من این بود که خانهای سعدالملک محل فعلی کاخ مرمر در اجاره او بود که مال الاجاره آن را میبایست از بابت طلبی که خانم من از مالک خانه داشت تأدیه کند که چون در حساب اختلافی روی داده بود بین او و من ملاقاتی دست داد که موجب آشنایی ما شده بود. رئیس اداره تجارت آمد و اظهار نمود که با یورنیف منشی سفارت روسیه تزاری به دیدن رئیس الوزراء رفته بودم. سپهسالار به او گفت برای ریاست کمیسیونی که باید تشکیل شود شخص خوبی را در نظر گرفتم و اسم از شما برد، ولی یورنیف گفت او را هیچ ندیدم و نمیشناسم. گفتم با من آشناست، او را به شما معرفی خواهم نمود. اکنون آمده ام به شما بگویم کمیسیونی مرکب از 5 عضو تشکیل می شود که در مالیه ایران نظارت کند که 3 عضو آن را دولت ایران، 4می را دولت ما و 5می را دولت انگلیس تعیین خواهد نمود. شما به ریاست کمیسیون و با حقوق 1000 تومان در هر ماه تعیین می شوید که بانک استقراضی داخل پرانتز بانک سابق روسیه تزاری در تهران مادام العمر به شما خواهد پرداخت و چون اکثریت آن نمایندگان ایران است از این چه بهتر که این کار را قبول کنید و چندی مراقبت نمایید که امور جریان عادی خود را طی کند و بعد اگر نخواستید استعفا دهید. اکنون اگر موافقید به سفارت برویم که شما را به وزیر مختار معرفی کنم.
گفتم اگر وظایف کمیسیون این است که در مالیه نظارت کند، اکنون همین کار را می‌کنم. با این فرق که مرا مجلس شورای ملی انتخاب نموده و در هر ماه هم بیش از 200 تومان حقوق ندارم. چنانچه از این کار صرف نظر کنم و ریاست کمیسیون بین‌المللی را قبول نمایم، آیا نخواهند گفت حقوق گزاف این شغل، آن هم مادام العمر، سبب شده است که من از یک کار ملی دست بکشم و کاری که جنبه بین‌المللی دارد قبول نمایم؟ رئیس تجارت که مردی بسیار ساده بود گفت: رفع این مشکل با خود شماست. چنانچه در این کمیسیون هم به همان مبلغ قناعت کنید، هیچ کس نخواهد گفت که شما تطمیع شده اید. دیگر چون مذاکره بیفایده بود، گفتم فکر می‌کنم و به شما جواب می‌دهم که بلافاصله از سردار کبیر عضو حزب اعتدال و برادر نخست وزیر وقت خواستم و تقاضا کردم سپهسالار مرا از این کار معاف کند و آن وقت فهمیدم که فرمانفرما به چه علت از ریاست دولت استعفا کرده بود. کمیسیون مختلط تحت ریاست هنسنس بلژیکی رئیس اداره کل گمرکات و عضویت حاج محسن خان امین‌الدوله و عبدالحسین خان سردار معظم خراسانی تیمورتاش و نمایندگان روس و انگلیس تشکیل گردید. از مقابل اتاق کمیسیون تطبیق حوالجات محل کار ما به قصر ابیض رفتند و به رئیس دولت معرفی شدند که دیدار آن منظره برای هر کس که ایران را دوست می داشت بسیار ناگوار بود. من کماکان در کمیسیون تطبیق کار می کردم و هر قدر می گذشت ضعف مزاج بر من غلبه می کرد، به طوری که نمی توانستم خوب انجام وظیفه کنم و علت این بود که در 1 سال قبل، یعنی آن روزی که شایع شده بود شاه از تهران حرکت می کند و اصفهان را پایتخت قرار می دهد، به تب و دلدرد شدیدی مبتلا گشتم و به دکتر خلیل خان ثقفی دوست و همسایه خود مراجعه کردم که دوایی داد و آثارش از بین رفت. این دفعه که باز دعوت نمود، به دکتر محمود خان معتمد و دوست قدیمی خود مراجعه نمودم که تشخیص داد به مرض آپاندیست مبتلا شده ام و دکتر طبیب مریضخانه آمریکایی هم آن را تایید کرد و تا آن وقت این مرض در ایران شایع نبود و کسی هم عمل نکرده بود. دستوری که به من داد این بود روی محل درد کیسه یخ بگذارم و غیر از مایعات از قبیل سوپ و آب پرتقال غذای دیگری صرف نکنم تا ورم تحلیل برود و بتوانم برای عمل جراحی به خارج از کشور مسافرت نمایم. دستور اجرا شد و درد تخفیف یافت تا یکی از روزها که دکتر از من عیادت نمود گفت می‌خواهم با خانم و طفل کوچکم به آمریکا بروم. رئیس زرابخانه لاواشی وعده داده است که اتومبیل زرابخانه ما را به پهلوی من برساند. من نیز تصمیم گرفتم که با او حرکت کنم تا اگر در بین راه اتفاقی افتاد از او استفاده نمایم و چون تعداد اتوبوس در آن وقت کم بود، یکی از وزرای دولت وثوق هم به من وعده نمود از روس‌ها برایم یک آمبولانس صلیب احمر بگیرد. روز بعد که دکتر کرک از من عیادت نمود شرح قضیه را گفتم. او هم موافقت نمود که هر دو یک روز حرکت کنیم و با هم باشیم و برای این کار من 100 تومان به او بدهم. چند روز در انتظار ماندیم. نه از اتومبیلی که به او وعده داده شده بود، نه به من هیچ کدام اثری بروز ننمود. تصمیم گرفتیم با کالسکی چاپاری عرض راه حرکت کنیم و باز راجع به وجهی که میبایست به او بدهم صحبت شد که گفت 400 تومان و توضیح داد اگر با اتومبیل میرفتیم چون یک روز در راه بودیم 100 تومان کفایت مینمود، ولی اکنون که با کالسکی میرویم با وجهی کمتر از این نمیتوانم موافقت نمایم که آن وقت در حدود 80 لیره طلا بود. نظر به اینکه مرضم غیر از عمل علاج نداشت و بر فرض اینکه دکتر میخواست و میتوانست عمل کند وسایل کار فراهم نبود، با او ودا کردم و تصمیم گرفتم هر روز که حرکت میکند من قبل از او حرکت کنم تا اگر در راه اتفاقی افتاد برسد و دستوری بدهد و هر قدر هم که خواست بپردازم. امتیاز وسایل نقلیه راه تهران انزلی آن وقت با ارباب بهمن زرتشتی بود که گفتند دکتر پسر او را در مریضخانه آمریکایی معالجه کرده و سفارشنامه‌ای از او به عهده مأمورین راه گرفته بود و برای گرفتن مال در عرض راه به هر مسافری حق تقدم دارد. از روز حرکت او مطلع شدم و قبل از آفتاب که زمستان و هوا بسیار سرد بود با برادرم ابوالحسن دیبا و عبدالرحیم خان گماشته حرکت کردم. در شاه‌آباد اولین چاپارخانه و 4 فرسخی تهران که اسب‌ها عوض شده بود و می‌خواستیم حرکت کنیم کالسکی رسید که از آن دکتر کرک و خانمش پیاده شدند و از دیدار ما تعجب کردند. دکتر گفت که باز هم ما همسفر شدیم. گفتم سعادت یاری کرده است که با هم باشیم، چنانچه بلا تأمل به او اسب داده میشد و حرکت می‌نمود. مقصودی که داشتم تأمین نبود و برای جلوگیری از این کار نایب چاپارخانه را خواستم و به او گفتم چون ناخوشم و شب باید در یونگی امام استراحت کنم به دکتر قدری دیرتر اسب بدهید که من قبل از او به حصارک برسم و از آنجا حرکت کنم که شب در یونگی امام استراحت نمایم. نایب هم که دید مرا از اتاق با تخت خواب حرکت داده اند قبول نمود و انعامی هم گرفت و رفت.
هنوز به غروب قدری مانده بود که وارد ینگی امام شدیم و یکی از 2 اتاقی که در ایوان چاپارخانه بود گرفتیم. دکتر هم که بعد وارد شد اتاق دیگری را گرفت و به میل و اراده خود از من عیادت نمود و همین که خواست برود طبق معمول تهران عبدالرحیم خان پاکتی را که 5 تومان در آن گذارده شده بود به او داد که نگرفت و بعد از صرف شام سفارشنامه ارباب بهمن را برای گرفتن مال به نایب چاپارخانه ارائه نمود. گفت صحیح است، آن را ارباب رئیس ما نوشته است، ولی چه میتوان کرد که مالهای خسته و خوراک نخورده را هم نمیتوان از طویل خارج نمود که در این وقت شب نتوانند شما را به منزل برسانند و طفل بیگناه شما در بین راه از سرما تلف شود. چون این حرف جواب نداشت، دکتر شب را در ینگی امام بیتوته کرد. توجه من به این بود که دکتر موضوع را درک کند و انعامی بیش از معمول و متعارف بدهد و از ما زودتر حرکت نماید، ولی هنوز دکتر از خواب بیدار نشده بود که ما از ینگی امام حرکت کردیم و تا قزوین دیگر او را ندیدیم. وضعیت چاپارخانه قزوین با آنچه من قبل از جنگ دیده بودم فرق کرده بود. قبل از جنگ وسایل نقلیه و مهمانخانه در یک محل بود، ولی بعد از جنگ که محل سابق را قشون روس اشغال کرده بود، مسافرین در مهمانخانه‌های دیگر شهر منزل می‌نمودند که سورچی ما را به یک مهمانخانه‌ای برد و دکتر هم به مهمانخانه دیگری رفته بود که بعد آمد و از من عیادت نمود. سورچی که قول داده بود قبل از آفتاب کالسکه حاضر شود به عهد خود وفا نمود. از قزوین به بعد ما در تمام منازل جلو بودیم و دکتر در پشت سر ما نزدیک شهر رشت که دکتر از راه رسید و چون بیش از یک اتاق نبود و آن را هم ما گرفته بودیم، گفت یا به من هم اتاقی بدهید شب در اینجا بمانم یا اجازه دهید از اینجا حرکت کنم و قبل از اینکه به انزلی وارد شوید برای شما بلیط خریده جای شما را در کشتی حفظ نمایم. گفتم توقف یا حرکت شما بسته به نظر خودتان است. گفت تردید ندارم که هیچ کس مانع حرکت من نیست، ولی نمیدانم چطور می شود که سفارشنامه ارباب بهمن در این راه هیچ تأثیری ندارد. گفتم شاید از این جهت است که ما حق تقدم نداریم، که خندید به محض اینکه گفت اسب کالسکی حاضر شد و حرکت نمود و انتظار ما این بود که در کشتی جای ما را حفظ کرده باشد، ولی چون خرید بلیط مقید به ارائه گذرنامه بود که به دکتر داده نشده بود، بلیط برای ما خریداری نکرده بود. به هر طور بود خودمان تهیه نمودیم و با همان کشتی حرکت کردیم. شب در دریا به من بسیار سخت گذشت و صبح قبل از رسیدن به ساحل طبق قرارداد 400 منات روسی که آن وقت 100 تومان ارزش داشت به او دادم که نمیخواست قبول کند و چون تحقیق کرده بود به علت حمل قشون مدت 15 روز راه آهن بادکوبه مسافر قبول نمی کند، از من خواهش نمود که موقع عمل در بیمارستان باشد و هر وقت هم که میخواست اجازه دهند بیاید با من صحبت کند. در بادکوبه بیمارستان بزرگی بود که یکی از اطباء آلمان قبل از جنگ بنا کرده و در نتیجه پیش آمد جنگ به یکی از اطباء روسیه واگذار کرده بود که بلادرنگ وارد آنجا شدم و دکتر فین کلشتون جراح معروف مرا با حضور دکتر کرک عمل نمود و قسمتی از آپاندیس مرا که در الکل گذارده شده بود ارائه نمود و گفت اندک تأخیر سبب میشد که از این عمل نتیجه مطلوب عاید نشود. توقف من در بیمارستان به واسطه احتیاج مجروحین جنگی به اتاق طولی نکشید که از مریضخانه به هتل رفتم و چون هوای قفقاز از تهران ملایم‌تر بود به تفلیس حرکت نمودم که چندی آنجا استراحت کنم. در این اثنا تلگرافی از پتروگراد به شعاع‌الدوله دیبا ژنرال قنسول ایران در تفلیس رسید که من هر قدر زودتر به تهران حرکت نمایم که در فصل بعد از آن صحبت خواهم نمود. خاطرات و تعلمات دکتر محمد مصدق، گوینده نسیم، تولید و پخش فایل صوتی کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com فصل 17 14 ماه در معاونت وزارت مالیه. جوانی مریض و مخالف اوضاع روسیه تزاری در بیمارستان بادکوبه در یک اتاق با من بستری بود و از لحن بیانش چنین به نظر می رسید که طولی نخواهد کشید در کشور تغییرات شگرفی روی دهد. این احساسات آزادی طلبی که در روسیه شروع شده بود در ایران بی تأثیر نبود و نخست وزیر وثوق الدوله را به این فکر انداخته بود که در دولت خود تغییراتی بدهد و عده‌ای از مخالفین را موافق نماید تا بتواند باز مدتی در کار بماند. از این چه بهتر قوام السلطنه را که آن وقت میانه گرمی با او نداشت ولی برادر و خویش نزدیک بود و عده‌ای هم دوست و هواخواه داشت وارد دولت کند
و به این طریق در انجام مقصود توفیق حاصل نماید. روی این نظر وزیر مالیه استعفا نمود، قوام السلطنه عهدهدار آن وزارت گردید. قوام متصدی هر کاری که میشد میخواست مردم را به چیزهای تازه‌ای متوجه کند. عکسی از مستشاران بلژیکی دیدم که در زمان وزارت مالیه او با شال و کلاه برداشته شده و خواسته بود بفهماند که مستشاران آنقدر مطیع دولتند که حتی روزهای اسلام هم با لباس رسمی قبل از مشروطه انجام وظیفه می کنند. سابقه‌ای که قبل از مشروطه در مالیه داشتم و تحصیلاتی که بعد از آن در اروپا کرده بودم سبب شده بود که پست معاونت آن وزارت را برایم حفظ کند و تلگراف حرکت من را هم به ایران وزارت خارجه طبق دستور او مخابره کرده بود که وقتی به دیدنم آمد مرا از نظر خود مستحضر نمود. من هیچ نمیخواستم از عضویت کمیسیون تطبیق حوالجات که شغلی بود ملی و آزاد دست بکشم و متصدی کاری بشوم که استقلالم از دست برود. ولی دو چیز سبب شد که نتوانم به آن کار ادامه دهم. یکی این بود که در کمیسیون از من کار مفیدی ساخته نبود. چون که روزی 1 و یا 2 درخواست وجه به کمیسیون بیشتر نمی رسید و وجوهات دیگر بدون تصدیق کمیسیون از خزانه خارج می گردید. دیگر اینکه مادرم با مادر خانم قوام دوست بود و من طفل بودم که یکی از روزها به خانه ما آمد و سکته نمود و بعد از چندی وفات کرد. شخصا هم با قوام دوست بودم و یک روزی با هم مذاکره می کردیم که برای تحصیل به اروپا برویم و چند سال در آنجا بمانیم و آن روز بود که نخست وزیر از عده‌ای دعوت کرده بود هر کدام وجهی برای سرمایه بانک ملی بدهند و احتشام السلطنه رئیس مجلس شورای ملی هم آن را با کمال شدت و سختی مطالبه می نمود. در این اثنا بین او و ضیاءالملک همدانی سخن در گرفت. رئیس مجلس می گفت شما 1 عمر از این مملکت استفاده کرده اید و اکنون موقع آن رسیده است که برای تأسیس بانک ملی کمک کنید و گره از کار مملکت بگشایید. ضیاءالملک هم اظهار می نمود با اینکه 1 عمر به نان رعیتی قناعت کرده و از مال مملکت استفاده نامشروع نکرده ام، اکنون حاضرم فوج همدان را که ریاستش با من است با خرج خود هر کجا که بفرمایید حاضر کنم. این قبیل گفت و شنودها بین احتشام السلطنه و بعضی های دیگر هم بود که قوام السلطنه و من در یک گوشه صحبت از مسافرت اروپا به قصد تحصیل می کردیم که جلسه به همان مشاجرات لفظی گذشت و بدون نتیجه خاتمه یافت. خلاصه اینکه اصرار قوام به وسیله مادرم و روابطی که از سابق بین ما بود سبب شد که کار را به این شرط قبول کنم که ریاست اداری کل محاسبات ضمیمه کار من بشود تا کمیسیون تطبیق حوالجات بتواند در یک حدودی وظایف خود را انجام دهد. چنانچه نظر قانونگذاری به واسطه عدم تصویب بودجه کل مملکت اجرا نمی‌شد، از خزانه هم وجهی بدون تصدیق کمیسیون خارج نگردد. از آن مدتی نگذشت روابطم با همکاران سابق تیره و تار شد، چون که آنقدر روی یک ورقه درخواست حرف می‌زدند که تأخیر پرداخت سبب شده بود وزرا از وزارت مالیه شکایت کنند و برای جلوگیری از شکایت وجوهی قبل از تصدیق کمیسیون از خزانه خارج گردد. با این حال اگر به واسطه بتو جریان وجوهی قبل از تصدیق کمیسیون پرداخته میشد، تصدی من در محاسبات سبب شده بود که هیئت وزیران از تصویب بعضی لوایح خودداری کنند. وزیر و هیئت دولت هیچ کدام نتوانند تصمیماتی برخلاف مقررات در آن وزارتخانه اجرا نمایند و هر کار فقط با یک گله‌گذاری خاتمه یابد. منباب مثال یکی از تصویب نامه‌هایی که آن وقت اجرا نشد این بود: سالها قبل از مشروطه وثوق الدوله مستوفی آذربایجان بود که امیر بهادر با او سر و کار داشت و روابط این 2 نفر با هم سبب شده بود که بعد از بمباران مجلس کسی معترض وثوق الدوله نشود و روی این سوابق دولت وثوق تصویب کرده بود قبل از رسیدگی به حساب 180,000 تومان از بابت مطالبات امیر بهادر از دولت پرداخته شود و موضوع مطالبات این بود که می گفت بعد از بمباران مجلس مخارجی کرده ام که از دولت طلبکارم
و پرداخت این مخارج که برای قلع و قمع آزادیخواهان به کار رفته بود در حکومت مشروطه کاری بس مشکل و دشوار و تأدیه آن که برابر 1/100 بودجه مخارج مملکت بود سبب میشد که خزانه‌داری از تأدیه مخارج ضروری عجز پیدا کند و دستگاه دولت فلج گردد. این قبیل تصویبنامه‌ها باز هم بود که اجرا نمیشد و علت این بود که یکی از امضا کنندگان قرارداد 1907 یعنی دولت روسیه تزاری از بین رفته بود و مردم می توانستند در نیک و بد امور اظهار نظر کنند و دولت وثوق هم که متکی به سیاست خارجی بود چون یکی از همات او از بین رفته بود و بر اوضاع مسلط نبود از کار کناره‌جویی نمود و دولت‌های دیگری که بعد روی کار آمدند مرا به اصرار در سر کار نگه داشتند. هر وزیری که می آمد نه من می توانستم به واسطه قدردانی مردم از کار کنار بروم نه وزیر می توانست با من کار نکند و با نظریات من موافقت ننماید. هر کس وزیر می شد مرا به کار دعوت می کرد. من هم حاضر می شدم با کسانی که هم فکر و هم سلیقه نبودم کار کنم چون که فکر و سلیقه آنها در کار اثری نداشت و افکار عموم پشتیبان من بود. تصدی من در کار تأثیر بسیار داشت و مدت 14 ماه که در پست معاونت بودم با اینکه دولت ضعیف بود و مالیات‌ها خوب وصول نمی‌شد، عایدات نفت و کمک خارجی هم وجود نداشت، چرخهای مملکت می‌گشت. طرز کار در آن وقت این بود که هیچ نامه‌ای را وزیر نمی‌توانست امضا کند مگر اینکه من آن را دیده و برای امضا فرستاده باشم و 2 مهر هم تهیه شده بود که روی یکی از آنها عبارت به امضای وزیر و روی دیگری به امضای معاون حک شده بود که پیشنویس نامه‌های وزیر پس از امضای رونویس به مهر اول و پیشنویس نامه‌های معاون پس از امضای رونویس به مهر دوم می‌رسید. تهیه این 2 مهر سبب شده بود که بین وزیر و من ایجاد کدورت کند. وزیر میگفت بین وزیر و معاون فرق نیست که پیشنویس نوشتجات وزیر معاون از یکدیگر تفکیک شود. من میگفتم اگر هر دو مطابق قانون و در صلاحیت مملکت کار بکنند البته فرقی نیست، ولی اگر وزیر یا معاون مرتکب کار خلافی شد آیا بهتر نیست که در پرونده منعکس باشد تا مردم بدانند آن را معاون امضا کرده است یا وزیر، که چون این حرف جواب نداشت وزیر سکوت میکرد. چنانچه مردم می توانستند در نیک و بد امور اظهار عقیده کنند و پشتیبانی مردم سبب شده بود که امور جریان خود را در حدود مقررات و مصالح عمومی طی کند. عده‌ای از محیط آزاد سوء استفاده نموده از پرداخت مالیات به معاذیر غیر موجه خودداری می کردند که عدم وصول مالیات و تأخیر پرداخت مطالبات سبب شده بود که حجم مراسلات وارده و صادره آن وزارت بیش از 2 برابر عادی و معمول شود، به طوری که من نتوانم در شبانه روز بیش از چند ساعت استراحت نمایم و همه روزه 1 ساعت قبل از وقت اداری در وزارتخانه حاضر شوم و شبها آنقدر در آنجا بمانم تا هیچ کار بلا تکلیف نماند. من تمام آن زحمات را برای اینکه می توانستم به اتکای مردم خدمتی بکنم تحمل می کردم و با هر کس در هر طبقه و هر صنفی بود روی مصالح مملکت مبارزه می نمودم. قلدری و چماق در کار نبود که مردم از ترس دم نزنند و هرچه دولت میگفت بدان عمل کنند و علت پیشرفت کار این بود که طبقات اولیه ایمان داشتند و همان ایمان سبب شده بود که عده‌ای از رجال و نمایندگان مجلس سوم دست از حقوق و مقام بکشند، از تهران و شهرهای دیگر حرکت کنند و خود را در داخل و خارج از کشور دچار بدبختی نمایند. طبقات دوم و سوم نیز اکنون دارای همان عقیده و ایمان هستند، ولی از این جهت که مقامات مؤثر مملکت را عمال بیگانه در قبضه خود درآورده و انتخاب نمایندگان مجلسین را که حق ملت ایران است غصب کرده اند، نمی توانند در نیک و بد امور اظهار نظر کنند، نه کمترین اثری دارند. از مطلب بیش از این دور نشوم و در موضوعی که بودیم صحبت کنم. من تمام نوشتجاتم را می‌خواندم، آنچه را که در صلاح نبود رد می‌کردم و آنچه را که میبایست امضا کنم می‌نمودم و آنهایی را هم که میبایست وزیر امضا کند در کارتون مخصوصی برای او می‌فرستادم که بر حسب اتفاق سر و کارم با وزیری افتاد که هم ناخوش بود و هم مهمل و نسبت به سایر اوصاف او خوب است اظهاری نکنم. این وزیر که برای معالجه و تغییر آب و هوا در یکی از نقاط شمیران محلی را اجاره کرده بود، اتاقش به سبک قدیم تاقچه‌های متعدد داشت که هر روز کارتون نوشتجات را باز نکرده در یکی از آنها می‌گذاشت. نوشتجات فوری هم که روی هر کدام کاغذی قرمز رنگ الصاق می‌شد بلا تکلیف در آنجا می‌ماند که این کار قریب 2 ماه طول کشید و آن اتاق به صورت یک کتابخانه درآمد.
هجوم ارباب رجوع و صاحبان حقوق که می آمدند از شکوه الملک رئیس دفتر مطالبه جواب می کردند و عده‌ای را از انجام وظایف خود باز می نمودند، سبب شد که دیگر نتوانم آن وضعیت را تحمل کنم و به رئیس دفتر بگویم آنها را به منزل وزیر هدایت کند. این کار موجب رنجش وزیر گردید و راهی که برای رفع شکایت به نظرش رسید این بود که نوشتجات را از خود دور کند و چون وسایل موتوریزه نبود درشکه‌هایی کرایه کنند و در هر کدام عده‌ای کارتون بگذارند و روی آنها را پوشیده با یادداشت وزیر بدین مضمون به وزارت مالیه ارسال نمایند. کابینه کارتون‌ها را فرستادم. نوشتجاتی که موقع کارشان گذشته است ضبط کنید، بقیه را برای امضا بفرستید که آن را رئیس دفتر به من ارائه نمود و گفتم چه خوب بود که وزیر مینوشت بقیه را نفرستید تا موقع کار آنها نیز بگذرد. این سبک کار سبب شد که من دیگر کار نکنم و چون وزیر از نظرم مطلع شد فرزند خود را بفرستد که از من رفع کدورت کند و نتیجه این بشود که وزیر متعهد شود هر روز 3 ساعت بدون پذیرایی از واردین با من کار کند و بعد از هر کس که می‌خواست پذیرایی نماید. از این عهد فقط چند روز گذشت که دیگر به وزارتخانه نیامد و در خانه از واردین پذیرایی می‌کرد و چون غیر از اهمال علل دیگری هم برای کناره‌جویی من از کار وجود داشت و آن سوء استفاده‌ای بود که از تعبر اجناس می‌شد، تصمیم گرفتم به وزارتخانه حاضر نشوم و از ادامه کار خودداری نمایم. در آن سال که به واسطه نیامدن باران محصول خوب نبود و مالکین می‌دانستند که قیمت غلات رو به ترقی است، به هر وسیله که می‌توانستند یادداشتی از وزیر می‌گرفتند که ادارات مالیه بدهی آنها را به نرخ متوسط سال قبل تایید کند. در صورتی که نرخ متوسط 1 خروار گندم در سال قبل به 10 تومان نمی رسید، ولی در ماه‌های آخر آن سال از 100 تومان هم تجاوز می کرد. با اینکه پیشنویس نوشتجات وزیر با مهر به امضای وزیر مختوم و یادداشت وزیر هم در پرونده ضبط می شد و من مسئولیتی نداشتم، وقتی که غارت خانه قائم مقام در تبریز به علت کمبود نان به خاطرم می رسید، به خود می گفتم که آن اوضاع به سر من هم خواهد آمد، چون که وزرا در کار دوام نداشتند و مردم مرا که عضو دائمی آن وزارت شده بودم مسئول می‌دانستند. به این لحاظ صلاح در این دیدم که قبل از برداشت محصول استعفا بدهم و گریبان خود را از یک مسئولیت اخلاقی خلاص کنم. از استعفایم چیزی نگذشت که عده‌ای از هر طبقه با وسایل نقلیه به کاخ صاحب قرانیه رفتند و از دولت خواستند که از من استمالت کند و از آنجا به خانه من آمدند و مرا هم به هر طور بود راضی کردند به کار ادامه دهم. تصدی مجدد من در کار سبب شد وزیر استعفا دهد و شخص دیگری قائم مقام او بشود که کار ناتمام وزیر مربوط به اجاره تهدید تریاک را تمام کند، که چون یکی از کارهای مهم روز بود آن را به تفصیل بیان می نمایم. دولت وثوق تصویب کرده بود عواید تهدید تریاک برای چند سال که اکنون خاطرم نیست و در هر سال به مبلغ 800,000 تومان به الکساندر خان تومانیاس اجاره داده شود که طبق تصویب نامه، اجاره نامه تنظیم و 2 اثر تهدید در تمام کشور تحویل تأجر شده بود. نظر به اینکه میزان باندرولی که میبایست بلوله‌های تریاک الصاق شود در قرارداد محدود نشده بود و اینطور شهرت داشت که رئیس دولت و وزیر مالیه نفع سرشاری از آن معامله برده و در تمام مدت اجاره باز میبرند. برای تسکین افکار و تخفیف اعتراضات مخالفین، قوام السلطنه که بعد از تنظیم قرارداد متصدی وزارت مالیه شد، ماده‌ای بدین مضمون به آن الحاق نمود. باندرولی که در هر سال به مستاجر داده می شود معادل 1,450,000 تومان خواهد بود. بدین قرار معادل مال‌الاجاره‌ای که به دولت می دهد 800,000 تومان، برای مخارج اداری 250,000 تومان، برای نفع مستاجر 400,000 تومان که جمع آنها 1,450,000 تومان. چنانچه مستاجر بیش از این درخواست باندرول نمود، قیمت نصف باندرول اضافی را علاوه بر مال‌الاجاره به دولت تأدیه نماید. این ماده که نفع اضافی مستاجر را به نصف محدود نمود، اعتراضات مخالفین را هم تبدیل به نصف نمود، چون که هر قدر در ازای باندرول اضافی به دولت می رسید، مستاجر نیز همان مبلغ استفاده می کرد. علاءالسلطان مأمور تشکیل دولت شد و از تصدی مستاجر هم بیش از چند ماه نگذشته بود که به علت ناتوانی از جلوگیری مصرف تریاک بی باندرول درخواست فسخ اجاره را نمود و با اینکه طبق قرارداد حق فسخ نداشت و بر فرض اینکه ضرر می‌نمود میبایست از عهده پرداخت مال اجاره برآید. دولت فسخ او را قبول نمود. در این صورت چطور میبایست این کار فیصله یابد؟
ید مستاجر میبایست ید امانت شناخته شود، ضرر و یا نفع هر چه بود متوجه دولت گردد، یعنی مخارج بهره برداری و اداری را از 600,000 تومان قیمت باندرولی که تا روز فسخ گرفته بود کسر کند و بقیه را به دولت پرداخته حساب خود را تفریغ نماید که این کار نشد و به این فکر افتاد که به عنوان دیگری از مالیه دولت سوء استفاده نماید. وزارت مالیه آن وقت در محلی موسوم به عمارت خورشید، محل کنونی آن وزارت مقابل بنایی که اکنون متعلق به شیر و خورشید سرخ است قرار گرفته بود که من همه روز تا ساعت 22 در آنجا کار می‌کردم. بعد از اینکه دولت با فسخ اجاره موافقت نمود می‌دیدم که چند شب متوالی در یکی از اتاق‌های رو به شمال بنای شیر و خورشید سرخ که آن وقت مقر وزارت خارجه بود چراغ روشن است و رفت و آمدهایی می‌شود که گفتند به دستور وزیر کمیسیونی مرکب از بعضی رؤسا و مدیران وزارت مالیه در آنجا تشکیل شده که چون کمیسیون مربوط به کار وزارت مالیه میبایست در آن وزارتخانه تشکیل شود نه در محل وزارت خارجه موجب تعجب گردید و از آن شبها زیاد نگذشت که بین مراسلات تلگرافی دیدم قریب به این مضمون: کرمانشاه مالیه دستور داده شد اداره تهدید را از مستاجر بگیرید و بعد به عنوان امانی به او تحویل دهید. قسمت اول دستور اجرا شده و قسمت ثانی بلا اجرا مانده است. علت را توضیح دهید. چون مطلبی از آن دستگیرم نشد نوشتم محتاج به توضیحات شفاهی است که آن را یکی از کارمندان اداره تشخیص عایدات آورد و توضیح داد که مطابق صورت مجلس کمیسیون اداره مالیه هر محل میبایست اداره تهدید را از این لحاظ که مستاجر اجاره را فسخ نمود از او تحویل بگیرد و از این لحاظ که مستاجر به طور امانی عمل کند به او تحویل دهد که این دستور در تمام نقاط اجرا شده مگر در کرمانشاه. این است که سوال شده علت عدم اجرای قسمت دوم متحدالمال چه بوده است؟ برای اینکه موضوع در پرده بماند و در جراید منتشر نگردد، وزیر یک شماره آزاد از دفتر گرفته صورت مجلس را با آن شماره و امضا و مهر شخصی خود به الکساندر خان ابلاغ کرده بود و با اینکه راجع به موضوع توضیحات کافی داده شده بود، چون صورت مجلس طوری تنظیم گردیده بود که از آن چیزی دستگیر نمیشد، آن را نگاه داشتم که در خانه به دقت بخوانم که پس از مطالعه دقیق دانستم طبق ماده الحاقیه میبایست 1,450,000 تومان باندرول به مستاجر داده شد که در آن چند ماه بیش از 600,000 تومان نگرفته بود. بنابراین اداره تهدید را خود او تصدی کند تا بتواند 800,000 تومان به دولت بدهد و 400,000 تومان نفع ببرد ولو هر قدر طول بکشد. برای اینکه بیشتر اطمینان حاصل کنم عده‌ای از مدیران مطلع و بصیر آن وزارت را دعوت کردم و بدون دادن هیچ توضیحات صورت مجلس را که یکی از شاهکارهای عصر مشروطه بود به آنها دادم که مطالعه کنند و نظریات خود را کتباً اظهار نمایند که چون نتیجه مطالعات طرفین یکی درآمد معلوم شد که از تصویب و اجرای آن ضرر زیادی متوجه مالیه مملکت شده، چون که دولت تعهد نکرده بود مستاجر در هر سال 400,000 تومان نفع برد. هر معامله‌ای مستلزم ضرر و یا نفع هر دو هست و با اینکه مستاجر حق فسخ نداشت دولت فسخ او را قبول نمود و او میبایست به عنوان یک امین حساب مدت تصدی خود را بدهد. وزیری که با درخواست فسخ اجاره موافقت کرده بود قبلا استعفا داده بود. وزیری هم که صورت مجلس را تصویب و به طوری که شرح داده شد به مستاجر ابلاغ نموده بود در نتیجه استعفای دولت علاءالسلطنه در کار نبود. عین‌الدوله به فرمان شاه مأمور تشکیل دولت شده بود و اکنون باید کسی متصدی وزارت مالیه شود که اداره تهدید تریاک آنقدر در دست الکساندر خان بماند تا 400,000 تومان نفعی که می‌خواست ببرد. بنابراین وزیری که قرارداد تهدید تریاک را امضا کرده بود در این دولت نیز پست وزارت مالیه را تصدی نمود که خانه من آمد و با اینکه آدم سردی بود با من گرم گرفت و خواهش نمود به کار ادامه دهم. من هم از این نظر که مبلغی از عایدات دولت که بسیاری از مشکلات را حل می‌کرد از بین می‌رفت برای ادامه کار حاضر شدم و با خود او به وزارت مالیه رفتم و گزارشی تهیه نمودند که برای او فرستادم، ولی در تمام مدت تصدی خود آن را نگه داشت و بلا جواب گذاشت تا دولت استعفا نمود و جزو سایر نوشتجات به وزارت مالیه فرستاد. معین الملک منشی مخصوص شاه از قصر صاحب قرانیه ابلاغ نمود تا دولت تشکیل نشده معاونین در وزارتخانه ها به کار ادامه دهند و امور اداری را متوقف نکنند. نظر به اینکه قانون مجازات عمومی تدوین نشده بود و قانون مجازات عرفی هم که مدتی بعد در کابینه وثوق الدوله تنظیم شده بود در جریان دادگستری نبود که دادستان بتواند بر علیه امضا کنندگان گزارش اعلام جرم کند
و راه منحصر به فرد تعقیب این بود که طبق قانون تشکیلات وزارت مالیه مجلس مشاوره عالی مرکب از رؤسای ادارات آن وزارت تشکیل شود و به تخلفات اداری امضا کنندگان صورت مجلس رسیدگی نماید. همان روز که خوب به خاطر دارم شنبه بود. مجلس مشاوره عالی را برای روز سه‌شنبه دعوت کردم. ولی روز بعد باز تلفنی از صاحب قرانیه رسید که وزرای مستعفی به کار مشغول شوند تا دولت جدید تشکیل گردد و از این دستور وزیر سوء استفاده نمود و به رؤسای اداراتی که برای تشکیل مجلس مشاوره عالی دعوت شده بودند تلفن نمود در جلسه شرکت نکنند که روز موعود نه آمدند نه علت عدم حضور را نوشتند و فقط هانسنس بلژیکی رئیس اداری کل گمرکات نوشت چون وزیر تلفن نمود حاضر نشوم حضور به هم نرسانیدم. دیگر چون اشتغال من به کار مثمر هیچ ثمری نبود از کار کناره نمودم و پس از 1 هفته شادروان مستوفی الممالک مأمور تشکیل دولت شد و با اینکه علت کناره‌جویی من بر هیچ کس مستور نبود از من سوال نمود و من هم آنچه پیش آمده بود گفتم و از ضرری که متوجه مالیه مملکت شده بود او را مستحضر کردم که در خاتمه گفت خواهش می‌کنم از همینجا به وزارت مالیه بروید، از مشکلاتی که ممکن است روی دهد مرا خلاص نمایید و آن مشکلات جز این که در عصر مشروطه یک محاکمه قانونی شروع شده بود چیزی دیگر نبود. گفتم چه مشکلی از این بزرگتر که در خزانه وجهی نیست و همین عایدات تهدید است که باید به مصارف فوری و ضروری برسد که آن را هم به این طریق از بین برده و می‌خواهند ببرند. اکنون که می‌فرمایید به کار ادامه دهم، دخالتم در کار مشروطه به این است که از مساعدت با من دریغ نکنید تا بتوانم گفته‌های خود را ثابت کنم و ضرری که به خزانه دولت رسیده است جبران نمایم که کار مشکل‌تر شد، چون که نخست وزیر می‌خواست من به کار ادامه دهم تا مردم اطمینان حاصل کنند و بعد ببینند چه می‌شود کرد، در صورتی که من ادامه به کار را به این موکول نمودم که متخلفین محاکمه شوند و حقایق بر عموم روشن گردد که چون راهی برای متقاعد کردن من نداشت قول داد که از هر گونه مساعدت دریغ ننماید. مستوفی دولت خود را تشکیل نمود. محمد قلی خان هدایت مخبرالملک برادر حاج مخبرالسلطنه رئیس اداری محاکمات وزارت مالیه که یکی از مدعوین تشکیل دهنده مجلس مشاوره عالی بود به وزارت مالیه منصوب گردید و من همان روز دستور دادم نامه‌هایی برای دعوت رؤسای ادارات حاضر کردند که به امضای وزیر رسید و برای مدعوین ارسال گردید و چون یکی از متهمین نوشت که طبق قانون مجلس مشاوره عالی باید تحت ریاست وزیر یا معاون اداره شود، وزیر از این نظر که با من قرابت نسبی دارد، معاون هم از این جهت که خود مدعی است نمیتواند ریاست کند، نه قضاوت نمایند، نه او حاضر شد نه سایر متهمین که من به رئیس دولت شکایت نمودم و از نظر وعده مساعدتی که داده بود استنقاط کردم. مستوفی گفت از همان روز اول من میدانستم که این محاکمه سر نخواهد گرفت. شما اصرار کردید، من هم گفتم از این چه بهتر که یک محاکمه قانونی هم در این مملکت بشود. گفتم حالا هم شما ضرر نکرده اید و من دیگر به کار ادامه نمیدهم. نظر به اینکه مستوفی یک مرد ملی بود و سیاست خارجی هم بر اوضاع مسلط نبود و مردم می توانستند از اعمال بی‌رویه دولت انتقاد کنند، گفت حالا هم شما هر چه بگویید قبول می کنم. شما بگویید چه می خواهید تا آن را انجام دهم. گفتم قانون تشکیلات وزارت مالیه راجع به وظایف مجلس، مشاوره عالی و محاکمه انتظامی موجز و آیین‌نامه‌ای هم که در آن تکمیل کند تنظیم نشده است. یکی از متهمین میگوید چون وزیر با من قرابت سببی دارد نمیتواند در این محاکمه رأی بدهد و آن 3 نفر دیگر میگویند چون معاون مدعی است نمیتواند رأی بدهد نه ریاست جلسات را عهده‌دار شود، پس خوب است برای جلوگیری از هر بهانه عده‌ای دیگری از اشخاص بصیر و مورد اعتماد تعیین شوند که به اعتراضات من رسیدگی کنند و گزارش خود را به دولت بدهند تا هر قدر زودتر تکلیف مستاجر و متهمین هر دو معلوم گردد. مستوفی که تا قدری فکر نمی‌کرد حرفی نمی‌زد گفت بسیار خوب، امروز موضوع را در هیئت وزیران مطرح می‌کنیم و نتیجه را اعلام می‌نمایم که نتیجه این شد هیئت وزیران تصویب کنند کمیسیونی مرکب از 5 نفر از این اشخاص: محمد علی فروغی، ذکاءالملک رئیس دیوان تمیز، میرزا احمد خان اشتری، میرزا داوود خان علی آبادی، میرزا احمد قمی و 1 نفر دیگر که خاطرم نیست و در زندان برای تحقیق وسیله ندارم تشکیل شود به اتهاماتی که نسبت به امضا کنندگان صورت مجلس داده شده بود رسیدگی نمایند و چون متهمین گفته بودند در وزارت مالیه حاضر نمی‌شوند
کمیسیون اتاق نظام را که اکنون محل قسمتی از دادگستری است برای کار خود انتخاب کرد که باز حاضر نشدند و گفتند ما هم نسبت به معاون وزارت مالیه اعتراضاتی داریم که باید او هم محاکمه شود، که باز ناچار شدم با رئیس دولت مذاکره کنم. این مرتبه گفت شما نخواستید حرف مرا قبول کنید و بعد به مشکلاتی برخوردید که منجر به صدور تصویبنامه و تعیین هیئتی برای دادرسی گردید و اکنون دچار یک مشکل بزرگتر شده اید که می‌خواهند شما را هم محاکمه کنند. پس قبول کنید نظریات من صائب بود و حالا نمی‌دانم چه می‌خواهید بکنید که آبروی خودتان را حفظ نکنید و از دست بدهید. گفتم آبروی من وقتی از بین می‌رود که نتوانم گفته‌های خود را ثابت کنم. تصویبنامه دیگری صادر کنید که آنها هم اعتراضات خود را بکنند و در فکر آبروی من نباشید. این تصویبنامه هم صادر شد و محاکمه شروع گردید و در این وقت بود که بعضی از جراید مزدور شروع به فحاشی نمودند. من در اتاق خود مشغول کارم بودم که روزنامه فروشی مقابل بنای وزارت مالیه فریاد میزد و میگفت تکفیر معاون. روزنامه را که یک نشریه هفتگی بود و فکاهی و مدتی هم منتشر نمیشد، شکوه الملک به من ارائه نمود و موضوع تکفیر این بود که در مقدمه تز دکترای خود راجع به تاریخ و مدارک حقوق اسلامی مطالبی نوشتم، من جمله محمد صلی الله در سن 40 سالگی اعلان پیغمبری داد که در ترجمه آن را تحریف کرده بودند و قریب به این مضمون در آمده بود محمد در سن 40 سالگی خود را نماینده خدا پنداشت. سپس آنچه در اثبات بیدینی لازم بود در آن شماره نوشته شده بود. من کار ندارم که این نسبت‌ها بیجا بود یا نبود. می‌خواهم این را تذکر بدهم که هر قدر جراید مغرض و مزدور از این قبیل مطالب نوشتند بر وزن من در جامعه افزود و ظاهراً دو علت بیشتر نبود: یا حرفای مخالفین را مغرضانه و بی اصل می‌دانستند و یا اعمالم را در خیر مملکت تشخیص داده و می‌خواستند به من بیشتر اظهار اعتماد کنند تا از کار مایوس نگردم و خود را در حمایت جامعه بدانم. و غیر از این نمیتوان برای آن همه احساسات نسبت به من جهت دیگری تصور نمود. به طور خلاصه هر قدر به من توهین کردند و بد گفتند بر اعتبار و اهمیت من افزود و آن وقت پی بردم به اینکه مادرم چه حرف بزرگی زده بود که گفت وزن اشخاص در جامعه به قدر شدائدی است که در راه مردم تحمل می کنند و این پند آنچنان در من تأثیر نمود که هر وقت موضوعی پیش می آمد که با منافع مردم تماس داشت از همه چیز می گذشتم و به خود می گفتم آنجا که نفع مردم تأمین نباشد نفع افراد تأمین نخواهد بود. و همین توجه به افکار بود که وقتی رئیس دولت شدم چون مسئول نیک و بد مملکت بودم به اطلاع عموم رسانیدم هر انتقادی که جراید نسبت به اعمال من بکنند مورد تعقیب قرار نخواهند گرفت و از این اعلامیه مقصود این بود که از توقیف روزنامه و بازداشت هراس نکنند، از اعمال من و دولتم انتقاد نمایند تا چنانچه منصفانه بود من اعمال خود را با نظریات مردم تطبیق دهم و این کار سبب شود که بتوانم خدمات بیشتری بکنم و اعتماد جامعه را به خود جلب نمایم. آزادی بیان و قلم از این جهت جزء ارکان مشروطیت است که مردم را به نیک و بد امور آگاه و به شناسایی افراد هدایت می‌کنند. اگر بیان آزاد نبود و قلم کار نمی‌کرد چطور ممکن بود به هویت اشخاص و اعمالشان پی برد و چطور می‌شد که اعمال متصدیان امور را بررسی کنند و به حالشان معرفت پیدا نمایند؟ کسانی که از بیان و قلم هراس کنند و از آن جلوگیری نمایند تنها نه مرتکب عملی می‌شوند که مخالف قانون اساسی است، بلکه خدمت به اجانب و خیانت به وطن می نمایند. از مطلب دور شدم و اکنون به اصل موضوع که آغاز محاکمه طرفین است می پردازم که غیر از اعتراض به صورت مجلس راجع به فسخ اجاره تهدید تریاک 11 ادعانامه دیگر هم برای سایر اعمال متهمین تهیه می نمودم که شبها بعد از مراجعت به خانه ساعتها برای تنظیم آنها کار می کردم. محاکمه چند ماه طول کشید و چون از فحش و تکفیر پروا نکردم خواستند مرا از بین ببرند که مجبور شدم با خرج خود چند سوار مسلح استخدام کنم تا در حین عبور در وزارت مالیه مرا محافظت نمایند. محاکمه جریان خود را طی کرد که مصطفی الممالک تصمیم گرفت دولت خود را ترمیم کند. مرا برای پست وزارت مالیه و ممتاز الملک را برای پست وزارت عدلیه به شاه پیشنهاد نمود و قرار بود به اتفاق برای معرفی به کاخ فره‌آباد برویم که من در وزارت مالیه ماندم، ولی نخست وزیر ممتاز الملک را با خود برد و مرا خبر نکرد. بعد معلوم شد که بعضی از خویشان و هواخواهان متهمین رئیس دولت را تهدید کردند اگر مرا به وزارت معرفی کند با او مخالفت خواهند نمود. سپس بعضی اشخاص با من وارد مذاکره شدند که از تعقیب محاکمه صرف نظر کنم و متهمین هم با وزارت من مخالفت نکنند که چون برخلاف حیثیتم بود حاضر نشدم.
و بعد قضات مورد تهدید قرار گرفتند که در بعضی ها هم تأثیر نمود و محاکمه جریان خود را از دست داد که من در هیئت وزیران شدیداً اعتراض کردم. نخست وزیر محمد علی فروغی رئیس کمیسیون را احضار و تاکید نمود که کار جریان خود را طی کند که بعد کمیسیون جداً کار کرد و طرفین را بدین طریق محکوم نمود. 1. 2 نفر رؤسای ادارات به انفصال 3 سال از خدمت وزارت مالیه. 2. 2 نفر از مدیران به انفصال دائم از خدمت دولتی. 3. من نیز از این نظر که طبق قانون تشکیلات وزارت مالیه مجلس مشاوره عالی میبایست به دعوت وزیر تشکیل شود و من دعوت کرده بودم به کسر حقوق در مدت 4 ماه. در صورتی که با نبودن وزیر معاون نه فقط میتوانست مجلس مزبور را تشکیل دهد بلکه مکلف بود وظایف وزیر را انجام دهد، همچنان که بعد از کناره‌گیری مخبرالملک از وزارت مالیه چون وزیر تعیین نشده بود تمام وظایف او را من انجام میدادم و کمیسیون از آن اطلاع داشت. در آن وقت از میرزا احمدخان اشتری یکی از قضات سوال کرده بودند معاون چرا محکوم شد. او در جواب گفته بود از این جهت که دزد گرفته بود. اکنون تشکرات خود را به کسانی که در حال حیاتند و با من از هر گونه مساعدت در آن محاکمه دریغ ننمودند تقدیم می‌کنم و به روح رفتگان خصوصا میرزا تقی‌خان بینش برای انتشار ظرافت خود در روزنامه ستاره ایران که افکار جامعه را با چند جمله مختصر و مفید نسبت به جریان محاکمه روشن می‌ساخت درود می‌فرستم. خلاصه اینکه بعد از چند ماه کمیسیون رأی خود را تسلیم دولت نمود، ولی اعمال نفوذ مخالفین سبب شد که بلا تکلیف در کیف نخست وزیر بماند و هر وقت هم که صحبت به میان آمد بگویند صلاح خود من هم نیست که موضوع را تعقیب کنم، در صورتی که آن محکومیت هم مثل محکومیت اخیر برایم بزرگترین افتخار به شمار می‌رفت. سلیم خان ایزدی نماینده دوره 5 تقنینیه که می‌خواست به رشت برود و با سران قوای جنگل ملاقات کند به من پیام می‌فرستاد اگر مطالبی باشد بگویم که به آنها ابلاغ نماید. گفتم بگویید وضعیت ما همان است که بود و کوچکترین تغییری در اوضاع ما پدیدار نشده. چندی است که من گرفتار یک محاکمه‌ای شدم که در جراید خوانده اید و با تمام زحماتی که در این مدت تحمل کرده‌ام کمیسیون رأی صادر نمود ولی دولت نمی‌خواهد آن را اجرا کند. یادداشتی هم برای اینکه مطلب درست ادا بشود به او دادم که بعد روزنامه جنگل رسید و به دولت شدیداً اعتراض کرد. نظر به اینکه جریده مزبور مورد توجه عموم و رئیس دولت بود، سید حسین اردبیلی مدیر روزنامه ایران که آن وقت روزنامه منحصر به فردی بود که با کمک دولت منتشر میشد به وزارت مالیه آمد و گفت راجع به محاکمه‌ای که در جریان است اطلاعاتی به من بدهید و از طرز بیاناتش معلوم بود که رئیس دولت می‌خواست روزنامه دیگری هم در این باب اظهار نظر کند تا بتواند حکم را اجرا نماید. گفتم تازه این ندارم که اظهار کنم، همه می‌دانند مدتی است گرفتار این محاکمه شده‌ام و در این دولت به این شرط قبول خدمت کرده‌ام که به من کمک و مساعدت کنند تا بتوانم خرج‌های این وزارت را به یک طور بگردانم. اکنون چندیز کمیسیون رأی خود را داده ولی در چاه خود فرو رفته است. از این مذاکرات بیش از 2 روز نگذشت که روزنامه ایران هم مطالبی نوشت و حکم از کیف درآمد و نتیجه این شد که رؤسا و مدیران محکوم از کار خارج شوند و از حقوق من هم یک سورس آن هم برای چند روز بیشتر کسر نکنند، چون که من هم به صورت دیگری از کار خارج گردیدم که خوب است در این باب نیز شرحی بنگارم. محتاج به ذکر نیست که هر قدر آلمان رو به شکست میرفت احساسات ملی در ایران ضعیفتر میشد و دولت انگلیس سعی مینمود به هر طریق که ممکن بود از سیاست خود در ایران تقویت کند. دولت‌هایی آمدند و رفتند و از هر یک آنقدر استفاده نمودند تا رجال مطلوب خود را زمامدار نمود. صبح یکی از روزها که پنجشنبه بود مستوفی الممالک مرا خواست و اظهار نمود که مخالفین دولت از ایجاد هر گونه مشکلات و کارشکنی مضایقه ندارند. وضع آنان خوب نیست و همه روز عده‌ای از بین می‌روند. دولت هم نمی‌تواند برای مردم کاری بکند. این است که ناچارم آبروی خود را حفظ کنم و از کار کناره نمایم. گفتم مطلب همین است که به آن توجه کرده اید و غیر از کناره‌جویی هم چاره ای ندارید. نه پول است نه وسایل موتوری که ما بتوانیم از نقاط دوردست مخصوصا از سیستان که در آن سال محصول خوب آمده و غله همیشه در آنجا ارزان بود جنس وارد کنیم که پس از مدتی مذاکره و سنجش اوضاع مخصوصا راجع به امور مالی تصمیم گرفت در هیئت دولت موضوع را مطرح کند و تصمیم به استعفا بگیرد. عصر همان روز به فره‌آباد رفت و استعفای خود را به شاه تقدیم نمود و چون غیر از جریده ایران روزنامه دیگری منتشر نمیشد و روزهای
جمعه هم جریده مذکور تعطیل بود، از این استعفا کمتر کسی اطلاع حاصل نمود. شنبه صبح از فره‌آباد ابلاغ شد که معاونین در مقر هیئت وزیران به کار مشغول شوند تا دولت جدید تشکیل گردد که ما همگی در آنجا به کار مشغول شدیم و چیزی نگذشت که خبر رسید عده‌ای مسلح گلدسته‌های مسجد شاه را برای سنگر تصرف کرده‌اند. سپس دستجات مخالف هر کدام از این نظر که به نخست وزیر توهین کنند به مقر هیئت وزیران آمدند و طولی نکشید که شخصیت‌های مخالف دولت نیز از علما و وزرای سابق و بعضی از داوطلبان ریاست وزرا همگی در عمارت گالاری که مقر هیئت وزیران بود جمع شدند و چون بعد از استعفای دولت دیگر جا نداشت بر علیه آن سخنی ایراد کنند، فقط راجع به کمبود نان کارکنان مطعبه روزنامه رعد متعلق به سید ضیاءالدین طباطبایی مطالبی گفتند که قرار شد همه روز 60 من نان به آنها داده شود و بدین طریق موضوع خاتمه یافت. همه رفتند و جمعیت‌ها متفرق شدند و روز بعد سمسام السلطنه به ریاست دولت منصوب گردید. وزیر مالیه دولت سمسام همان کس بود که در کابینه وثوق الدوله قرارداد اجاری تهدید تریاک را امضا کرده بود و بعد از استعفای عین الدوله هم به رؤسای ادارات وزارت مالیه با تلفن گفته بود دعوت مرا برای تشکیل مجلس مشاوره عالی نپذیرند و روزی که جلسه میبایست تشکیل شود حضور به هم نرسانند. وزیری هم که صورت مجلس کمیسیون رؤسا و مدیران وزارت مالیه را با مهر شخصی خود به الکساندر خان ابلاغ کرده بود و قبل از تشکیل دولت سمسام این دو وزیر مخالف بودند. هر دو عضو دولت شدند و برای پیشرفت کار دست از مخالفت کشیدند که به جهات مجبور میخواستم دیگر در وزارتخانه حاضر نشوم، ولی به خود میگفتم که مخالفینم خواهند گفت اگر از کار کناره جویی نمی‌کردم این وزرا هم نمیتوانستند مرا از کار بردارند و ضرری متوجه دولت نمیشد. این بود که تصمیم گرفتم باز چند روز به کار ادامه دهم و ببینم وضعیت چطور می شود که از حسین اعلی وزیر فواید عامه نامه‌ای رسید که مضمونش این بود: چون وزیر جدید مایل نیست با شما کار کند خواستم اطلاع بدهم که قبل از اتخاذ هر تصمیم اگر خودتان کناره‌جویی کنید بهتر است که تکلیف از من ساقط شد و بعضی ها هم که از این کار راضی نبودند و اعتراض نمودند نامه را به آنها نشان دادم. این بود سرگذشت 14 ماه خدمت من در وزارت مالیه. توضیح: اسامی وزیران مالیه در کابینه‌های مورد ذکر چنین است: 1. در دولت وثوق الدوله مشارالملک، 2. در دولت علاءالسلطنه محتشم السلطنه و بعد ممتاز الدوله، 3. در دولت عین الدوله مشارالملک، 4. در دولت مصطفی الممالک مخبر الملک و بعد مشارالسلطنه، 5. در دولت سمسام السلطنه مشارالملک. خاطرات و تعلمات دکتر محمد مصدق. گوینده نسیم. تولید و پخش فایل صوتی کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. فصل 18. عضویت من در جمعیت دموکرات ضد تشکیلی. پس از کناره‌گیری از معاونت وزارت مالیه بدون هیچ سابقه و اطلاع قبلی، کارتی از جمعیت دموکرات ضد تشکیلی رسید که به عضویت آن انتخاب شده بودم. توضیح آن که در جنگ اول جهانی که سران حزب اعتدال و حزب دموکرات از ایران مهاجرت کردند، عده‌ای از اعضای حزب دموکرات در تهران از این نظر که ارتباط بعضی از افراد حزب با سیاست خارجی ممکن است حزب را تحت تأثیر قرار دهد و تصمیماتی اتخاذ کنند که برخلاف مصالح حزب و منافع مملکت تمام شود، اینطور عقیده داشتند مادام که سران حزب در خارج از کشور به سر میبرند از اتخاذ هر گونه تصمیمی به نام حزب خودداری شود، در صورتی که عده دیگر را عقیده این بود که مهاجرت بعضی از سران حزب نمی بایست حزب را از فعالیت‌های سیاسی باز بدارد و نتواند وظایفی را که طبق مرامنامه دارد انجام دهد. این دو نظر که با هم شدیداً مخالف بود سبب شد که در حزب انشعاب روی دهد و آن دسته از اعضا که نمی‌خواستند به نام حزب کاری بشود به دموکرات ضد تشکیلی مشتهر گردند و به هر عملی که از هر دولت و برخلاف مصالح مملکت صادر می‌شد در جراید مسلکی و همفکر اعتراض کنند و با دولت وثوق که یک دولت دست نشانده خارجی و از نظر اجرای یک سیاستی به تمام معنا استعماری تشکیل شده بود، مبارزه دامنه‌داری را شروع نمایند.
تشکیل دولت وثوق طبق نقشه‌هایی بود که چند ماه قبل از تصدی او به کار ترسیم شده بود و به واسطه تلقین عمال سیاست خارجی در خود دولت‌ها و در خارج اجرا می‌گردید. از این چه بهتر که دولت‌های مورد اعتماد جامعه کاری بکنند و برای تشکیل دولت مطلوب سیاست خارجی و کارهای او زمینه‌هایی که لازم بود حاضر نمایند. زمینه اول این بود: روزنامه رد به مستوفی رئیس دولت بد نوشت و توهین کرد، ولی به جای عفو، اغماض و یا توقیف همان یک روزنامه، بعضی از وزرا چنین اظهار نظر کنند که توقیف یک روزنامه مخالف بی‌طرفی است و بهتر آن است که تمام جراید توقیف شوند و غیر از روزنامه ایران که با کمک دولت منتشر میشد و یک جریده نیمرسی بود، روزنامه‌های دیگر تمام در محاق تعطیل درآیند. من در هیئت وزیران بودم که صبا مدیر روزنامه ستاره ایران از وزیر کشور درخواست نمود شماره اخیر آن را که حروفش چیده شده بود منتشر کند که مورد موافقت قرار نگرفت و تا آن وقت غیر از زمان محمد علی شاه، آن هم بعد از بمباران مجلس، سابقه نداشت که دولت از انتشار تمام جراید جلوگیری کند. با این حال این تصمیم در افکار زیاد تأثیر بد ننمود، چون که عده‌ای از جراید از هر گونه توهین به اشخاص از مرده و زنده خودداری نداشتند و جامعه از طرز رفتار این جراید ناراضی بود و شخص مستوفی الممالک هم که مورد اعتماد جامعه بود، دولت او هرچه می‌کرد مردم از نظر بد تلقی نمی‌کردند. سمسام السلطنه هم که مردی وطن پرست بود، با پیشنهاد برقراری حکومت نظامی از این نظر که تا افتتاح دوره 4 تقنینیه دوام کند موافقت نمود. دیگر نه روزنامه‌ای بود که افکار جامعه را منتشر کند، نه آزادی و اجتماعی که مردم بتوانند از اعمال دولت انتقاد نمایند. قانون حکومت نظامی که مجلس دوم آن را برای حمایت از مشروطیت تصویب کرده بود، بر علیه آزادی و مشروطه به کار رفت و به قول معروف در حکم مرغی قرار گرفت که در عروسی و عزا هر دو آن را مصرف کنند و یا در حکم تپانچه‌ای که دوست و دشمن هر دو از آن استفاده نمایند. دولت متکی به افکار عمومی آن را بر علیه عمال بیگانه و دولت‌های دست نشانده سیاست خارجی آن را بر علیه آزادی به کار بردند و هر کدام به منظور خاصی از آن حسن استفاده یا سوء استفاده نمایند. اگر به واسطه توقیف جراید و منع اجتماعات نتوانستند با دولت سمسام مبارزه کنند، برای تشکیل یک دولت متکی به سیاست خارجی راه مسدود نبود، همچنان که احمدشاه هم با صدور یک دستخط وثوق الدوله را به ریاست وزرا نصب و سمسام را عزل نمود و تا انعقاد قرارداد از کاری که برخلاف قانون اساسی کرده بود متأثر نبود. ولی بعد که توجه نمود اگر سمسام را عزل نکرده بود از انعقاد قرارداد مسئولیتی متوجه او نشده بود، میخواست از هر فرصتی که پیش آید استفاده کند و این لکه ننگ را از دامن خود بزداید و آن وقتی بود که شاه را برای تایید قرارداد به لندن بردند و برای این کار مجلسی برپا کردند، ولی با تمام اصراری که وزیر خارجه و تهدیدی که نایب السلطنه سابق برای تایید آن نمود حاضر نشد حتی یک کلام در نطق رسمی خود از آن اسم ببرد یا در این باره حرفی بزند. من آن وقت در سوئیس بودم و از شخص مطلعی شنیدم که با آن همه اصرار و تهدیدی که کردند شاه زیر بار نرفت و گفت از من دعوتی کرده اند، باید تشکر کنم. صحبت از قراردادی که تا مجلس آن را تصویب نکند معتبر نیست، مورد ندارد و این مقامات منفی سبب شد که مردم وطن پرست در مملکت به شاه تعصی کنند و آنقدر با قرارداد مخالفت کنند تا دولت انگلیس از اجرای آن مایوس شود و برای اجرای سیاست خود در ایران فکر دیگری بنماید. خلاصه این که شاه به واسطه مخالفتی که نمود از بین رفت و خوشنام آن پادشاهی که در خیر مملکت از سلطنت گذشت. بعد از تشکیل دولت وثوق تنها نه موافقین دولت سمسام بلکه مخالفین آن هم که تصور می‌نمودند از تشکیل دولت وثوق خطری متوجه مملکت می‌شود با آن مخالف شدند. و یکی از روزها که سمسام السلطنه به خانه من آمد، ابتدا به ساکن و قبل از هر صحبتی گفت: عجب شکری خوردم که شهر را نظامی کردم. گفتم صحیح است، که خندید. سپس اظهار نمود نه روزنامه‌ای هست که مردم اظهار کنند، نه آزادی که در یک جا جمع شوند و نسبت به اوضاع ابراز عقیده نمایند. این است که تصمیم گرفته ایم مجلس روزه‌ای برپا کنیم و بدین وسیله خطراتی که متوجه مملکت می شود گوشزد نماییم.
روزه در مسجد شیخ عبدالحسین معروف به مسجد آذربایجانی ها سر گرفت و از همه جا جمعیت هجوم کرد و هر کس می‌خواست وزیر یا رئیس دولت بشود آنجا می‌آمد. وعاظ هم آنچه لازم بود می‌گفتند و از سوابق سیاسی رئیس دولت مردم را برحذر می‌نمودند و چیزی نمانده بود ایام عزاداری تمام شود که رئیس دولت در فرح‌آباد به شاه شکایت نمود و او را به استعفای خود تهدید کرد و همین که به شهر رسید دستور داد چادر را بیاندازند و مردمی را که برای استماع ذکر مصیبت جمع شده بودند متفرق کنند که از همانجا عده‌ای به خانه سمسام السلطنه رفتند و بعضی‌ها هم در فرح‌آباد تحصن اختیار کردند و این تظاهرات چند روز و چند شب ادامه داشت تا اینکه از هر دو جا بدون اخذ نتیجه متفرق شدند و عده‌ای از مخالفین دولت من جمله میرزا تقی‌خان و کمال السلطان صبا مدیر روزنامه ستاره ایران را که با من ارتباط داشتند دستگیر و به قزوین تبعید نمودند. قبل از تشکیل دولت وثوق، سلطان العلمای بروجردی وکیل دوره 4 تقنینیه به خانه من آمد و گفت عنقریب دولت او تشکیل می شود. چنانچه مایل باشید در این دولت شرکت کنید. یکی از پست‌های وزارتی را برای شما حفظ کند که از نظر مخالفت مرامی عذر خواستم. چیزی نگذشت که اداره تشخیص عایدات آتش گرفت و این کار عنوانی شد که وزیر مالیه خانه من بیاید و مرا برای تشکیل مجدد آن اداره و جلوگیری از خسارت دولت دعوت کند که چون نمی‌خواستم در آن دولت کاری قبول کنم موافقت خود را موکول به استخاره نمودم. ولی عصر آن روز که وزرا به فرح‌آباد رفتند به عرض شاه رسانیدند و مرا در مقابل کاری انجام شده قرار دادند که چون در حدود 5 سال بود 2 فرزندم در اروپا بودند و ندیده بودم از قبول کار معذرت طلبیدم. از ایران رفتم و متجاوز از 1 سال در سوئیس به سر بردم. فصل 19. سفر سوم من به اروپا و مراجعتم از طریق بوشهر به ایران. تصمیم مسافرتم سبب شد که ابوالفضل میرزا عضدالسلطان شوهر خواهرم برای دیدار فرزندان خود که قبل از جنگ آنها را در خانه‌هایی گذاشته بودم با من هم سفر شود. بعد شعاع السلطنه هم تلفن نمود در مسافرت با هم باشیم که عده مسافرین با دختر وی و ابوالحسن دیبا برادرم به 5 نفر رسید. در اون وقت سیاست خارجی با دولت وثوق کمک می‌کرد. ویژه مرتباً 360,000 تومان به دولت وام می‌داد که تأخیر پرداخت حقوق موجب عدم رضایت صاحبان حقوق نشود و دولت بتواند افکار جامعه را جلب کند و خود را برای اجرای سیاست خارجی مجهز نماید. و همچنین برای ارضای جماعتی دولت تصمیم گرفت هر کسی حقوق داشت که می‌خواست واگذار کند آن را در ازای پرداخت 4 برابر وجه نقد خریداری نماید و این همان حقوقانی بود که مجلس اول یا مبلغی از آن کسر نموده و یا تمام را ابقا کرده بود. ولی نظر به اینکه وضعیت مالی مملکت رضایت بخش نبود دولت بیش از 50% نمی پرداخت و احتمال می رفت که باز از این هم تنزل بکند و یا از بین برود که من نیز 12,000 تومان حقوق خود را که بیش از 600 تومان عایدم نمیشد در ازای 4,800 تومان به دولت واگذار کردم که 2,800 تومان به قروضم رسید و 2,000 دیگر را که آن وقت در حدود 20,000 فرانک سوئیس بود برای مخارج مسافرتم به اروپا تخصیص دادم. بقاءالملک برادر حسین سمیعی ادیب السلطنه که در سال اول جنگ از ایران مهاجرت و در اسلامبول اقامت نمود از من تقاضا نمود معادل 1,000 تومان منات روسی با خود ببرم و در اسلامبول به ادیب السلطنه تسلیم کنم و در جواب سؤال من چرا ارزهایی که داد و ستد می شود تهیه نمی کنید و مناتی که از رواج افتاده است می فرستید، اظهار نمود اکنون 100 منات در تهران 3 تومان ارزش دارد در صورتی که در اسلامبول در حدود 10 تومان معامله می شود و 1,000 تومان مناتی که شما ببرید کار 3,000 تومان را خواهد کرد. گفتم اگر مناتها در راه سرقت شود با من چطور معامله خواهند کرد؟ گفت اگر شما چنین اظهاری بکنید کسی از شما چیزی مطالبه نخواهد نمود و در همین زمینه نوشته‌ای به من سپرد. من هم 2,000 تومان خود را منات خریدم که در اسلامبول به فرانک سوئیس تبدیل کنم که از حسن اتفاق هیچ کدام در عرض راه سرقت نشد و سالم به مقصد رسید. در قزوین به هر وسیله‌ای که بود بینش و صبا را در خانه‌ای که دولت آنها را توقیف کرده بود دیدم. در عرشه کشتی هم که به بادکوبه می‌رفت نوایی نیرالسلطان را که جزء تبعید شدگان به قزوین بود ملاقات نمودم.
سلطان یکی از اشخاص وطنپرست بود که روزنامه صدای ایران را منتشر می‌کرد و نظر به این که با یکی از متهمین وزارت مالیه دوستی داشت، موقعی که محاکمه آنها در جریان بود با من روابطی نداشت. ولی بعد که دولت وثوق تشکیل شد همه با هم مربوط شدیم و در تهران و اروپا همکاری کردیم. او در پاریس و من در سوئیس از مخالفین سرسخت قرارداد بودیم و اعتراضات خود را به جامعه ملل تقدیم نمودیم. نظر به این که در جریان جنگ مشکلاتی برای مسافرت ایجاد شده بود، توقف ما در بادکوبه و تفلیس و باتوم برای به دست آوردن جا در راه آهن و کشتی هر کدام در حدود 10 روز طول کشید. و ظرف این مدت منات در اسلامبول تنزل کرد. منات‌ها را که به ادیب‌السلطنه دادم تصور می‌کردم به قدر 2000 تومان خوشوقت شود. آنها را گرفت و چیزی هم نگفت و مثل این بود که ناراضی است. من ناچار شدم علت را سوال کنم. گفت آن وقت که بقاءالملک از شما خواهش کرده بود منات در اسلامبول 3 برابر ارزش تهران معامله می‌شد، ولی اکنون بیش از همان 1000 تومان عاید من نخواهد شد و من از این جهت که شما را زحمت داده‌ام بسی متاسفم. و حق مطلب این بود که گفت چون که با خود من هم در اسلامبول کسی بیش از این معامله ننمود. شعاع‌السلطنه و عضدالسلطان به دیدن محمد علی میرزا برادر خود رفتند و مجلس عقدی هم برای وصلتی که بین محمد نبی میرزا و شعاع‌السلطنه صورت می گرفت منعقد کردند. ولی من به دیدن شاه مخلوع نرفتم. تا یکی از روزها احتشاءالسلطنه سفیر کبیر با من مذاکره نمود و اینطور مصلحت دانست به دیدن او بروم که با تعیین وقت این کار شد و صحبت در اطراف مخالفت‌هایی دور زد که شاه با آزادیخواهان و مشروطه طلبان کرده بود. ما در اسلامبول نیز چند روز طول کشید تا یک کشتی فرانسوی که در جنگ مورد اصابت قرار گرفته بود به اسلامبول رسید و توانستیم به مقصد رومانی حرکت کنیم و از آنجا با راه آهن مسافرت خود را ادامه دهیم. و چون اولین دسته مسافری بودیم که بعد از اعلان آتش‌بس از ترکیه به کنستانسا رسیدیم، چند ساعت در کشتی ماندیم تا تلگرافی که از اسلامبول راجع به ورود ما مخابره کرده بودند رسید و اجازه دادند از کشتی خارج شویم. راه آهن کنستان را بخاراست به قدر مسافرین جا نداشت که من و عده‌ای از مسافران از نردبان واگن بالا رفتیم و قسمت زیادی از خط سیر را روی سقف به سر بردیم. شعاع‌السلطنه باز از این نظر که عموی پادشاه است و مأمورین رسمی باید وسایل حرکت او را فراهم کنند، می‌خواست چند روز ما را در بخاراست معطل کند که به خواهش من از این کار صرف نظر کرد. گذرنامه خود و دخترش را به من داد که مثل گذرنامه خودم جریان رسمی را طی نمود. قنسول ایران در بخاراست که از قوم یهود بود و این خدمت افتخاری را برای استفادات دیگری می‌نمود، از ویزای تذکره عضد و من برای ورود به سوئیس خودداری نمود و گفت پسر خود من هم که می‌خواست برای تحصیل به سوئیس برود قریب 40 روز طول کشید تا اجازه ورودش از آنجا رسید. گفتم چون ما نمی‌توانستیم در اینجا به انتظار صدور اجازه بمانیم، تذکره ما را هم مثل سایر گذرنامه‌ها برای پاریس ویزا کنید که این کار شد و توقف ما در آنجا بیش از 2 روز طول نکشید و از ممالکی که قبل از جنگ به آن صورت وجود نداشت گذشتیم و هنوز مسافتی مانده بود که به خاک سوئیس برسیم. بازرسانی از آن دولت وارد راه آهن شدند و پس از ملاحظه گذرنامه‌ها به هر یک از مسافرین کارت‌هایی برای آنچه از خاروبار در این کشور جیره‌بندی شده بود دادند، ولی به عضد و من از این جهت که اجازه ورود نداشتیم داده نشد و در جواب سوال من چنانچه در ایستگاه لوزان پیاده شویم مشمول چه مجازاتی می‌شویم گفتند پلیس شما را خارج خواهد نمود. گفتم این که چیزی نیست و ما پیاده می‌شویم. سپس یکی از آنها ما را زیر نظر گرفت که ببیند چه طریقی اتخاذ می‌کنیم و همین که ترن به ایستگاه لوازان رسید و دید که ما در شرف پیاده شدنیم گفت تذکره ها را بدهید و بعد پیاده شوید. گفتم چقدر کار ما سهل شد، این هم گذرنامه ها. سپس گفت چون کارت جیره بندی ندارید چه می‌کنید؟ گفتم مشکل بزرگ ما با تسلیم گذرنامه حل شد، این مشکل هم به دادن پول حل خواهد شد. گفت معلوم می شود که شما سابقا در سوئیس بوده اید. گفتم بلی، سوئیس برای من مثل یک وطن ثانوی است که از این حرف بدش نیامد. دستی به من داد و ما پیاده شدیم. و اما راجع به اجازه اقامت، چون در هتل اعلان شده بود که هر مسافری باید پس از 23 ساعت توقف جواز اقامت خود را ارائه دهد، همه روز قبل از انقضای مدت جا عوض می‌کردیم تا در نتیجه اقدامات میرسحام‌الدین غفاری ذکاءالدوله وزیر مختار ایران در سوئیس اداره پلیس بیگانگان جواز اقامت ما را صادر نمود و توقف ما در آنجا طبق مقررات درآمد. من همیشه در این فکر بودم اگر روزی نتوانم در ایران به وطن خود خدمت کنم، محل اقامت خود را در سوئیس قرار بدهم و از همین لحاظ در آنجا کارآموزی کرده تصدیقنامه وکالت گرفتم و چون استفاده از این شغل موکول به تحصیل تابعیت بود، درخواست تابعیت نمودم که شرح آن در فصل 13
هم گذشت، ولی توقفم در تمام مدت جنگ در ایران سبب شده بود که کارم ناتمام بماند و به واسطه پیش آمد جنگ عده زیادی از ملل مختلف از آن دولت درخواست تابعیت کنند و دولت نیز برای احتراز از هر گونه مشکلات مدت اقامت 3 سال را که یکی از شرایط قانون سابق بود به 10 سال افزایش دهد تا کمتر بتوانند درخواست تابعیت نمایند. و چون مدت اقامت من در سوئیس بیش از 4 سال نبود، مشمول مقررات قانون جدید نگردیدم. در آنجا بود که قرارداد 9 اوت 1919 معروف به قرارداد وثوق الدوله بین ایران و انگلیس منعقد گردید که باز تصمیم گرفتم در سوئیس اقامت کنم و به کار تجارت بپردازم. مقدار قلیلی هم کالا که در ایران کمیاب شده بود خریده به ایران فرستادم و بعد چنین صلاح دیدم که با پسر و دختر بزرگم که 10 سال بود وطن خود را ندیده بودند به ایران بیایم و بعد از تسویه کارهایم از ایران مهاجرت نمایم. این بود از همان راهی که رفته بودم به مقصد مراجعت به ایران حرکت نمودم. ورودم در میلان تصادف نمود با خبر تصرف بادکوبه به دست کمونیست ها. از آنجا به نقطشین رفتم. شاید بتوانم تذکره خود را از خط هندوستان تحصیل کنم. از آنجا به جای دیگری رفتم. شاید بتوانم تذکره خود را از خط هندوستان تحصیل کنم. مفخرالدوله وزیر مختار که از دوستان قدیم من بود به این کار موفق نشد و چون مسافتی از راه طی شده بود به مسافرت ادامه دادم. در استانبول مشاورالممالک انصاری سفیر کبیر ایران در کشتی به دیدنم آمد و گفت گرچه از این طریق مسافرت خالی از اشکال نیست، اکنون که مسافت زیادی طی شده خوب است ادامه دهید. شاید بتوانید مشکلاتی که هست حل نمایید. در باتوم نیز به وسیله تلگراف از نبوی معززالدوله ژنرال قنصول ایران در تفلیس استفسار نمودم. او هم همینطور اظهار نظر نمود و در تفلیس کسی را معرفی کرد که مرا به خاک ایران برساند و از هویت او همین بس که گفت این همان کسی است که شخصی را در جلوی همین قنصولگری به خاک کشید و چون من به هیچ چیز اهمیت نمیدادم جز اینکه خود را زودتر به ایران برسانم و فرزندانم را که هر دو در مسافرت ناخوش شده بودند مداوا نمایم، از مسافرت با او امتناع نکردم و با هم به محلی رفتیم که از بعضی اشخاص برای تسهیلات در عبور توصیه‌هایی بگیرد. چند نفر آنجا بودند و معلوم بود که انجمن سری دارند. یکی از حضار از من راجع به روابطم با حیدر اغلا سوال نمود. گفتم ایامی که او در ایران وارد سیاست شده بود من در اروپا تحصیل می‌کردم. از آنجا که بیاناتم صادقانه تلقی شد از دادن توصیه مضایقه نکردند و با راهنما به هتل آمدیم که وسایل حرکت خود را فراهم کنیم. بعد از معاینه اشیا و لوازم مسافرتم اظهار نمود پلی که در روی رود کورا بود منفجر کرده اند و قبل از رسیدن به رود مسافرین باید از راه آهن پیاده شوند، مسافتی را پیاده بروند، سپس با کرجی از رود بگذرند و باز مسافتی را طی کنند تا بتوانند با راه آهن دیگر مسافرت نمایند و حمل این اشیا در این راه گذشته از اینکه خالی از اشکال نیست، دستهای خود را هم باید با دود سیاه کنید تا شما را فردی سرمایه‌دار ندانند که چون طی چنین مسافرتی با دو ناخوش کاری بسیار دشوار بود و بعد معلوم نبود سرنوشت ما چه خواهد بود. از آن طریق صرف نظر کردم و از راهنما عذر خواستم و به این فکر افتادم که از طریق دیگری به مقصود برسم. در آن وقت ممکن بود از 2 راه دیگر به ایران مسافرت کنند، یکی راه ایروان به تبریز و دیگری راه ولادی قفقاز به مشهد داخل پرانتز بابلسر فعلی که چون از طریق اول به واسطه نبودن وسایل خصوصا با 2 فرزند مریض مسافرتم عملی نبود متوجه راه دور شدم. به دستور ژنرال قنصول اتومبیلی تهیه نمودند که با پرداخت 40,000 منات مرا به پتروسکی برساند و از آنجا از طریق دریا وارد بابلسر شویم. ساعتی چند قبل از حرکت خبر رسید کمونیست‌ها در بند را تصرف کردند که از این طریق نیز مایوس شدم و چون ناامنی در تفلیس رو به شدت می‌گذاشت از همان خطی که آمده بودم به سوئیس مراجعت کردم. از ورودم چیزی نگذشت تلگرافی از مشیرالدوله نخست وزیر رسید که مرا به وزارت عدلیه منصوب کرده بود. این بهترین وسیله بود که می‌توانستم خود را به ایران برسانم. برای رفع خستگی و بهبودی حال فرزندانم درخواست نمودم اجازه دهند پس از 40 روز به ایران حرکت کنم.
که مورد موافقت قرار گرفت و داشتن یک مقام رسمی سبب گردید که سفارت انگلیس بدون هیچ اشکال گذرنامه مرا از طریق هندوستان ویزا کند. محمد علی فروغی ذکاءالملک رئیس دیوان عالی تمیز که در دولت وثوق به عضویت هیئت نمایندگی ایران در جامعه ملل تعیین شده و به اروپا رفته بود و بعد از تصویب قرارداد تحت الحمایگی ایران باز در پاریس توقف کرده بود و با وزیر خارجه کار می‌کرد به دیدنم آمد. نظر به این که تصور کرده بود رانی که راجع به محکومیت من در محاکمه رؤسا و مدیران وزارت مالیه داده بود سبب شود ریاست او را در دیوان مزبور حفظ نکنم، از من دعوتی در بواد و بلند به شام کرد. سپس تقاضا نمود مقامش کماکان محفوظ بماند که من موافقت کردم. از مارسی با یک کشتی که 15 روز بعد به بمبئی میرسید حرکت کردم و از بحر احمر که میگذشتم یک شب پس از صرف شام سرپرستی کاکس، همان وزیر مختار انگلیس که قرارداد وثوق‌الدوله را امضا کرده بود و به سمت کمیسر عالی انگلیس به بغداد میرفت، خود را به من نزدیک نمود و بعد از معارفه سوال کرد چند روز در بمبئی میمانم و بعد به کدام یک از بنادر خلیج فارس وارد میشوم. گفتم توقف من در بمبئی زیاد نخواهد بود و مایلم در بصره پیاده شوم و از آنجا با راه آهن به بغداد مسافرت نمایم که وعده داد در عدن تحقیقات کند و مرا از چگونگی وضعیات آن هر دو مطلع نماید. شب دیگر باز پس از صرف شام نزدیک من آمد و گفت تحقیقاتم به این نتیجه رسید که راه آهن بغداد را اعراب خراب کرده اند و اکنون از این خط نمیتوان عبور نمود. گفتم در این صورت ناچارم در یکی از بنادر ایران شاید بوشهر پیاده شوم که نگاهی به من نمود و گفت بوشهر بندر ایران است، که من هیچ نگفتم و از او جدا شدم. توقف من در بمبئی همانقدر طول کشید که از فرمانفرما والی فارس به وسیله تلگراف 10,000 روپیه قرض کردم و بعد از خرید یک اتومبیل و استخدام یک شوفر هندی با یکی از کشتی‌های خط بمبئی خلیج فارس حرکت نمودم. در بوشهر میرزا اسدالله خان اسفندیاری یمین الممالک کارگزار از من پذیرایی نمود و تا شیراز هم مرا بدرقه کرد. از محمد تقی خان مؤیدالملک دوست قدیم تلگرافی رسید و مرا در شیراز به خانه خود دعوت نمود که خود به آنجا رفتم و فرزندانم را به خانه فرمانفرما فرستادم. فصل 20. انتسابم به ایالت فارس. ورودم به شیراز تصادف نمود با ناامنی هایی که در بعضی از نقاط فارس مخصوصاً خط آباد شیراز بروز کرده. فرمانفرما هم استعفا داده بود و دولت این مأموریت را به هر کس تکلیف می نمود. چون برای برقراری امنیت پول و استعداد می‌خواست، والی فارس هنوز تعیین نشده بود. نه مردم می‌خواستند کسی به فارس برود که از رویه ولات سابق پیروی کند، نه سیاست خارجی می‌خواست در آن وقت که تبلیغات کمونیستی رو به شدت می‌گذاشت مردم ناراضی شوند. منتقدین هم که می‌دانستند هر کس از تهران اعزام شود به ضرر عموم تمام خواهد شد، از تمام طبقات و احزاب و دستجات به تلگرافخانه رفتند و انتساب مرا به آن ایالت از نخست وزیر پیرنیا مشیرالدوله درخواست کردند. او به من تلگراف نمود شرایط خود را برای تصدی این خدمت پیشنهاد کنم. سپس به خانه مؤیدالملک آمدند و با من وارد مذاکره شدند و مرا به توقف در شیراز و قبول این خدمت تشویق نمودند و خلاصه بیاناتشان این بود: حقوق یک وزیر در هر ماه 750 تومان است، چنانچه وزارت من 1 سال دوام کند بیش از 9,000 تومان به من نخواهد رسید، ولی در فارس می توانم 140,000 تومان در سال استفاده نمایم. بدین قرار: 1. حقوق دولت 1 ماهه 6,000 تومان در 1 سال 72,000 تومان. 2. از قوام الملک 1 ماهه 2,000 تومان در 1 سال 24,000 تومان. 3. از صولت الدوله سردار عشایر 1 ماهه 2,000 تومان در 1 سال 24,000 تومان. 4. از نصیرالملک بابت عواید متفرقه در 1 سال 20,000 تومان. جمع کل 140,000 تومان که چون این پیشنهاد مخالف با سبک و سلیقه من در کار بود مورد قبول واقع نشد. گفتند حالا که شما چیزی نمیخواهید به شما چیزی نمیدهیم. گفتم مقصود این است که از مردم چیزی نگیرید. برای مردم چه فرق میکند که وجهی بدهند ولی شما به من چیزی ندهید، که متعهد شدند نه از کسی بگیرند نه چیزی به من بدهند.
این بود که به دولت تلگراف کردم اگر رجال متنفذ به عهد خود وفا کنند من نه پول می‌خواهم نه قوا و از ماهی 6000 تومان حقوق ایالتی هم 2000 تومان در هر ماه، آن هم برای مخارج شام و نهار پذیرایی دستگاه ایالتی بیشتر نخواهم گرفت. چنانچه خلف عهد کنند و به عهدی که کردند وفا نکنند من آن کس نخواهم بود که بر علیه مردم قوا به کار برد. آن وقت استعفا می‌دهم و دولت هر کس را خواست به این سمت تعیین نماید. در جواب این تلگراف رئیس دولت اظهار امتنان نمود و من به کار شروع کردم و در همه جا امنیت برقرار شد. اموال پرنس ارفعالدوله نماینده ایران در جامعه ملل که از خط فارس به اروپا میرفت و قبل از تصدی من در آباده بعضی از افراد ایل قشقایی به غارت برده بودند و پسر ارباب کیخسرو را هم که به عزم تحصیل با پرنس حرکت کرده بود به قتل رسانیدند. تمام از سارقین مسترد و به صاحب مال تحویل گردید. نظر به اینکه علت موجوده دولت پیرنیا این بود که بعد از دولت وثوق دولتی روی کار بیاید که مورد توجه مردم باشد و تبلیغات کمونیستی زیاد تأثیر نکند، ولی علت مبقیه نداشت. چه سیاست‌های خارجی خواهان آنچنان کسانی هستند که نگران وطن پرستی آنان نباشند و با اشخاصی کار می‌کنند که خود را تابع صرف آنها بدانند. مشیرالدوله از کار کناره‌جویی نمود. دولت محلل دیگری به جهات دیگر تشکیل داد که من هیچ تصور نمی‌کردم بتوانم با آن دولت همکاری کنم و در صدد بودم که استعفا دهم، ولی رئیس دولت مرا به مساعدت‌های خود امیدوار کرد. برقراری امنیت ایجاب می‌نمود که صولت‌الدوله سردار عشایر به ریاست ایل قشقایی منصوب شود. سلف من نیز صاحب همین نظر بود. ولی چون 60,000 تومان می‌خواست که او برای پرداخت این مبلغ حاضر نشده بود، انتصابش به ریاست ایل صورت نگرفته بود و چون سپهدار تصور کرده بود این کار بدون سود انجام نشده، مجوز آن را از من پرسید که گفتم عمل مأموران باید با قانون یا آیین نامه و در نبوده هیچ کدام با سوابق تطبیق کند. نظر به اینکه برای این انتصاب نه قانونی هست نه نظام نامه و طبق سابقه هم این کار همیشه با نظر والی صورت گرفته است، من او را به این سمت نصب کردم و غیر از 150 تومان که به دفتر ایالتی داده دیگر به هیچ کس دیناری نپرداخته است که بعد تلگراف نمود و از من معذرت خواست. از متعهدین فقط یک نفر وفا به عهد ننمود و موضوع خلف عهد او هم این بود که زمستان قبل زغال در شیراز کمیاب شده بود و از هر دهی از دهستان اطراف شهر برای حمل زغال از کوه مره به شیراز الاغ می گرفتند که چون تعداد الاغ بیش از عده مورد احتیاج بود از صاحب هر الاغ 1 تومان می گرفتند که مال او را از حمل زغال معاف کنند. این کار هم برخلاف منطق و هم برخلاف عدالت بود. برخلاف منطق از این جهت که علت نداشت ساکنین دهات برای ساکنین شهر زغال حمل کنند. برخلاف عدالت از این جهت که متصدیان کار زغال را بفروشند و از کرایه آن سوء استفاده نمایند. نظر به این که در آن جنگ قسمت عمده کالای خارجی از طریق بوشهر وارد کشور می‌گردید، چنین قرار شد هر دسته مکاری که از بوشهر به شیراز رسید 3 روز کار خود را تعطیل کند و یک بار از کوه مره به شهر زغال حمل نموده کرایه آن را به نرخ عادی و معمول دریافت نماید. این کار به صورت منظمی درآمد و موجب رضایت همه گردید، چون که خریدار بیش از قیمت زغال به نرخ محل و کرایه مکاری چیزی نمی پرداخت و از صاحبان مال هم که شغلشان کرایه کشی نبود نه پول گرفته میشد نه الاغ. بر حسب اتفاق یکی از خانواده‌های متنفذ شهر تقاضا نمود عده‌ای مال متعلق به یک مکاری از حمل زغال معاف شود و علت این بود که در جریان جنگ اول جهانی و چندی هم پس از خاتمه جنگ پس از کالاهای خارجی در ایران کمیاب شده و قیمتشان بسیار بالا رفته بود و هر مال التجاره‌ای که زودتر به مقصد می رسید نفع سرشاری عاید صاحب مال می گردید که من با این تبعیض موافقت ننمودم و روز بعد که صورت مالهایی را که برای حمل زغال فرستاده بودند دیدم، معلوم شد آن دست مکاری را نایب الایاله به خواهش آن خانواده از حمل زغال معاف کرده است که بار خود را به اصفهان حمل کنند و از تسریع ورود مال التجاره به مقصد نفع سرشاری عاید صاحب مال نمایند. این بود که تصمیم گرفتم دیگر کار نکنم و چند ساعت بعد که وسایل حرکتم فراهم شد به تهران حرکت نمایم که از تصمیم من مطلع شدند و گروه بسیاری از تمام طبقات نایب الایاله را با خود آوردند که تعهد نمود دیگر کاری برخلاف مقررات نکند و بدین طریق موضوع خاتمه یافت و تا من متصدی کار بودم هیچ نشنیدم که متعهدین خلف عهد کنند و تمام طبقات بدون استثنا با نظریات من موافقت می‌کردند و در پیشرفت امور ایالتی از هر گونه
مساعدت خودداری نمی‌کردند. این بود جریان سیاست داخلی و اما تماس من با مأموران سیاست خارجی که آن وقت منحصر بود به مأمورین دولت انگلیس از اواسط مهر ماه 1299 که من به این خدمت منصوب شدم تا 3 فروردین 1300 که شاه استعفایم را قبول نمود با 3 نفر از مأمورین انگلیس در آن ایالت کار کردم که بد نیست طرز رفتار هر یک از آنها را نسبت به خود به طور اختصار شرح دهم. 1. بعد از انتصابم به ایالت فارس، ماژور وویر قنصول انگلیس به دیدنم آمد و ضمن صحبت اظهار کرد مردم فارس از پلیس جنوب متنفرند و ما نمی‌دانیم چه تمهیدی به کار بریم که از این تنفر بکاهیم. و باز پس از چند روزی که از تصدی من گذشت آمد و گفت پلیس جنوب را مأمور کرده ایم آن عده از قوانین تنگستانی را که موجب عدم نظم و امنیت میشوند تنبیه کنند که بی اختیار حالم تغییر نمود و چنین استنباط کرد که این تغییر حال به واسطه بیاناتی بود که او کرده است و در جواب سوال که چرا حالم تغییر نمود گفتم این بیانات را هر کس میشنید حالش از این هم بدتر میشد. مگر نبود که جلسه قبل شما گفتید مردم فارس از پلیس جنوب متنفرند و باید کاری کنیم از این تنفر بکاهیم. اکنون می‌خواهید آن را مأمور تنبیه عده‌ای از هموطنان خود بکنید و بر انزجار مردم بیفزایید. هنوز فراموش نشده که قتل شیخ حسین خان شاه کوتاهی را که نسبت به یکی از عمال انگلیس دادند مردم تهران در نقاط عدیده مجلس ختم گذاشتند و او را مثل یکی از شهدای وطن شناختند. از این بیانات مقصودم این نیست که بخواهم تنگستانی ها را از نسبتی که به آنها می دهید مبرا کنم، بلکه می خواهم این تذکر را بدهم که دخالت پلیس جنوب سبب خواهد شد که مردم بر تنفر خود بیفزایند و این کار بر علیه خودتان تمام می شود. و اما آنچه راجع به شخص من است در اموری که مربوط به ایالت است شما نمی بایست دخالت کنید. از ناامنی راه باید به من شکایت نمایید تا من به وظیفه خود عمل کنم. اکنون که می‌خواهید برخلاف رویه عمل کنید بگذارید من از خاک فارس بروم. آن وقت هر طور می‌خواهید بفرمایید که بعد از خاتمه این بیانات قنصول از جای خود برخاست، به من دست داد و گفت از نصایحی که به من کرده اید متشکرم و خواهانم شما به وظایف خود عمل کنید و از ما رفع نگرانی بنمایید که از آن جلسه چند روز بیشتر نگذشت که آمد و از من اظهار امتنان کرد. 2. ماژور وویر تغییر نمود. ماژور مید به قنصولگری شیراز مأمور شد و او یکی از مأموران انگلیس بود که با من 100% موافقت نمود. چه هر دو دارای یک مرام بودیم. او اهل ایرلند بود و می‌خواست وطنش به آزادی و استقلال برسد و صوم 74 روزه لرد مردوکرک ایرلندی در 1920 از وقایعی است که در تاریخ آزادی و استقلال ملل ثبت شده و هیچ وقت از آن محو نمی‌شود. از مطلب قدری دور شدم و راجع به این مأمور وطن پرست بگویم که مید شخص شرافتمندی بود که من نظیر او را کم دیدم و تا روزی که من متصدی این خدمت بودم ماژور مید در شیراز بود و ما مثل 2 برادر صمیمی به ایران خدمت کردیم. مأمورین سلفش از بعضی رؤسا و خوانین عشایر وجوهی به رسم ودیعه برای تضمین امنیت گرفته بودند که هرگاه برخلاف عهد عمل کنند آن را ضبط نمایند، ولی ماژور مید به من مسترد نمود و گفت اینها باید در مقابل شما متعهد شوند که نماینده عالی مقام دولت در این ایالت هستید و اضافه نمود یکی از جهات ودیعه در قنصولگری این بود که صاحبان وجوه به قنصولگری اعتماد داشتند. اکنون که به شما هم اعتماد دارم من سپرده آنها را به شما رد می‌کنم و جهات دیگری هم که سبب شده بود این وجوه در قنصولگری بماند از نظر شخص من منتفی است و مورد ندارد. 3. تماس من با کلونل فریرز رئیس پلیس جنوب. پلیس جنوب قشونی بود به عده 6000 نفر که دولت انگلیس در جنگ اول جهانی در جنوب ایران تشکیل داده بود که بیش از نصف در فارس و بقیه در کرمان اقامت داشتند. در دولت علاءالسلطنه که پیرنیا مشیرالدوله وزیر جنگ بود در یکی از اعیاد و روزهای گرم تابستان مقابل همین تالار آیینه سلطنت آباد که جلسه اولیه محاکمه من در آنجا تشکیل میشد سلام عام منعقد گردید و ژنرال ساکس رئیس پلیس جنوب هم آمد در جلوی صف صاحب منصبان وزارت جنگ قرار گرفت. چون شاه هنوز به تالار نیامده بود وزیر جنگ با شاه مذاکره کرد. شاه ژنرال ساکس را خواست و با او صحبت نمود و بعد از حضور شاه رفت سلام منعقد شد و این کار در آن روز بسیار حسن تأثیر نمود. روی این سابقه یکی از روزهای اول انتصابم که هنوز به مفتاح رمزی از مرکز برایم نرسیده بود تلگراف زیر را یمین الممالک کارگزار بنادر جنوب با رمز کارگزاری به عنوان رئیس دولت تهیه نمود. اداره پلیس جنوب که از قرار مذکور 3000 نفر است کتباً و شفاهاً به ایالت رجوعاتی داشته و دارند و در مواقع رسمی و اعیاد هم حاضر می‌شوند. مستدعی است تکلیف تعیین فرمایند که روابط آنها از چه قرار باید باشد.
شماره 19/263 میزان که مخابره شد و چون جوابی از نخست وزیر نرسید اینطور صلاح دیدم که سلام‌های رسمی را که آن وقت در هر یک از اعیاد مذهبی منعقد می‌شد موقوف کنم و روزهای عید به طور غیر رسمی در تالار بزرگ ایالتی از واردین پذیرایی نمایم و صاحب منصبان پلیس جنوب هم مثل سایرین می آمدند و من از آنها پذیرایی می کردم. راجب مکاتبات هم از رویه‌ای که فرمان برقرار کرده بود پیروی کنم و ماژور ادریس میرزا فرزند یحیی میرزا سقط‌السلطنه نماینده مجلس اول و افسر پلیس جنوب را که رابطه بین ایالت و پلیس بود به همین سمت باقی بگذارم که مطالب خود را بگویم و شفاهاً جواب گرفته به فرماندهی ابلاغ نماید و بدین طریق عمل می‌شد. کلونل فریزر هم که فرمانده پلیس جنوب بود از همه بیشتر به زبان ما آشنا و روابطش با من بسیار صمیمانه بود. شب سوم هوت 1299 سیم تلگراف شیراز تهران قطع شد و قریب 3 روز کرسی یکی از ایالات مهم از پایتخت اطلاع نداشت و هر کس این پیش آمد را به نوعی تعبیر می‌کرد تا اینکه تلگراف متحدالمال شاه که ذیلاً نقل می‌شود به شیراز رسید. از تهران به شیراز شب 6 هوت حکام ایالات و ولایات در نتیجه غفلت کاری و لاقیدی زمامداران دوره‌های گذشته که بی تکلیفی عمومی و تزلزل امنیت و آسایش را در مملکت فراهم نموده ما و تمام اهالی را از فقدان یک دولت متأثر ساخته بود مصمم شدیم که به تعیین شخص لایق و خدمتگزاری که موجب سعادت مملکت را فراهم نماید به بحران‌های متوالی خاتمه دهیم. بنابراین به اقتضای استعداد و لیاقتی که در جناب میرزا سید ضیاءالدین سراغ داشتیم اعتماد خاطر خود را متوجه به معزی الاله دیده ایشان را به مقام ریاست وزرا انتخاب و اختیارات تامه برای انجام وظایف خدمت ریاست وزرایی به معزی الیه مرحمت فرمودیم. شهر جمادی الاخری 1339 شاه. نظر به اینکه نه فقط اجرای تلگراف بلکه انتشار آن را هم در صلاح مملکت نمی‌دانستم تلگراف زیر را به شاه مخابره نمودم. 6 هوت 1299 از شیراز به تهران دستخط جهان‌المتاع تلگرافی به وسیله تلگرافخانه مرکزی زیارت شد. در مقام دولت‌خواهی آنچه می‌داند به عرض خاک پای مبارک می‌رساند که این تلگراف اگر در فارس انتشار یابد باعث بسی اغتشاش و انقلاب خواهد شد و اصلاح آن مشکل خواهد بود. چاکر نخواست در دولت‌خواهی موجب این انقلاب شود و تاکنون آن را مکتوم داشته. هرگاه تلگراف مزبور بر حسب امر ملوکانه و انتشارش لازم است امر به جهان‌المتاع مبارک صادر شود که تلگرافخانه انتشار دهد. والی فارس دکتر محمد مصدق. پس از این تلگراف و یانیه رئیس دولت و رئیس کل قوا رسید که در جراید روز منتشر گردید. سپس رئیس دولت تلگرافی به خود من نمود که عیناً نقل می شود. 10 هوت 1299 از تهران به شیراز جناب آقای دکتر مصدق السلطنه والی فارس. آگاهی یافتم از قفقاز تلگراف تصدی مرا به شغل ریاست وزرا انتشار نداده و گفته اید که از حدوث اشکالات احتراز نموده اید. این خبر به این جانب مسلم داشت که حضرت عالی از وضعیات بی اطلاع و افق تهران را همانطور تصور کرده اید که قبلا دیده اید و عیناً مشاهده کرده اید. نه چنین نیست. دوری مسافت و بی اطلاعی از جریان حضرت عالی را از اطلاعات مفید محروم داشته است. این حکومت جدیدالتشکیل که با اسلحه و آتش یکسر کرده و نماینده اقتدار قشونی است که به کسانی که در معبر او ایجاد اشکالات نمایند جز مشت چیزی نشان نمی‌دهد و در لحظه واحد جان، مال، عائله، علاقه اشکال کنندگان به عنوان رهینه صداقت آنها در معرض تهدید گذارده می‌شود و این زبری و خشونت نه برای مصالح شخصی است بلکه برای مصالح وطنی است که هر اقدامی را مجوز و مشروع می‌سازد. بنابراین تصور این که قرائت دستخط اعلیحضرت اقدس همایون شاهنشاهی ارواحنا فداه متحمل است حدوث اشکالی را تولید کند بالمره فکری نارسا بوده است. با کمال اقتدار و با نهایت نیرومندی لازم است وظیفه خود را ایفا نمایید. تشکیل این دولت وطنی و اصلاح کننده را هیچ کس جز خیانت کار نمیتواند تردید کند. آن هم فوراً تنویح می شود. من در اینجا تمام رجال پوسیده و دروغین را توقیف کردم. ندای اصلاحات داده و با تهور و جسارت قشونی که در تحت امر دارم هر مانع و مشکلی را به هیچ می شمارم. حضرت عالی نیز اگر می خواهید
خواهید نماینده چنین دولتی باشید، با جسارت قدم برداشته اصلاحات را در خطه مأموریت خودتان شروع کنید و از تقویت بی‌نهایت این جانب استفاده نمایید و باور کنید که اشخاص دانشمند و بی‌غرض را مجالی شایسته به دست آمده است. راست و بی‌پرده همانطور که عادت من است به حضرت عالی سابقه می‌دهم که نسبت به شخص شما خوشبین و خیلی مایلم که از چون حضرت عالی شخص شایسته‌ای در اصلاحات فارس استفاده کنم. به طور متقابل لازم است از صداقت و صمیمیت حضرت عالی آگاه گردم. بنابراین منتظرم که خودتان برای خودتان تعیین تکلیف نمایید، ولی در این حال هم خود را از ذکر این نکته که باز یک شمه از صمیمیت و صداقت من است ناچار می‌بینم و آن این است که انتخاب طریقی جز صداقت و راست گفتاری برای اشخاصی که مرجع این سوالات من میشوند مصلحت نیست و موجب زیان خودشان میشود. امیدوارم به نام وطن و به نام اصلاحات حضرت عالی از آن فاصله بعید آغوش گشوده مرا برادروار در بغل گرفته کمک و مظاهرت خودتان با احترام منافع ملی به من اهدا نمایید. روش و منشور خودم را در بیانیه‌ای که امر داده‌ام به ولایات مخابره کنند لاملاحه ملاحظه و از عقاید این جانب آگاهی یافته اید. ریاست وزراء سید ضیاءالدین طباطبایی. به این تلگراف مطلقاً جواب ندادم و تلگراف دیگری از رئیس دولت رسید به شرح ذیل. ایالت جلیله فارس برای اطلاع حضرت عالی اعلام می‌دارد به فرمانده قشون جنوب امر شده است که یک ستون قشون با توپخانه به تهران اعزام دارند. 11 هوت نمره 1401 سید ضیاءالدین طباطبایی ریاست وزراء، که در این تلگراف نام پلیس جنوب به قشون جنوب تبدیل شد و با گفته‌های دولت وطنی که آن را به رسمیت شناخت به کلی منافات داشت و مردم به عدم صداقت آن گفته‌ها پی بردند و تصمیم به اعتراض و مخالفت گرفتند. به تدریج که اخبار تهران می‌رسید بر مخالفت خود می‌افزودند. نظر به اینکه مخابرات حضوری وزیر فواید عامه با نمایندگان متنفذین محل راجع به دستگیری من به نتیجه نرسید و گفته بودند از من که جز خدمت به مملکت چیزی ندیده‌اند چطور می‌توانند مرا دستگیر کنند، پس بهترین است به تهران احضارم کنند و هر طور صلاح می‌دانند آنجا با من معامله نمایند. کلونل فریزر با من داخل مذاکره شد و به عنوان هواخواهی از شاه گفت چرا دستخط شاه را در این ایالت اجرا ننمودید؟ که در جواب گفتم به شما مربوط نیست که چنین سوالی بکنید. شاه مملکت به من که والی این ایالتم دستخطی صادر نمود که چون موجب ناامنی و اغتشاش میشد آن را نه فقط اجرا نکردم بلکه انتشار هم ندادم. بلافاصله گفت از سوالی که کردم معذرت میطلبم، حق با شماست. من که یک صاحب منصب خارجی هستم نمیبایست چنین سوالی کرده باشم. حال اگر اجازه میفرمایید قدری دوستانه صحبت کنیم. گفتم با کمال میل حاضرم و بفرمایید. کلونل گفت آیا تصور می‌کنید ایالت فارس از ایران مجزا شود و شما در فارس یک دولت مستقل تشکیل بدهید؟ گفتم به هیچ وجه. سپس گفت در این صورت از دو حال خارج نیست. یا با این دولت ولو برخلاف عقیده باید همکاری کنید تا معلوم شود چقدر از وعده‌هایی را که داده است می‌تواند عملی کند و یا از کار کناره‌جویی نمایید. بگذارید هرچه در تمام مملکت می‌شود در این ایالت هم بشود و چنانچه نظری غیر از این دارید بفرمایید که من از نظریات شما مطلع گردم. نظر اصلی فریزر این بود که من با دولتی که روی منافع خارجی تشکیل شده بود بسازم و مخالفتم سبب نشود که دیگران به من تعصی کنند و نقشه سیاست خارجی را خنثی نمایند. این سلیقه انگلیس هاست که اول حد اکثری می‌خواهند. چنانچه طرف با دلیل و برهان مخالفت نمود باز از خود او به هر حد اقلی که ممکن باشد استفاده می‌نمایند و برای اثبات بی‌غرضی خودشان کوچکترین استفاده از اشخاص با عقیده و ایمان را بزرگترین استفاده از اشخاص سرسپرده و بی ایمان ترجیح می‌دهند. و از کسان بی عقیده و بی ایمان وقتی می‌خواهند استفاده کنند که هیچ فرد کم ایمانی هم خود را در معرض استفاده قرار نداده باشد و چون دید که من با دلیل و برهان حرف میزنم و حاضر نمیشوم برای دخالت خارجی در امور مملکت کوچکترین موافقتی بکنم، پس بهتر این بود که من خود استعفا بدهم و من هم هیچ چاره‌ای غیر از این نداشتم، چون که پیشرفت نظریات من بسته به این بود که شاه استعفای مرا قبول نکند، همچنان که در نهضت اخیر هم آزادی و استقلال حقیقی مملکت بسته به این بود که شاه مرا عزل ننماید و دولت دیگری را بلافاصله روی کار نیاورد. به همین جهت هم من به احمدشاه تلگراف کردم و به دولت استعفا ندادم. چنانچه با نظریات کلونل موافقت نمی‌کردم
داشتم آن وقت به هر طریق که ممکن بود به دست بعضی از متنفذین محل و یا به وسیله پلیس جنوب مرا به این عنوان که دستخط شاه را اجرا نکرده‌ام دستگیر می‌کردند و یک رستاخیزی هم در شیراز برپا می‌نمودند. این بود که تلگراف زیب را به خود شاه مخابره کردم. نظر به آثار پیشامدهای محتمل الوقوع و کسالت مزاجی که عارض شده و چاکر را از تحمل زحمت فوق‌العاده و مقاومت ممنوع می‌نماید تا ورود آقای قوام الملک از ابواب جمعی خودشان به هر زحمتی باشد حوزه ایالتی را مراقبت می‌نماید و بعد از ورود ایشان امر مبارک خواهد بود. 16 هوت 1299 دکتر محمد مصدق. و از مخابره این تلگراف دو نظر داشتم. یکی این بود که شاه به این جمله از تلگراف من پیشامدهای محتمل الوقوع توجه کند و بداند که رفتنی است و به همان مقاومت منفی که در مجلس ضیافت لندن راجع به قرارداد نمود اکتفا نکند و اگر می‌رود نام درخشانی از خود در تاریخ مملکت بگذارد. دیگر اینکه تصور می‌شد حاج مخبرالسلطنه هدایت والی آذربایجان هم از احساسات مردم آن استان که از بدو مشروطه در هر مورد از ابراز وطنپرستی و فداکاری خودداری نکرده‌اند استفاده کند و با یک دولت ساخته و پرداخته سیاست خارجی موافقت ننماید و به همین جهات هم دخالت خود را در امور تا ورود قوام الملک به شیراز محروم نمودم. ولی این دو آرزو و انتظار به خود صورت تحقق نگرفت و جامعه عمل نپوشید. هنوز به تلگراف من جوابی نرسیده و بیش از چند روز به آخر سال نمانده بود که مؤیدالشریعه یکی از علما و ملاکین شیراز نزد من آمد و از پلیس جنوب شکایت کرد و گفت ملک مزروعی من را می‌خواهند میدان اسب دوانی قرار دهند که من به وسیله ماژور ادریس میرزا کلونل فریزر را از شکایت او مطلع کردم و نتیجه گرفتم که بعد از خاتمه کار به تصدیق اهل خبره خسارت او را تأدیه کنند و تصور می‌کردم از این کار اظهار رضایت کند که گفت امسال با اقداماتی که شما کرده اید به من وجهی می‌دهند ولی حق استفاده از این زمین را برای خود حفظ می‌کنند و سالهای بعد به استناد این سابقه چیزی به من نخواهند داد. که گفتم از یک حاکم مستعفی بیش از این ساخته نیست و خوب از خودتان به فرماندهی قشون مراجعه کنید و مقصودی که دارید حاصل نمایید. در جواب گفت من به کسی امید ندارم و شکایتم را به درگاه خدا میبرم و از جلسه خارج گردید. از این طرز بیان متأثر شدم و فکر میکردم چطور میتوانم رضایت او را فراهم کنم که در این اثنا کارتی از کلونل رسید و مرا برای روز اسب دوانی دعوت میکرد. در جواب نامه‌ای روی کاغذ ساده و بیمارک نوشتم و از حضور در محلی که مالک آن راضی نبود عذر خواستم. بعد کلونل با تلفن صحبت نمود و گفت نامه شما رسید و مرا تنبیه کرد. خواستم این چند کلمه را در این وقت شب عرض کنم تا بعد بیایم و از کاری که شده است معذرت بخواهم. روز بعد به اتفاق میرزا محمد باقرخان دهقان پیشکار قوام آمد و با کمال خوشرویی گفت این آقا را میشناسید؟ گفتم این چه سوالی است؟ ایشان متصدی امور قوام الملک هستند. گفت متصدی کارفرمانفرما هم هستند و به همین جهت با ایشان آمدم که رضایت خود را برای اسب دوانی در سلطان آباد ملک فرمانفرما اظهار کنند. اکنون که نماینده مالک با این کار موافق است آیا به اسب دوانی خواهید آمد؟ گفتم با کمال میل. کلونل رفت و دستور داد تمام چادرهایی که در ملک مؤیدالشریعه برپا شده بود از جای کندند و به سلطان آباد حمل نمودند. این بود طرز رفتار کلونل فریزر در روزهای آخر سال 1299 با من. اکنون باید دید و قضاوت کرد که این فرمانده قشون بیگانه با من که یک حاکم مستعفی و بلا تکلیف بودم اینطور رفتار کرد یا با حاکم دیگر هم این رفتار را می‌کرد. بعد از 24 سال یعنی سال 1323 که دوره دیکتاتوری خاتمه یافت و انتخابات تهران نسبت به سایر نقاط آزاد شد و من مجددا به نمایندگی از مردم تهران وارد مجلس 14 شدم، خاطره دیگری از او دارم که بد نیست آن را هم در اینجا نقل کنم. قبل از حرکتم از شیراز که کلونل به دیدنم آمد و با او ودا کردم و از 2 مشک آبی که به گماشته من داده بود اظهار امتنان نمودم و دیگر از او هیچ خبری نداشتم تا روز 13 اسفند 1323 که بین من با بعضی از وکلا در مجلس سخنانی در گرفت که از جلسه خارج شدم و تصمیم گرفتم دیگر به مجلس نروم. روز بعد اول وقت مصطفی فاتح معاون شرکت نفت ایران و انگلیس به من تلفن نمود و گفت فردا داخل پرانتز 15 اسفند عده‌ای شما را به مجلس خواهند برد که من چیزی نگفتم و مذاکرات خاتمه یافت و بعد به خود میگفتم که با شرکت نفت ارتباطی ندارم که به من این تلفن را کرده اند و به هواخواهی من قیام نمودند. من هر عملی که کرده ام روی صلاح و مصلحت مملکت نمودم. عصر همان روز هم ادیب فرزند ادیب الممالک فراهانی شاعر معروف از طرف کلونل فریزر نزد من آمد و همینطور پیام آورد که باز مزید تعجب کردید و فکر می‌کردم با کسانی که از طرف شرکت نفت جنوب و وابستگی نظامی سفارت انگلیس میآیند چه بگویم و چه رویه‌ای اتخاذ کنم. نظر به این که در این مملکت احزاب مؤثر و مهمی نیست و ابتکار در بسیاری از
موارد دست سیاست خارجی است و تصمیم گرفتم اگر واردین کسانی باشند منسوب به سیاست خارجی از خانه حرکت نکنم و الا نسبت به آن عده از مردمی که صرفاً روی احساسات و علاقه به امور اجتماعی خود زحمت می‌دهند و به خانه من می‌آیند توهین ننمایم. روز بعد ابتدا عده‌ای آمدند که مورد توجه واقع نشدند. سپس جمعیت زیادی از دانشجویان و اشخاص دیگر از هر قبیل و هر قسم وارد شدند و گفتند بین خانه من و خیابان نادری آنقدر جمعیت است که به زحمت میتوان عبور نمود. این بود همگی به قصد مجلس حرکت کردیم و هر قدر به مجلس نزدیکتر میشدیم بر تعداد مردم افزوده میشد و چون در اتومبیل عده زیاد و تنگی جا سبب شده بود که من دچار حمله شوم، در میدان بهارستان مرا از اتومبیل خارج کردند و روی دست میبردند که وارد مجلس کنند که نظامیان در را بستند و باز مرا همانطور و با همان حال برای استراحت به کافه‌ای که در ضلع شمالی شرقی میدان و مقابل مجلس واقع شده بود می‌بردند که ناگهان سرتیپ گلشاییان فرماندار نظامی تهران دستور داد شلیک کنند و یکی از سربازان که مرا هدف کرده بود تیرش به خطا رفت و رضا خواجه نوری دانشجو را که در ایوان طبقه فوقانی کافه ایستاده بود از پای درآورد. با اینکه بر علیه سرتیپ گلشاییان در مجلس شورای ملی اعلام جرم نمودم، مسئولین وزارت جنگ نخواستند او را در یک دادگاه قانونی محاکمه کنند تا معلوم شود چرا دستور شلیک داد و چرا شلیک تمام افراد هوایی بود جز آن یک تیر که دانشجویی را از بین برد. اکنون قسمتی از نطق خود را که در جلسه 23 اسفند ماه 1323 مجلس شورای ملی ایراد کرده ام از شماره 25 مذاکرات مجلس صفحه 142 عیناً نقل می‌کنم. من از دولت سوال می‌کنم چه شد اول سرتیپ گلشاییان حاکم نظامی از کار برکنار شد و بلافاصله رکن 2 ستاد ارتش که صلاحیت رسیدگی نداشت بدون تحقیقات از شهود و مطلعین او را تبرئه کرد. پس از آن به عنوان اینکه وسیله یکی از نمایندگان جواب نداد از کار منفصل شد و دولتی که بعد می آید عرض می کنم که سرتیپ نام برده باید در محکمه این مرکب از اشخاص معروف به صحت عمل محاکمه شود و الا برای من مشکل است که در این مجلس انجام وظیفه نمایم. این واقعه در جامعه به 2 شکل مختلف تعبیر گردید. نظر بعضی از هموطنان این بود که سانحه روز 15 اسفند زادی فکر دستگاه شرکت نفت بوده، ولی عده دیگر عقیده داشتند که شرکت مزبور می‌خواست در ازای مخالفت من با پیشنهاد کافتارادزه و نیز برای طرح منع امتیاز نفت که به مجلس پیشنهاد کردم از من قدردانی کند. این تعبیر بیشتر با حقیقت تطبیق می‌کند. اگر شرکت می‌خواست من از بین بروم، عضو رسمی شرکت به من تلفن نمی‌کرد و وابستگی نظامی سفارت انگلیس مرا از آمدن مردم مطلع نمی‌نمود و چون مخالفتم با پیشنهاد کافتارادزه سبب شده بود که مخالفینم آن را از نظر هواخواهی سیاست انگلیس تعبیر کنند، این است که لازم می‌دانم در این باره نیز توضیحاتی بدهم. نطق من در جلسه 7 و طرح قانونیم در جلسه 11 آبان 23 راجع به تحریم امتیاز نفت مربوط به هیچ سیاستی نبود و مثل تمام بیاناتم روی مصالح مملکت ایراد شده بود. چنانچه کافتارادزه موفق شده بود امتیاز معادن نفت شمال را به دست آورد، نفت مشترک 2 همسایه شمال و جنوب در معادن نفت ایران سبب میشد که ملت ایران نتواند هیچ وقت دم از آزادی و استقلال بزند و این یکی از مواردی بود که ما با سیاست انگلیس وجه اشتراک و وجه افتراق داشتیم. وجه اشتراکمان این بود که دولت اتحاد جماهیر شوروی از معادن نفت شمال استفاده نکند و روی همین اصل طرح پیشنهادی من در مجلس که اکثریت قریب به اتفاق نمایندگانش هواخواه سیاست انگلیس بود با آن سرعت گذشت. و اما وجه افتراق ما، دولت انگلیس می‌خواست روزی از معادن نفت شمال هم استفاده کند، ولی ما می‌خواستیم که روزی بیاید ملت ایران از تمام معادن نفت منحصراً خود استفاده کند و هیچ دولتی نتواند برای ادامه از استفاده نفت آزادی و استقلال ما را دستخوش اغراض خود قرار دهد. و آن روز همان جلسه‌ای بود که قانون ملی شدن صنعت نفت در سراسر کشور از تصویب مجلسین گذشت. از موضوع که خاطراتم در ایالت فارس بود خارج شدم و اکنون به دنبال اصل مطلب می‌پردازم که از شاه جوابی به تلگراف استعفای من نرسید و هرچه می‌گذشت بیشتر احتمال می‌رفت که شاه استعفایم را قبول نکند و من در فارس بمانم. با این حال بعضی از عمال بیگانه در شیراز می‌خواستند دست به عملیاتی بزنند و در اطراف ایجاد ناامنی نمایند که بعضی از همکاران من برای جلوگیری از هر گونه اغتشاش و ناامنی پیشنهاداتی نمودند. یکی از آن پیشنهادات کتبی بود و عیناً در اینجا نقل می‌شود. 4 رجب 1339 مطابق 24 هوت
1299 چون پاره‌ای بی‌نظمی‌ها در اطراف این ایالت شروع شده، سارقین دست به کار هرزگی و در این موقع که بعضی هنگام طلب‌ها ممکن است برای تایید بی‌نظمی و به همخوردگی به بعضی عملیات بپردازند، لازم است تلگرافی که به تلگرافخانه فرستاده می‌شود در تحت نظر ایالت باشد. استدعا می‌شود به ریاست تلگرافخانه مرکزی امر و مقرر فرمایند تلگرافی که به نقاط گفته می‌شود قبل از اینکه به نظر کارگزاران عالی برسد مخابره ننمایند و تلگراف مخل نظم و صلاح مملکت را توقیف فرمایند. ابوالقاسم نصیرالملک، مؤیدالملک، محمد باقر، لطف علی نوری، فضل علی رئیس نظمیه و 3 امضای لایقرأ دیگر. داخل پرانتز نقل از 9مین سالنامه دنیا صفحه 40. این پیشنهاد به موقع اجرا گذارده شد و پس از 2-3 روز ماژور میت قنصول انگلیس به ملاقات من آمد و گفت آقایان سردار فاخر و مشارالدوله حکمت تلگرافی از تهران به شیراز مخابره نمودند که به مقصد نرسیده است. در جواب گفتم نظارت رئیس تلگرافخانه راجع به تلگرافاتی است که از شیراز به خارج مخابره می شود. در تلگرافاتی که از خارج به شیراز میرسد حق نظارت ندارد و این قبیل تلگرافات را باید بدون تأخیر به مقصد برسانند که معلوم شد بیانات من او را متقاعد نمود و نامه ذیل را که به خط خود نوشته بود فرستاد. فدایت شوم، واقعا از زحمت دادن به حضرت اشرف خجالت میکشم، اما چاره ندارم. عرض شود که چند روز قبل خدمتتان عرض کردم از قراری که جناب وزیر مختار فرموده اند بنا بود که آقایان سردار فاخر و مشارالدوله تلگرافی کنند به جناب آقای حشمت الممالک. آن وقت از ایشان پرسیدم که همچون تلگرافی رسیده است یا خیر. فرمودند که هنوز خیر. چند روز که گذشت از جایی شنیدم که واقعا رسیده بود ولی که به آقای مسبور ندادند. حالا هم وزیر مختار سوال میکنند که تلگراف رسیده یا خیر. خدمت ایشان چه جواب بدهم؟ اگر از جایی جلوگیری از دادن به صاحبش شده باشد تا یک اندازه برای این جانب جواب دادن به وزیر مختار مشکل است. چه کنم؟ دوستدار ماژور میت قنصول انگلیس در شیراز. بالاخره معلوم نشد که آقایان تلگراف خود را در چه موضوعی مخابره کرده بودند که به مقصد نرسید و از وصول به مقصد چه نفعی عاید بیگانگان میشد که قنصول انگلیس به صدور این نامه مبادرت کرد. به آخر سال چند روز بیشتر نمانده بود که بعضی از همکارانم خصوصا نصیرالملک که به عنوان مخالفت با سیاست خارجی مدتی به زندان رفته و در زمان ایالت فرمانفرما آزاد شده بود اظهار نمود وضع سیاسی خارجی با زمانی که من مأمور این ایالت شده بودم بسیار فرق کرده است. آن وقت اقتضا می‌نمود شخصی مثل مشیرالدوله در رأس دولت قرار بگیرد ولی اکنون دولت از اشخاصی تشکیل شده که ارتباطشان با سیاست خارجی بر احدی پوشیده نیست. آن ایام والی فارس با پلیس جنوب مکاتبه نمی‌کرد ولی امروز رئیس دولت پلیس جنوب را به رسمیت شناخته و یک ستون از این قوا را با توپخانه به تهران احضار کرده است. بنابراین عدم انعقاد سلام از این نظر که پلیس جنوب در سلام حاضر نشود مخالفت شدیدی است که با سیاست انگلیس می‌شود. بهتر آن است که روز اول سال سلام منعقد گردد. پلیس جنوب هم اگر آمد کاری برخلاف سابقه نشده چون که در زمان فرمانفرما هم همیشه در سلام‌های رسمی حاضر شده اند. این بود اظهار یکی از همکاران من و عده‌ای دیگر. چنانچه مسلم بود که شاه استعفای مرا قبول نمی‌کند با این پیشنهاد موافقت نمی‌کردم ولی چون معلوم نبود شاه چه تصمیمی اتخاذ خواهد نمود در این مملکت هم احزاب مهم و مؤثری نیست که کمیته مرکزی تصمیم بگیرد و اعضا تحت این عنوان که تبعیت از تصمیمات حزبی می‌کنند از خود رفع محظور کنند. در مبارزاتی هم که پای حزب در کار نیست وضعیت مبارزین از نظر فهم و علاقه‌مندی به وطن و احساسات و احتیاجاتشان یکی نیست و بسیار فرق دارد. بعضی که حتی از کشته شدن باک نمی‌کنند و برخی که برای اندک ضرر دست از مبارزه می‌کشند. این بود که با این پیشنهاد موافقت کردم. شاید همین سبب شود که شاه استعفایم را قبول نکند و همکارانم دچار مشکلات نگردند، چون که بعد از کودتا پیشرفت کار من در امور ایالتی به واسطه احساساتی بود که یک عده مردم وطن پرست ابراز نموده و با من همکاری می‌کردند و گاه می‌شنیدم که می‌گفتند وای از آن روز که من از شیراز بروم و باز گرفتار بدبختی‌های سابق بشوند. آری، سلام منعقد شد و اشک تأثر از چشم‌های بعضی از همکارانم خصوصا محمد تقی‌خان مؤیدالملک سرازیر بود و طولی نکشید که تلگراف زیر در جواب تلگراف استعفای من از شاه رسید. استعفای شما از ایالت فارس به تصویب جناب رئیس الوزراء قبول شد. لازم است که فعالیت امور ایالتی را به قوام الملک تفویض نموده فوراً حرکت نمایید. شاه که در این تلگراف شاه خواسته بود برساند که پادشاه مشروطه است و تصویب رئیس دولت را به من ابلاغ نموده است. پس تصمیم گرفتم روز 5 فروردین از شیراز حرکت کنم و روز قبل از حرکتم قوام الملک آمد و به این عنوان که در مدت تصدی خدمت چیزی از او نگرفتم چکی برایم آورد که از قبول آن خودداری کردم
و چون برای خرج سفر احتیاج به بودجه داشتم مبلغ 16,000 تومان از میرزا محمد باقرخان دهقان به وام گرفتم و به ورود تهران آن را پرداختم. احضار فوری من به تهران از طرف شاه سبب شده بود که هر کس آن را به شکلی تعبیر کند. بعضی چنین حدس می‌زدند که مقصود این بود زودتر از خاک فارس خارج شوم تا زمینه برای آمدن نصرت‌السلطنه عموی شاه و قایم مقام من فراهم گردد و برخی اینطور که چون نتوانستند مرا در شیراز دستگیر کنند زودتر حرکت کنم که در اصفهان بازداشتم نمایند. ولی از آنجا که وقایعی روی داد به مقصود نرسیدند و بد نیست که آن وقایع را نقل کنم. دختر و پسر بزرگم را که فرمان با خود به تهران آورده بود قبل از وقوع کودتا با همسرم و تمام خانواده به شیراز حرکت نمودند. ورودشان تصادف نمود با استعفای من که چند روز بیشتر در شیراز نماندند و به عزم تهران حرکت کردند و قبل از حرکت نصیرالملک دعوت نمود و منزل اول را در قریه سیدان 12 فرسخی شهر قرب سیوند ملک خانواده او قرار دهم و شب در آنجا بمانم. وسایل نقلیه ما عبارت بود از یک اتومبیل که در هندوستان خریده بودم و یک دلیجان و گاری که از شیراز تا اصفهان کرایه کرده بودم که بر حسب اتفاق نزدیک پل خان گاری برگشت و چند نفر سرنشینان آن مجروح و مصدوم شدند که آنها را برای معالجه به شیراز روانه کرده و در سیدان ماندم. شوفرم نیز مبتلا به حبسه گردید که او را هم از سیدان به شیراز فرستادم. در سیدان از آرمیتاژ اسمیت نامه ای رسید که پس از یک سلسله تحسین از عملیاتم در فارس تقاضا کرده بود با من ملاقات کند که چون ممکن بود آن را بهانه قرار دهند و به عنوان سازش با سیاست خارجی مرا دستگیر کنند این ملاقات دست نداد. توضیح آنکه آرمیتاژ مستشار مالی قرارداد وثوق بود که مشیرالدوله نخست وزیر او را برای رفع اختلافاتی که راجع به حق الامتیاز دولت از سال اول بهره برداری تا 1920 روی داده بود به لندن فرستاد و مقصود اصلی نخست وزیر این بود که آرمیتاژ از ایران برود و عدم دخالتش در امور مالی مملکت به عنوان مستشار قرارداد سبب شود که افکار عمومی تسکین یابد. طبق قرارداد دارسی اختلاف بین دولت و شرکت را میبایست 3 نفر حکم قطع کنند ولی آرمیتاژ آن را به حکمیت 1 نفر انگلیسی محول نمود و تمام دعاوی دولت ایران را از بابت حق الامتیاز چند ساله به مبلغ ناچیزی که 1,000,000 لیره بود قطع کرد. در کاری هم که مأمور نبود و حق دخالت نداشت دخالت نمود و نظری برخلاف قرارداد و مصالح ایران اظهار کرد. چون که طبق قرارداد دولت ایران حق داشت 16% عایدات خالص شرکت‌های اصلی و شرکت‌های تابعه را به عنوان حق الامتیاز بخواهد ولی آرمیتاژ شرکت‌های حمل و نقل را از پرداخت این حق معاف نمود و بعد از استعفای مشیرالدوله هم به ایران آمده بود که باز بر طبق قرارداد انجام وظیفه کند. متجاوز از 40 روز در سیدان به سر بردم. نصرت‌السلطنه به این عنوان که زمینه کارش در شیراز فراهم نشده بود یا به علت دیگر در اصفهان توقف نموده بود و روز 18 اردیبهشت از سیوند گذشت و به شیراز وارد گردید که چون توقفم در خاک فارس بیش از آن صلاح نبود شوفری از شیراز خواستم و حرکتم تصادف نمود با مسافرت بنی سلیمان خبیر معظم رئیس تلگرافخانه شیراز که به اصفهان منتقل شده بود و در اتومبیل با من مصاحبت می‌کرد. در مهیار 8 فرسنگ به اصفهان ژاندارمی آمد و مرا از دستور دولت مطلع کرد و گفت اگر در اصفهان بمانید امنیه مأموریت خود را برای دستگیری شما اجرا خواهد نمود ولی اگر به قصد تهران از شهر خارج شوید به مرکز اطلاع می‌دهد که به واسطه عدم توقف در شهر دستور اجرا نگردید و هر قدر خواستم بگویم از طرف کی آمده است چیزی نگفت و رفت. در قلعه شور آخرین منزل شیراز به اصفهان با مصاحبت خود بدین عنوان که توقفم در اصفهان و اظهار نظر در اوضاع ممکن است به موجب بازداشتم بشود ودا کردم و به خانواده دستور دادم وسایل حرکت خود را در اصفهان فراهم کنند و در قریه گز منزل اول اصفهان به تهران خود را به من ملحق نمایند. از ورودم به گز چیزی نگذشت که دوست صمیمی من شادروان غلام حسین سردار محتشم حاکم اصفهان به وسیله قاصدی پیام فرستاد هر کجا بروم دستگیرم خواهند نمود چنانچه به 4 محال بروم از من پذیرایی خواهند کرد تا وضعیت روشن شود. خانواده هم نیز پس از 3 روز توقف در اصفهان به گز آمد و به تهران حرکت نمود و چون من با خانواده نبودم و به کاشان وارد نشدم که دستگیرم کنند مجددا به مأمورین اصفهان دستور بازداشتم را میدهند که خبر ورودم به 4 محال میرسد و موضوع خاتمه مییابد. و اما راجع به مسافرتم به 4 محال که با شوفر و عبدالرحیم خان گماشته و قاصد که ما را هدایت مینمود جمعاً 4 نفر بودیم از نقاطی گذشتیم که با اسب هم به اشکال میتوان از آن نقاط عبور نمود.
شب در عزیزآباد شکارگاه سابق ظل سلطان بیتوته نمودیم و روز بعد از سامان ملک سردار ظفر گذشته وارد قحفرخ شدیم که گفتند خوانین از محل قشلاقی ایل به شمس‌آباد ملک سردار اشجع آمده و از آنجا می‌خواهند به خانه‌های خود بروند که چون از ورودم به چهارمحال اطلاع نداشتند لازم بود شرحی بنویسم تا چنانچه موافقت کنند محلی برای اقامت خود تهیه نمایم. نامه‌ای به سردار جنگ نوشتم که همان قاصد برد و جواب آورد که در جریان جنگ جهانی از حاج آقا نورالله و واسموس قنصل آلمان پذیرایی کردیم و اکنون نیز تا لچک سرزنهای بختیاری است از شما پذیرایی خواهیم نمود که چون دیگر جای تأمل نبود عازم شمس‌آباد شدم که برای دیدار من یک شب دیگر خوانین آنجا ماندند و قرار شد که هر 15 روز میهمان یکی از آنها باشم که با امیر مفخم رئیس ایل بختیاری به دهکرد رفتم و آنجا با معظم السلطان پدر آقایان معظم آشنا شدم و از توقفم چند روز بیشتر نگذشت که رئیس دولت از ایران رفت و قوام السلطنه مأمور تشکیل دولت شد و مرا به شاه برای پست وزارت مالیه معرفی کرد. از چهارمحال با سردار اشجع به اصفهان می آمدیم و چیزی به آخر روز نمانده بود که چرخهای جلوی اتومبیل در یک چمنزاری فرو رفت و این واقعه نزدیک جاده‌ای روی داد که محل عبور ایل بویر احمدی بود و منتهی میشد به قریه زردیان. رجل معروف بختیاری میخواست شب در آنجا که امنیت نداشت بمانیم تا صبح شود و از اطراف کمک بخواهیم، ولی بعد با ما همکاری نمود و توانستیم چرخها را از گل درآوریم. توقف من در اصفهان طول نکشید و بعد از عرض سپاس به سردار محتشم با سردار اشجع برادر ایشان به تهران حرکت نمودیم.